نام کتاب اندیشه‌های میرزا فتحعلی آخوندزاده، نوشته فریدون آدمیت. تعداد صفحات 284 صفحه. ناشر انتشارات خوارزمی. سال انتشار 1349. گویش خانم میم کاف. ویرایش و بازبینی قاسم قره‌داغی. پخش از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. آوای بوف یک گروه مردم نهاد است که توسط عده‌ای علاقمند به کتاب با دغدغه ارتقای فرهنگ کتاب و کتابخوانی و استحکام بستر خرد اجتماعی تشکیل شده و تاکنون تولید هزاران کتاب ممنوعه را در کارنامه خود دارد. با توجه به اینکه این گروه وابسته به هیچ سازمان و ارگانی نیست و تمامی فعالیت‌ها به صورت رایگان انجام می‌شود، لطفاً اگر در این رابطه احساس مسئولیت دارید، در معرفی ما به دیگران سهیم باشید. avayaboof.com. بخش اول، زندگی و آثار. میرزا فتحعلی در خانواده طبقه متوسطی از آذربایجان پرورش یافت. پدرش تبریزی، جدش رشتی و مادرش مراغه‌ای است. به بیان خودش نژادش از پارسیان است. خودش از ملت ایران، وطنش ایران زمین است. میرزا فتحعلی پسر میرزا محمد تقی پسر حاجی احمد است. میگوید جدم حاجی احمد از رشت آمده در آذربایجان توطن اختیار کرد. پدر میرزا فتحعلی به روزگار ولیعهدی عباس میرزا و نایب السلطنگی او در آذربایجان کدخدای قصبه خامنه از محال تبریز بود. رتق و فتق جمیع امورات ملکیه آن قصبه به ضمیمه پاره‌ای دهات دیگر از طرف امنای دولت ایران فقط به معظم الیه با وظیفه معین مرجوع و محول می بود. میرزا محمد تقی در 1227 از کدخدایی خامنه برکنار شد به قصد بازرگانی به شهر شکی از بلاد قفقاز که هنوز به تسخیر روس در نیامده بود و خاک دولت ایران بود رهسپار گشت. حاکم شکی جعفر قلی خان از او حمایت داشت. تجارتش رونق یافت. در آنجا نعنا خانم برادرزاده آخوند حاجی علی اصغر را به زنی گرفت. میرزا فتحعلی در نوخه از محلات شکی در 1228 به دنیا آمد. مادرش از طایفه مقدم مراغه است. پس از 2 سال میرزا محمد تقی با زن و فرزندش میرزا فتحعلی از شکی به تبریز بازگشتند. او از سابق زن دیگری هم داشت. زنان با هم ناسازگار بودند. مادر میرزا فتحعلی از شوهرش جدا شد، دست پسرش را گرفت و به قریه مشکین از توابع اردبیل نزد عموی خود آخوند حاج علی اصغر رفت. میرزا فتحعلی 7 ساله بود و تا 13 سالگی در اردبیل و میان ایلات قراداغ گذراند. آخوند علی اصغر اهل علم و ادب بود. میرزا فتحعلی را به فرزندی پذیرفت و او به حاجی علی اصغر اغلی شناخته گردید. عنوان آخوندزاده از همین بابت به او نهاده شد. این خود نکته‌ای است که او همه جا در نامه‌های خصوصی و آثارش اعم از فارسی و عربی و ترکی و روسی میرزا فتحعلی و یا میرزا فتحعلی آخوندزاده و گاه با حذف دال به تلفظ آخوندزاده امضا می‌کند. نه آخوندوف، یعنی شهرت درست دقیق او همان آخوندزاده است که در ترجمه آثارش به زبانهای فرانسوی و آلمانی و انگلیسی نیز می‌خوانیم. در 1241 آخوند علی اصغر همراه عباس میرزا نایب السلطنه به شهر گنجه قفقاز رفت. میرزا فتحعلی و مادر او را نیز با خود برد. به گفته میرزا فتحعلی 1 سال قبل از جنگ باسکوویچ با نایب السلطنه رضوان آرامگاه به این طرف ارس هجرت کردیم. سال بعد جنگ ایران و روس در گرفت. اموال آنان را به تاراج رفت و مفلس گشتند. چندی نگذشت که آخوند علی اصغر روانه نوخه شد.
در آنجا مقیم گردید. حالا میرزا فتحعلی 17 سال داشت. نوخه زادگاهش مرکز تجارت و صنعت ابریشم بود. اهل آنجا مانند آذربایجان شیعی مذهب و متعصب بودند. یادبودهای نوجوانی خود را از آیین و مراسم مذهبی شیعیان هیچگاه از یاد نبرد. میرزا فتحعلی از آموزش و پرورش مربی دانایی برخوردار بود. گرچه به کودکی از سرپرستی پدر محروم گشت، از مهر مادر و محبت و تربیت عموی مادرش بهره‌مند بود. آخوند علی اصغر را پدر ثانوی خود می‌خواند و به نیکی و احترام یاد می‌کند. میرزا فتحعلی به رسم آن روزگار سواد پیدا کردن را با خواندن قرآن در مکتبخانه قریه مشکین اردبیل در 7 سالگی شروع کرد. اما گریزپا بود. به هر گوشه‌ای پنهان می‌شد که به مکتب نرود. به هر قسم شغل شاغ راضی می بودم به شرطی که از خواندن خلاص شوم. آخوند علی اصغر مرد عاقلی بود. با مهربانی رفتار کرد و خود به تعلیم پسرخوانده‌اش همت گماشت. هراس درس خواندن را از دل او زدود. پس از درس قرآن به گلستان و مقامات پرداخت و به دنبال آن ادبیات فارسی و عربی خواند. به تکلم عربی مانند طلاب لزگی داغستان نیز توانا شد. در 1247 آخوند علی اصغر رهسپار سفر حج گشت. میرزا فتحعلی را به یکی از مدرسان گنجه آخوند ملا حسین سپرد که منطق و فقه و اصول بیاموزد. میرزا فتحعلی می نویسد تا این زمان به جز فارسی و عربی چیزی نمی دانستم و از دنیا بی خبر بودم. آخوند علی اصغر نخست بر آن بود که میرزا فتحعلی علوم دینی فراگیرد و در سلک ملایان درآید. پیش آمدی کرد که ذهن میرزا فتحعلی را دگرگون ساخت و راه تازه‌ای پیش پایش نهاد. نخستین مرحله تحول فکری او در گنجه رخ داد. در حجره‌ای از مسجد شاه عباس گنجه میرزا شفیع نامی میزیست، دانشمند روشندل، شاعر و استاد خط نستعلیق. تخلصش واضح بود. میرزا فتحعلی نزد او تعلیم خط می گرفت و حکمت و عرفان می آموخت. میرزا شفیع پیش ملایان متهم به الحاد بود. آزارش می کردند. او هم اشعار طنزآمیزی علیه آنان می سرود. از دیدگاه ایمانیان از کفر گویان بود. از راه تدریس خصوصی زبان و ادبیات فارسی و عربی و نسخه برداری کتاب‌ها گذران می کرد. همان است که ترجمه اشعارش را خاورشناس آلمانی فریدریک بولدندشت به عنوان تصانیف میرزا شفیع یا اشعار میرزا شفیع در 1267 منتشر کرد و به زبانهای دیگر هم ترجمه شد. وقتی که دید آن کتاب شهرت پیدا کرد و میرزا شفیع هم مرده بود، آن اشعار را آشکارا به خود نسبت داد و منکر گردید که میرزا شفیع سراینده اصلی آنهاست. به ظن قریب به یقین این درست همان کاری است که جیمز موریر انگلیسی با داستان حاجی بابا کرد. ترجمه روسی اشعار میرزا شفیع در 1880 منتشر شد. تولستوی آن را اثری ارزنده می شناخت. میرزا شفیع روزی از شاگردش پرسید از تحصیل علوم چه منظوری داری؟ گفت میخواهم روحانی بشوم. این حرف را به میرزا فتحعلی زد و ذهنش را منقلب ساخت. میخواهی تو ریاکار و شارلاتان بشوی؟ عمر خود را در صف این گروه مکروه ضایع مکن. شغل دیگر پیش گیر. میرزا فتحعلی در سرگذشت خود می نویسد شروع کرد به کشف مطالبی که تا آن روز از من مستور بود و پرده غفلت را از پیش نظرم انداخت. بعد از این قضیه از روحانیت نفرت کردم و نیت خود را تغییر دادم. در واقع سنت آزاداندیشی که میرزا شفیع از استادش به ارث برده بود برای شاگردش میراث گذاشت. در یکی از اشعارش بعدها درباره میرزا فتحعلی گوید او بالغ بود به کودکی، ذهن انتقادی داشت، عاقل بود و جدی، به زودی روحش آزاد گردید و از آن کار بزرگی را میشد انتظار داشت. حاجی علی اصغر از سفر حج بازگشت. میرزا فتحعلی را از گنجه برد به نوخه. در این اوان مدرسه جدید روسی در آنجا باز شده بود. میرزا فتحعلی برای آموختن زبان روسی به آن مدرسه رفت.
اما چون بزرگسال بود بیش از 1 سال وی را نپذیرفتند. پس حاجی علی اصغر او را در 1250 به تفلیس آورد که او هم درسی بخواند و هم شاید کار و باری پیدا کند. دومین مرحله تحول فکری او در تفلیس آغاز شد. دانستیم که میرزا فتحعلی از تعلیم و تربیت ملای دانای عموی مادرش برخوردار بود. استاد دیگرش میرزا شفیع گنجوی نیز در شکفتن ذهن و استعداد و راهنمایی او سهم عمده‌ای داشت. 22 ساله بود که به تفلیس آمد. آخوند میرزا علی اصغر وی را به عباس قلی بیگ معروف به بکی خان، مؤلف و نویسنده دانشمند و مترجم فرمانفرمایی روس در قفقاز معرفی نمود. میرزا فتحعلی را امتحان کرد و به عنوان وردست مترجم در دفتر امور کشوری فرمانفرمای قفقاز به کار گماشت. در ورقه استخدامی او آغاز خدمتش به تاریخ اول نوامبر 1834 مطابق 13 نوامبر یعنی 11 رجب 1250 ثبت گردیده است. در آن نوشته شده وردست مترجم زبانهای عربی و فارسی و ترکی تاتاری را خیلی خوب می‌داند. اصطلاح ترکی تاتاری را روس‌ها در مورد ترکی قفقازی به کار می‌بردند و اروپاییان به آن ترکی آذری می‌گفتند. علاوه بر شغلی که در دفترخانه حکومت قفقاز داشت، از دسامبر 1836 رمضان 1252 معلم زبان ترکی در مدرسه نوبنیاد روسی در تفلیس بود. مدت 4 سال در آنجا تدریس کرد. آنگاه که به تفلیس آمد زبان روسی را خوب نمی‌دانست. به تکمیل آن پرداخت. پس از 3 سال بر آن مسلط گشت. حالا می توانست از فارسی و عربی و ترکی به روسی ترجمه نماید و بعد قادر شد به زبان روسی مقاله بنویسد، اما همیشه آن را با لهجه حرف می‌زد. بکی خان به استعداد میرزا فتحعلی پی برد. وی را برکشید، تشویقش کرد و با نویسندگان گرجی و قفقازی و روسی آشنایش گردانید و در زندگی و افکار او تأثیر گذاشت. آن مرد را باید بشناسیم. بکی خان متولد 1794 وفات 1846 به یک معنی پیشرو افکار جدید غربی در قفقاز است. اهل امیرجان بادکوبه بود. تاریخ و فلسفه و علوم جدید خوانده بود. طنزنویس و اولین مترجم آثار ادبی روسی به ترکی است. تاریخ قفقاز را به نام گلستان ارم از دوره کهن تا اوایل قرن 19 بر اساس تحقیقات جدید نوشت. در روش تاریخ نگاری تحت تأثیر مورخ نامدار روس کارامزین است. در شهر قدسی تخلص داشت. کتابی به نام قانون قدسی در دستور زبان فارسی نگاشت. آثار دیگری در کشف آمریکا، اخلاق، منطق و جغرافیای عمومی دارد. مقالاتی نیز در روزنامه روسی تفلیس منتشر کرد. بکی خان از 1234 مترجم دستگاه حکومت روس در گرجستان بود. با گریبایدوف، پوشکین، ارباب دکابریست از جمله مارلینسکی و دانشمندان و رجال انقلابی گرجستان دوستی نزدیک داشت. در سفر مکه از طاعون مرد. میرزا فتحعلی از مقام علمی و اجتماعی بکی خان بهره گرفت و به محافل علم و هنر راه یافت. تفلیس کانون فکر و ادب مترقی بود. مدرسه های جدید باز شده بود. روزنامه های مسکو و پترزبورگ در آنجا منتشر می شد. روزنامه های روسی و ترکی برپا گشته بود. کتابخانه عمومی ایجاد شده بود. تئاتر رواج داشت. نویسندگان و شاعران روسی و ارمنی و گرجی، آزادیخواهان گرجی، روشنفکران شورش دکابریست همه در تفلیس گرد آمده بودند. نکته قابل توجه دیگر این است که در ربع دوم سده 19 از میان طبقه بیگ‌های قفقاز اهل دانش و فکر و نویسندگی برخاستند که همه از سیاست تزاران انتقاد می‌کردند. شناخت روابط میرزا فتحعلی با آن کسان در تحلیل زندگی فکری او در خور اهمیت است. در همان مدرسه‌ای که میرزا فتحعلی در تفلیس زبان ترکی درس می‌داد، با همکار و همفکر ارمنیش خاچاتور آباویان 1810 تا 1846 دوستی یافت. آباویان نویسنده آزاداندیش و بنیانگذار ادبیات رئالیست جدید ارمنستان است. رمان زخم ارمنستان را نوشته.
به همان اندازه که میرزا فتحعلی از مسجد بیزار بود، ابویان با کلیسا سرستیز داشت. سرانجام نصرانیان متعصب او را نابود کردند. دیگر شاعر گرجی زمان چاوازه بود. سرای او محفل ادب بود که بکی خان، میرزا فتحعلی، لورمانتوف شاعر آزادی پرست روس و باراتاشویلی با آنجا می رفتند. از نخبگان قفقازی 2 نفر را می شناسیم. میرزا اسماعیل بیگ مشهور به کوتکاشنسکی 1806 تا 1861 افسر نظامی و نویسنده و عضو انجمن جغرافیایی روس که مدتها در ورشو بود و آن عنوان لهستانی از آنجا به او داده شده بود. رمان داستان شرقی رشید بیگ و سعادت خانم از اوست و به فعالیت‌های اجتماعی علاقه داشت. گویا از افسران دکاپریست تأثیر پذیرفته بود. دیگر حسن خان معروف به اوتسمیوف صاحب منصب نظامی با فرهنگ و دانش بود. آن 2 از دوستان صمیمی میرزا فتحعلی بودند و چنان که خواهد آمد اندیشه مخفی خود را در فعالیت‌های اجتماعی با آن 2 به میان می‌گذاشت. از نویسندگان و شاعران روس 2 نفر را باید نام ببریم. یکی شاهزاده ادیوسکی شاعر دکاپریست که با میرزا فتحعلی دوست بود. دیگر نویسنده عالی قدر پستوژوف مشهور به مارلینسکی که نزد میرزا فتحعلی زبان ترکی می‌آموخت و با هم به مأموریت شوشی رفتند. به میرزا فتحعلی می‌گفت در روسیه آزادی نیست، بیقانونی و بی‌عدالتی حکم فرماست. اینجا همین اندازه به اشاره بگذاریم همونطور که افسران جوان روسی شعارهای انقلاب فرانسه را از چنگ پیروزمندانه با ناپلئون از پاریس به روسیه ارمغان آوردند، تبعید یافتگان شورش دکاپریست نیز همان افکار را به قفقاز و گرجستان نشر دادند. به علاوه باید دانسته شود که میرزا فتحعلی با چند تن از دوستانش محفلی داشتند به نام دیوان عقل. توضیح آن که میرزا شفیع استاد پیشین میرزا فتحعلی در جستجوی کار در 1255 به تفلیس آمد. میرزا فتحعلی کار تدریس خود را در مدرسه روسی تفلیس به او سپرد. 3 سالی در آنجا معلم زبان ترکی بود. دیوان عقل در خانه میرزا شفیع تشکیل می گردید. بکی خان، میرزا فتحعلی، ابویان و چند شاعر گرجی در آنجا جمع می شدند و درباره شاعران بزرگ ایران بحث می کردند. میرزا شفیع نیز اشعارش را در انتقاد و طعنه زدن به اهل دین و دولت در آن مجمع می‌خواند. به حقیقت عقل شعار آن محفل بود و گرایش فکری آن مجلسیان را نشان می‌داد. از جنبه فرهنگی گذشته تفلیس در آن اوان از نظرگاه سیاست نیز اهمیت شایانی داشت. از یک جهت مقر فرمانفرمای روس در خطه قفقاز بود، در واقع بعد از پترزبورگ مهمترین کانون سازنده سیاست روس در مشرق به شمار می آمد. از سوی دیگر قفقاز صحنه جنگ‌های خونین و قیام بزرگ شیخ شامل قهرمان آزادی قفقاز علیه استیلا و استعمار تزاران بود و همان عده زیادی از نویسندگان و داستان سرایان روس را به سوی آن دیار کشانید. به علاوه در گرجستان نیز جنبش سیاسی ضد دولت روس وجود داشت. چند توطئه کشف شد که عده‌ای از شاهزادگان گرجی در آن دست اندر کار بودند. می‌خواستند سلطه روس را براندازند و دولت سابق گرجستان را برقرار نمایند. حتی از شاهزادگان گرجی به ایران پناه آوردند و یاری طلبیدند. انتظاری که از ایران ناتوان شکست خورده برآورده شدنی نبود. در آن محیط تحرک فرهنگی و سیاسی میرزا فتحعلی با جهان دانش و اندیشه‌های نوع ادبی و اجتماعی و سیاسی مغرب برخورد تازه‌ای یافت. از همنشینی همه آن هوشمندان که نام بردیم توشه‌ای گرفت که دستیار او در گسترش چشمانداز افکار و مطالعاتش گردید. افکار و مطالعاتی که به زبان خود حقیقت گسترده و ژرف بود. آثار میرزا فتحعلی که به زبانهای فارسی و ترکی و روسی و عربی به دست ما رسیدند، زمینه دانش او را از 2 جهت فرهنگ مشرق و مغرب روشن می‌سازند. در جهت اول از تاریخ ایران باستانی و اسلامی، ادبیات و فرهنگ فارسی و ترکی، حکمت ادیان و فقه اسلامی و فلسفه عرفان آگاهی داشت.
خاصه حکمت عقلی در ساختمان ذهنی و وجهه نظر آزاداندیشانه او تأثیر عمیق بخشیده، همان عامل عمده‌ای در تحول عقاید بعدی و تعقل مطلق مادی او گردید. در جهت فرهنگ مغرب زمین، از آرا و افکار نویسندگان و اندیشگران روسی و فرانسوی و انگلیسی و سوئیسی سده 18 و 19 بهره گرفت. فعلا از آن کسان فقط اسم میبریم. از نویسندگان و شاعران روسی خاصه با آثار چرنیشوفسکی، استرافسکی، مارلینسکی، لرمانتوف، گریبایدوف، گوگول، پوشکین خوب آشنایی پیدا کرد. از متفکران و نقادان روسی از گرستسن، بلینسکی، دابرالیوبوف تأثیر پذیرفته است. تاریخ مفصل روس اثر نامدار کارامزین را مطالعه کرد و روزنامه‌های مسکو و پترزبورگ و اخبار تفلیس را می‌خواند. کلید آشنایی او با دانش اروپای غربی زبان روسی بود. نوشته‌های خردمندان اروپا را با ترجمه روسی آنها خوانده که اتفاقاً آن کتاب‌ها فراوان بودند، یا از راه تألیفات روسی به عقاید و آرای آنان پی برده است. از نویسندگان فرانسوی به مولیر، اوژنسو، الکساندر دوما توجه داشت. از متفکران اجتماعی و سیاسی فرانسوی باید ولتر، مونتسکیو، روسو، میرایو و خاص ارنست رنان را ذکر نمود. قطعاتی از نوشته‌های برخی از آنان را آورده است، به خصوص تاریخ نهضت فکری رنسانس و اصلاح دین و انقلاب فرانسه و عقاید متفکران عصر روشنایی در ذهن او تأثیر ژرف گذاشتند. از متفکران انگلیسی آثار تماس باکل، مورخ فیلسوف منش، دیوید هیوم، جان استوارت میل را مطالعه نموده از آرای آنان سخن گفته است. و علاوه مقاله‌ای در عقاید اقتصادی سیسموندی، مورخ و اقتصادشناس سوئیسی دارد. همچنین از جریان فکری جدید ایران با خبر بود. از یک سو از آثار ملکم خان و جلال الدین میرزا و میرزا یوسف خان که با هر سه یک دل بود استفاده برده و از سوی دیگر در آنان تأثیر بخشیده است. از پاره جهاد پیشرو آنان بود. آنچه گفتیم چکیده نتیجه گیری ماست از تحقیق در مجموع نوشته‌های میرزا فتحعلی. در گفتارهای بعدی ضمن بحث و انتقاد و تحلیل اندیشه‌های او عناصر گوناگون افکار و سرچشمه‌های مختلف عقایدش را از فرهنگ مشرق و مغرب جزء به جزء به دست خواهیم آورد. اندیشه‌های میرزا فتحعلی آخوندزاده، نوشته فریدون آدمیت، گویش میم کاف، پخش از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com میرزا فتحعلی بسیار باهوش و با استعداد بود. به قول خودش حدس ذهن داشت و به گفته استادش میرزا شفیع که پیش از آن نقل کردیم او بالغ بود به کودکی. شوخ‌طبع و زیرک و نکته سنج است. حتی گاه ضمن گفتگوی جدی سخن به طنز گوید. از نظر روانی شخصیتی متعادل داشت. از روزگاری آسوده و مرفه بهره‌مند بود. زن و فرزند داشت. زنش طوبی خانم دختر آخوند حاج علی اصغر است. حاج علی اصغر در 1257 در نوخه درگذشت. همان سال طوبی خانم را که در واقع با هم بزرگ شده بودند گرفت. از او یک پسر داشت به اسم رشید و 2 دختر که یکی به کودکی مرد و دختر دیگرش سیر بیگم نام داشت. پسرش را برای تحصیل فن مهندسی به بروکسل فرستاد. زبان فارسی را از روی شاهنامه فردوسی و نامه خسروان جلال الدین میرزا به او آموخت. رشید پاره‌ای نوشته‌های فرانسوی را برای پدرش به روسی یا فارسی ترجمه می‌کرد و داستانی به عنوان سرگذشت کودک پاریسی نوشت. سیر بیگم زن خان بابا خان پسر بهمن میرزا برادر محمد شاه گردید. این دختر در جوانی به سال 1288 گویا از مرض سل درگذشت.
میرزا فتحعلی یگانه خواهر ناتنی خود گوهر خانم را خیلی عزیز می داشت و به خوبی از او یاد می کرد. او زن اسگرخان اردوبادی اهل تبریز بود. اسگرخان بعدها به نشر الفبای جدید میرزا فتحعلی در تبریز پرداخت. عنصر انسانی در منش میرزا فتحعلی بسیار قوی است. از برجسته‌ترین جنبه‌های شخصیت میرزا فتحعلی این است که در اندیشه و گفتارش مؤمن و صمیمی است. در دفاع از عقیده‌اش دلیر، اما دلیری او آمیخته با تدبیر و دانایی است. بیگدار به آب نمیزند، در روابط خصوصی با اشخاص دیر آشناست و با آسانی باطن اندیشه خود را بروز نمیدهد. ولی با یاران یکدل به نهایتاً راست پیشه و حقیقی است و هرچه در دل دارد به قلم میآورد. شیوه نوشته‌های او خاص در مبحث دین و سیاست بسیار زیرکانه است و در آنها فوت و فنی را به کار بسته که نشانه آگاهی اوست. از تکنیک فعالیت‌های مخفی اجتماعی زمینه‌ای از آن گونه فعالیت او را در همین بخش باز خواهیم نمود. در هر حال آن هوشیاری ذهنی و سیاق نگارش او اثری است از احساس ناایمنی اجتماعی که بارها در نامه‌هایش اشاره کرده و از آن رنج می‌برد. چنان که خواهد آمد نه از ملایان متعصب آسوده خاطر بود و نه از ماموران مخفی حکومت سیاه روز خاطر جمع. مورد بدگمانی دولت بود. به همین معنی واقف بود که قسمتی از اسناد و نوشته‌هایش را در صندوقی در خانه دخترش پنهان می داشت. در دفتر زندگی و کتاب اندیشه میرزا فتحعلی اصالت ایرانی او چشمگیر است. 16 ساله بود که سرزمین قفقاز به زور سرنیزه قزاقان از خاک ایران بریده شد. 50 سال عمرش را در قفقازی که تحت حکمرانی بیگانه در آمده بود گذراند و 43 سال آن را در دستگاه همان دولت اجنبی کار کرد. اما اصالت شخصیت او همیشه درست بر جای ماند. همه وقت چشمش به ایران بود. همه جا در غمگساری مردم ایران و قفقاز سخن گفت. تار و پود افکار و عواطف او بافته ملت پرستی اوست. از زبان خودش بشنویم. اگرچه از ظاهر ترکم اما نژادم از پارسیان است. از آرزوی من این است که ایرانیان بدانند که ما فرزندان پارسیانیم و وطن ما ایران است. ما را شایسته آن است که اسناد شرافت بر خاک وطن مینو نشان خود بدهیم. این حالت حسرت زدگی در روان ناهوشیار میرزا فتحعلی اثری ژرف نهاده و رگه‌های آن در شخصیت او به صورت اندیشه ساز فلسفه ناسیونالیسم ایرانی سخت متجلی است. مقام فکری و اجتماعی میرزا فتحعلی را در ایران و قفقاز و روسیه و عثمانی می شناختند و در محافل هنری تفلیس و مسکو و پیترزبورگ پایه ارجمندی داشت. با ترجمه نمایشنامه‌هایش به زبان روسی و برخی زبان‌های دیگر در زمان حیات خود در اروپا نام گرفت. در نظر ایرانیان معزز بود. دارای نشان شیر و خورشید بود. از اهل دولت و شاهزادگان هر کس گزارش به تفلیس می‌افتاد سراغ او می‌رفت. از یاران میرزا فتحعلی و به اصطلاح خودش همرازان او این کسان را نام می‌برد: میرزا یوسف خان مستشار الدوله، دوست دیرین او، جلال الدین میرزای قاجار، میرزا ملکم خان، شیخ محسن خان معین الملک، مانکهی پیشوای زردشتیان، آقا علی اکبر تبریزی معروف به بایوف، میرزا حسین خان سپهسالار بعدی. نیز روزی همدل بود، اما میانه آنان بعد به تیرگی گرایید. درباره مستشار الدوله می نویسد: این شخص در نظر من از جمله معابدان و فرزندگان بلکه فیلسوف منشان بی‌عدیل جهان است. از مانکهی به یادگار نیاکان یاد می کند. به ملکم عنوان روح القدس داده بود. این لقب را من به او دادم از فرط وجد و شعف که از خواندن رساله های او به من روی داده است. باید دانست که در سفر میرزا فتحعلی به استانبول برای نشر الفبای جدید ملکم با او آشنایی یافت. 1280. در آن هنگام میرزا فتحعلی شهرت به هم رسانیده بود. با فرهاد میرزا معتمدالدوله، علی قلی میرزای اعتضاد السلطنه وزیر علوم و حسن علی خان گروسی نیز دوست بود.
اما چندان صمیمیتی با آنان نداشت. از میان رجال عثمانی تنها با منیف پاشا روشنفکرترین وزیر عصر تنظیمات روابطش نزدیک بود. اوست که پس از میرزا فتحعلی مسئله اصلاح خط را در عثمانی مطرح کرد. از یاران یکدل و همرازان میرزا فتحعلی در قفقاز 3 تن را می‌شناسیم: ملا احمد حسین زاده شیخ الاسلام روشن ضمیر قفقاز، میرزا اسماعیل معروف به کوتکاشنسکی و حسن خان اوتسمیوف. 2 نفر اخیر را پیش از این شناختیم و با آنان بود که در پیرامون کارهای دست جمعی اجتماعی و حتی تأسیس محفل فراماسونی گفتگو کرد. این داستانی است شنیدنی. میرزا فتحعلی با آشنایی که با آزادیخواهان و روشنفکران روسی و گرجی پیدا کرد، در 1262 به اندیشه فعالیت اجتماعی و سیاسی افتاد. در این زمان جوان بود و پرجوش و خروش. این نقشه را ریخت که افراد نخبه‌ای را جمع کند، محفل فراماسونی تشکیل دهد، مدرسه باز کنند، روزنامه برپا سازند، مثل روسیان تئاتر ایجاد نمایند و به باسواد کردن مردم بپردازند، تا از این راه مردم تربیت گیرند، به حقوق خود هوشیار گردند و زنان نیز به آزادی برسند. تصور می‌کرد در دستگاه کشوری و لشکری روسیه نیز افرادی پیدا می‌شوند مثل خودش هدف گرفته و آماده مبارزه و یاری به مردم و در آن افکار شریک او هستند. اساساً ترقی مشرق زمین را در باسواد کردن و تربیت ملت‌های آن می‌دانست و اعتقاد داشت از این راه خورشید دانش به روی کشورهای مشرق برمیخیزد. در این سیر و سلوک اندیشه باطنی خود را با میرزا اسماعیل کوتکاشنسکی و حسن خان اوتسمیوف به میان نهاد. میرزا اسماعیل آمادگی بیشتری برای کارهای اجتماعی داشت و به نظر ما شاید تجربه‌ای که از مجاهدات آزادیخواهان لهستان در دوره طولانی اقامتش در آنجا آموخته بود، وی را به آن کارها می‌کشانید. اما حسن خان پس از آن که به حرفهای پرشور دوست خود گوش داد، در نظرش میرزا فتحعلی آدم دیوانه‌ای آمد که به خیال تعلیم و تربیت مردم افتاده است. با اصل نقشه او شاید مخالفتی نداشت، اما میرزا اسماعیل و حسن خان افسر نظامی بودند و میرزا فتحعلی هم در خدمت حکومت روس بود. پس حسن خان در دل او تردید انداخت، ولی میرزا فتحعلی آدمی نبود که با آسانی از خیال خود دست بردارد. از مطالعه تاریخ روس و اروپا به آن نتیجه رسیده بود که در روسیه و اروپا اهل دانش و فکر از همان راه اندیشه‌های مترقی خود را پیش برده‌اند. این مطلب را به حسن خان نوشت: روح من از آن روح‌های شعله‌وری است که نمی‌توانند خوشحالی و اندوه خود را پنهان بدارد. به این جهت نمی‌توانم وجد درونی امروزم را ابراز نکنم. برای من دیگر هیچ تردیدی در عملی بودن نقشه‌ها وجود ندارد. آرزوهای ما تحقق می‌پذیرند و از امروز وعده جدی در انجام آنها می‌دهم. توضیح آن باشد به فرصت مناسب دیگر. پیشنویس آن شهر را به عنوان حسن خان پشت رمان کوتاشنسکی داستان شرقی نوشته، اما نتوانست نامه‌اش را به حسن خان برساند، چه همان وقت از تفلیس رفته بود. بیش از این ما اطلاعی درباره یک جنبه قضیه، یعنی برپا کردن محفل فراماسیونی نداریم، اما درباره جنبه مهمتر آن، یعنی کوشش میرزا فتحعلی در راه تربیت و باسواد کردن مردم، آگاهی درست داریم که در گفتارهای بعدی خواهیم گفت. ممکن است همان محصور و مشکل سیاسی او را از اقدام به کارهای فراماسونی باز داشته باشد، زیرا می‌دانیم از اوایل سده 18 که اندیشه تأسیسات ماسونی به روسیه راه یافت، آزادیخواهان گرایش خاصی به آن داشتند و کاترین دوم آنان را مورد تعقیب قرار داد. حالا که زمان نیکولا بود و پس از شورش دکاپریست‌ها سخن از آزادی راندن گناه نابخشودنی بود، به هر حال فکر جمعیت سیاسی و همکاری دست جمعی همواره در ذهن میرزا فتحعلی به جای می‌ماند. در رساله مکتوبات کمال الدوله موضوع ایجاد فراموشخانه‌ها و مجامع را دوباره تاکید کرده است. البته آن فکر از خود اوست و هیچ پیوستگی با فراموشخانه ملکم خان ندارد. تقریباً 15 سال پیش از ملکم در آن اندیشه بوده است، وقتی که ملکم در پاریس شاگرد مدرسه بود و هنوز اسم رسمی نداشت. چند کلمه از خدمت او در دستگاه حکومت قفقاز بگوییم.
دانستیم که کار خود را در تاریخ 11 رجب 1250 به عنوان وردست مترجم در دستگاه حکومت روس در تفلیس آغاز کرد. در 1256 مستقلاً مترجم السنه شرقیه شد و عنوان رسمی او مترجم کتبی دفترخانه کشوری فرمانفرمای قفقاز بود. 6 سال بعد مقام کشوری او به منصب نظامی تبدیل شد، یعنی در 1262 از درجه پایین استواری شروع کرد تا درجه سرهنگی ترقی یافت. اما هیچگاه شغل سپاهی نداشت، بلکه کارش تا آخر زندگی همان فن ترجمانی زبانهای فارسی و ترکی و عربی به روسی بود. این نکته قابل ذکر است که در 1261 به مدت 1 سالی از کار برکنار گشت. علتش را نمی‌دانیم، نکند که با دوستی او با تبعید یافتگان قفقاز و آزادی خواهان گرجی ربطی داشته باشد. حکم قطعی نمی‌کنیم. اما می‌دانیم روزی که مرد پلیس روس به جمع‌آوری اوراق و اسنادش آمد و نیز این اندازه مسلم است که دولت روس حتی با نقشه او در مسئله تغییر الفبا مخالفت می‌ورزیدند. وقتی هم که در 1280 خواست به دعوت میرزا حسین خان مشیرالدوله به اسلامبول برود و خط جدید خود را به دولت عثمانی عرضه بدارد، حکومت قفقاز مخالفت نمود، ولی سرانجام رفت. 2 ماهی مهمان سفیر ایران بود و تخم آن فکر را در عثمانی او پاشید. خلاصه اینکه میرزا فتحعلی هیچ پیوند عاطفی با حکومت روس نداشت. دشمن آزادی خواهی او همان دولت روس بود و یک حجت قاطع در نفرت او از آن دستگاه آدمی کش همان منظومه است که در مرگ پوشکین سرود. به اقتضای شغلی که داشت همراه هیئت‌های روسی برای تحقیقات علمی و یا مأموریت‌های دیگر به نواحی مختلف قفقاز سفر کرد. در 1253 با مارلینسکی نویسنده روس به آدلر رفتند. چند سال بعد شوشی رفت. در آنجا با قاسم بیگ شاعر متخلص به ذاکر آشنا شد. اشعار او را برای انتشار مجموعی از آثار شعرای جدید قفقاز جمع‌آوری نمود. به علاوه در 1264 به همراه ژنرال شیلینگ که نامه تهنیت نیکولا را برای تاجگذاری ناصرالدین شاه می‌آورد به ایران آمد. میرزا تقی‌خان امیرکبیر را ملاقات کرد و در منظومه‌ای که بعدها ساخته او را به بزرگی ستوده است. پس از بازگشت فرستاده تزار، میرزا فتحعلی 4 ماهی در ایران ماند. در تبریز با خواهرش دیدار تازه‌ای کرد. به زیارت قبر پدرش در گورستان خامنه رفت. هیچ وقت خود را این اندازه غمناک ندیده بود، چه خود را نسبت به پدر رنج دیده‌اش گناهکار می‌دانست. زندگی فکری میرزا فتحعلی با کامیابی و نامرادی هر دو همراه بود. از نمایشنامه‌هایش نامور گشت، اما باز به آرمان‌های اجتماعی خود نرسید. حتی آرزوی نشر مکتوبات کمال‌الدوله‌اش را که برای آن سخت تلاش می‌کرد به خاک سپرد. 66 سال عمر کرد. در 24 صفر 1295 27 فوریه 1878 در تفلیس درگذشت. نوشتند هنوز بدنش سرد نشده بود که پلیس مخفی روس به تفتیش خانه‌اش آمدند، اما او اسناد و نوشته‌هایش را در صندوقی در خانه دخترش پنهان ساخته بود. تنها آثار چاپ شده‌اش را به پلیس دادند. کار میرزا فتحعلی در قلمرو ادب و فکر و دانش جدید با نمایشنامه نویسی و داستان سرایی آغاز گردید. پیش از آن منظومه‌ای در 25 سالگی به سبک پیشینیان در مرگ پوشکین سروده بود. از 1266 تا 1273 6 نمایشنامه و 1 داستان نوشت. همه آنها در انتقاد اجتماعی است، اما یک بار از هنر دست کشید و در 1274 رساله الفبای جدید را پرداخت. کم و بیش 15 سال در تلاش اصلاح و بعد تغییر ختم به عنوان تسهیل ابزار ترقی و نشر دانش و فن جدید بود. از این کار سرخورد. در آن ضمن اعتقاد پیدا کردند که تعصب و جهل روحانی سد اصلی ترقی اجتماع و اخذ علم و تمدن است. پس در 1279 به نگارش رساله مکتوبات کمال‌الدوله شروع کرد و سال بعد تمام بود. موضوع آن انتقاد بر سیاست و دیانت است.
تا پایان زندگی آن رساله را حک و اصلاح می‌کرد و چیزهایی بر آن می‌افزود. و همیشه در فکر انتشارش بود. در این فاصله مقاله‌های انتقادی در فلسفه و سیاست و تاریخ و اقتصاد و ادبیات نیز نوشت. اشعار انتقادی هم که سرود که در آنها صبوحی تخلص داشت. مهمترین آثار میرزا فتحعلی عبارتند از تمثیلات یا 6 نمایشنامه کمدی از 1266 تا 1272، حکایت یوسف شاه یا ستارگان فریب خورده به صورت داستان 1273، الفبای جدید 1274، مکتوبات کمال الدوله که بعدها عنوان 3 مکتوب بر آن نهادند از 1279 تا 1280، مقالات، رساله ایراد، انتقاد بر تاریخ روضة الصفای ناصری 1279، قریتکا بر روزنامه ملتی و شعر و سروش اصفهانی 1283، انتقاد بر نامشنامه‌های میرزا آقای تبریزی 1288، انتقاد بر رساله 1 کلمه نگارش میرزا یوسف خان مستشارالدوله 1292، عقیده حکیم یوم انگلیسی در نفی واجب الوجود، تفهیم حریت از حکیم انگلیسی جان استوارت میل، مثل حکیم سیسموند در بحران اقتصادی به ترکی 1281، انتقاد بر مثنوی مولوی به ترکی و فارسی 1293، مسائل مکتب و تدریس به ترکی 1294، درباره نظم و نثر مقدمه انتقادی بر دیوان واقف و ذاکر به ترکی، درباره کتاب چلبی به ترکی، عقاید باپیه، تاریخ خریستوفر قلمب فاتح بینگی دنیا ناتمام، اردوکشی عثمانی در بغداد به سال 1618 در شهر تعرض عثمانیان به ایران و چشم زخمی که از لشکر ایران خوردند به روسی، بحث میرزا فتحعلی آخوندزاده با آخوند ملا علی اکبر السالیانی درباره عبادات به عربی. اشعار 10 قطعه شعر به فارسی سروده از جمله مرگ پوشکین، شکایت از روزگار، الفبای جدید، هجو عبدالرسول خان، آخوند مرثیه خان، انتقاد بر تقلید، بازی شطرنج، واندا دختر زیبای لهستانی و علاوه 15 قطعه شعر به ترکی دارد، از جمله در عزاداری محرم که آیین شیعیان را دست انداخته است. از مجموع آثار میرزا فتحعلی فقط نمایشنامه‌ها و داستان ستارگان فریب خورده و چند مقاله و شعر در زمان نویسنده به چاپ رسید و به زبان روسی هم انتشار یافت. جلال الدین میرزا هم نامه‌ای از او را در مقدمه جلد 2 نامه خسروان منتشر کرد. مکتوبات کمال الدوله، الفبای جدید، انتقاد بر روزنامه ملتی، انتقاد بر روضه صفا و عقیده جان استوارت میل درباره حریت نیز در میان طبقه ای از اهل دولت و افراد تحصیل کرده شناخته گردیده است. در مجموعه‌های خطی آن زمان ثبت شده، خاص نسخه‌های کمال الدوله از این دست به آن دست می‌گشت. در شناخت افکار میرزا فتحعلی علاوه بر آن نوشته‌ها، مکاتبات خصوصی او اهمیت بسزایی دارند. در نگاهداری آنها نظم و مراقبت استثنایی داشته است. مجموعه آنها در آرشیو میرزا فتحعلی در تفلیس موجود است. برگزیده مکاتبات میرزا فتحعلی با اشخاص مختلف خاص آنچه مربوط به سرگذشت خود، الفبای جدید، ترجمه نمایشنامه‌ها به فارسی و رساله مکتوبات کمال الدوله می باشند. به کوشش حمید محمدزاده و حمید آراسلی در 1863 در بادکوبه منتشر شده خدمتشان ارزنده است. اندیشه‌های میرزا فتحعلی آخوندزاده، نوشته فریدون آدمیت، گویش میم کاف، پخش از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com
بخش دوم، نمایشنامه نویسی، انتقاد اجتماعی. میرزا فتحعلی پیشرو فن نمایشنامه نویسی و داستان پردازی اروپایی است در خطه آسیا. از عثمانی گرفته تا ژاپن، هر کس در این رشته ادبیات جدید غربی گام نهاده دقیقاً پس از او بوده است. ابراهیم شناسی که در تاریخ تفکر اجتماعی و سیاسی عثمانی مقام ارجمندی دارد، 6 سال پس از آخرین تئاتری که میرزا فتحعلی نوشت، نمایشنامه مانندی به اسم عروسی معلم پرداخت که مطلب آن را از آثار میرزا فتحعلی گرفته، اما اثرش ارزش هنری ندارد. ادبیات جدید هندوستان تحت تأثیر فرهنگ انگلیسی پدید آمد. دات نخستین نمایشنامه‌های هندی را به نام رانتاوالی و سالمیشنت‌ها به ترتیب در 1858 و 1859 نگاشت و چترجی بنگالی اولین رمان هندی را به اسم آنانداماتها در 1882 به وجود آورد. در ژاپن داستان نویسی و پس از آن تئاتر نویسی در ربع آخر سده 19 تحت تأثیر مستقیم ادبیات روسی ایجاد گشت. بنیانگذار داستان‌ها پردازی جدید ژاپن، فوتاباتی شیمئی، اثرش را به نام اوکیگومو با الهام از تورگنف در 1885 پرداخت. و در چین فن نمایشنامه نویسی را تساویو در دهه آخر قرن گذشته آغاز نهاد. اهمیت میرزا فتحعلی تنها در تقدم او بر دیگر نویسندگان خاورزمین نیست. در خبرگی او و تکنیک ماهرانه‌ای است که در نمایشنامه نویسی و داستان پردازی جدید به کار بسته است. به عبارت دیگر، اصول فن تئاتر نویسی و داستان پردازی اروپایی را که در فرهنگ مشرق زمین با آن مفهوم و معنی سابقه نداشته است، به درستی آموخت و آثار هنرمندانه‌ای پرداخت. آثارش را به زبانهای روسی و فرانسوی و آلمانی و انگلیسی و نروژی ترجمه کردند و او در اروپا لقب مولیر شرق و گوگول قفقاز را گرفت. در چگونگی کار میرزا فتحعلی نخست باید رابطه او را با اجتماع زمان، محیط پرورش، استعداد هنری و عواملی که در او تأثیر کرده‌اند بشناسیم. میرزا فتحعلی همزمان بود با دوره ترقی و تحرک انتقاد رئالیسم در ادبیات روس، رئالیسمی که در شعر و داستان و نمایشنامه تجلی درخشان داشت. آن جنبش ادبی و فکری مقارن بود با شدت حکومت فردی تزاران که در سلطنت 30 ساله نیکولا به اوج رسید و این دوره دهشت با شورش معروف دکابریست آغاز گشت. به کشتن و تبعید شورشیان، تفتیش عقاید و آزار آزادیخواهان انجامید. قفقاز میادگاه آزادگان و اندیشگران آسی بود. آنان که جان به سلامت بردند روانی آن دیار گردیدند. بر خود جبر دولت و اندیشه آزادی پیکار متشکل صنف نویسندگان را علیه بیداد حکومت به وجود آورد. پیکاری که از مهمترین پدیده‌های تاریخ روس است و سنتی سخت استوار یافته است. طبقه نویسندگان در سرتاسر تاریخ 200 ساله اخیر روس در هر نظام سیاسی که برقرار بوده است با دولت سر ستیز داشته است. از آن که دولت روس در هر رژیمی دشمن آزادی و آزادگی بوده است، اما نه تزاران با همه قهر و غضبشان توانستند طغیان فروزان اهل قلم را خاموش گردانند و نه فجایع ربع دوم قرن 20 که سهمناکترین و سیاهترین ادوار تاریخ حکومت آن کشور است توانست آن سنت را براندازد. و آن سنت در هر جامعه‌ای که بیدادگری بر آن حکومت کند سنتی والا و شریف است. با ترقی ادبیات رئالیست، خاص نمایشنامه و داستان نویسی، فن تئاتر نیز در روسیه پیشرفت نمود. به حقیقت تئاتر به صورت بنیاد اجتماعی نیرومندی درآمد. این سخن جان آردن که چون آدمی حیوان مدنی است و تئاتر کانون اجتماع مردم، پس چرا تئاتر عنصر اصلی زندگی سیاسی نباشد؟ اگر در جامعه‌های غربی راست بیاید، در جامعه روسی مصداق کامل‌تری دارد. در هیئت اجتماع روس که مردم از حق آزادی جمعیت یک سر محروم بودند، شگفت نیست که دستگاه تئاتر پس از کلیسا به عنوان مهمترین بنیاد اجتماعی زمان نشو و نما یافته است. به خصوص نمایشنامه‌های کمدی ترقی به صدایی کرد. این خود نیز پدیده طبیعی اجتماع بود.
در آن دوران که نویسندگان از گزند روزگار ایمن نبودند، اندیشه‌های تند و عصیان خود را زیر سرپوش کمدی عرضه می‌داشتند و در این پس هنرمندی و نازکاری‌های رندانه یافتند. به تعبیر دیگر ادبیات در سیاست ادغام گشته یکی شده بود و همانطور که فکر آزادی و طغیان عنصر اصلی آثار متفکران سیاسی روس را در آن دوره می‌سازد، ادبیات نیز زمینه جامعه شناسی شعر و نمایشنامه و داستان را خوب روشن می‌نماید. آن بود تحلیل ما از روح تاریخ زمان. از 1250-1834 که میرزا فتحعلی به تفلیس آمد تا 1266 که به نمایشنامه نویسی دست برد، دوره آموزش او و پرورش ذوق ادبی و استعداد هنری اوست. کارش را با آموختن ادبیات جدید آغاز کرد. در فن تئاتر خیرگی گرفت. برخی آثار نویسندگان روسی و فرانسوی را به ترکی برگرداند و روی صحنه تئاتر آورد و چون از هر جهت ورزیده شد، به آفریدن آثاری از خود پرداخت. آن مراحل مختلف را در مورد بررسی قرار می‌دهیم. نخست آثار پیشروان ادبیات جدید روس را مطالعه کرد. خاصه نوشته‌های این کسان را چرنیشوفسکی، استرافسکی، درژاوین، دابرالیوبوف، پوشکین، لورمانتوف، گوگول، مارلینسکی، بلینسکی با همه آنان مگر در ژاوین همزمان بود. تأثیر فکری گوگول و بلینسکی، بنیانگذاران فلسفه رئالیسم ادبی جدید روس، در نوشته‌های میرزا فتحعلی منعکس است و در یکی از آثارش مرد خسیس به کمدی استراتوفسکی که احوال طبقه تاجر آزمند نادان را بحث کرده توجه داشته است. و نیز می‌دانیم که با مطالعه کهنه روزنامه‌ها، اخبار تفلیس، با عقاید سنوفسکی، نقاد ادبی و خاورشناس روس و مدیر آن روزنامه آشنایی یافت. در نوشته‌های میرزا فتحعلی قطعاتی از اثر کلاسیک چرنیشوفسکی به نام چه باید کرد به دست آمده. شعر طلسم پوشکین برای او بس دلپذیر افتاد، از آن که برخلاف شعرهایی که خوانده بود ساده و روشن و بدون تقلید بود. و نیز داستان باغچه سرا که قصه شرقی است و پوشکین مضمون این شعر سعدی را هر که آمد عمارتی نو ساخت، رفت و منزل به دیگری پرداخت، در آن آورده بر دلش نشست. در خصوص روابط میرزا فتحعلی با لورمانتوف و بستوژورف معروف به مارلینسکی توضیح کوتاهی لازم است. پیشتر اشاره رفت که احوال اجتماعی و سیاسی قفقاز خاص قیام شیخ شامل پیشوای بزرگ داغستان الهام بخش گروهی از نویسندگان و شاعران روس گردید. عده‌ای از آنان از افسران نظامی بودند که به تبعید و یا مأموریت نظامی پا به قفقاز نهادند و در واقع مارلینسکی، لورمانتوف و تولستوی 3 تن بودند که ندای قفقاز را به جهان ادبیات روس رساندند. مارلینسکی داستان نویس و شاعر و افسر دکاپریست که در قفقاز او را اسکندر بیگ می‌خواندند، نزد میرزا فتحعلی زبان ترکی می‌آموخت. اوست که توجه میرزا فتحعلی را به شعر عالی لورمانتوف که در سوگ پوشکین سروده بود جلب کرد. میرزا فتحعلی هم در همان سال مرگ پوشکین منظومه‌ای به فارسی پرداخت، خودش به روسی ترجمه کرد و همان وقت در روزنامه ناظر مسکو منتشر نمود. در این زمان بلینسکی نقاد ادبی مدیر آن روزنامه بود. آن نخستین اثر میرزا فتحعلی است. در سفری که بلافاصله مارلینسکی و میرزا فتحعلی به ناحیه آدلر کردند و در سخم توقف نمودند، مارلینسکی همان منظومه وی را به شیوه استادانه خود به شعر روسی درآورد. این آخرین اثر مارلینسکی است. 3 روز بعد در جنگ با چریک‌ها کشته شد. میرزا فتحعلی این یادگار عزیز را از آن دوست نازنین نگهداری نمود. پس از 37 سال در سال 1874 در روزنامه روسکایا استارینا که آثار مارلینسکی را چاپ می‌کرد انتشار داد. اما لورمانتوف داستان سرا و شاعر آزادی پرست که لقب شاعر قفقاز به او دادند، اندرونیکف در سرگذشتی که از لورمانتوف نوشته تصریح دارد که او نزد میرزا فتحعلی زبان ترکی می‌آموخت.
آموختن زبان ترکی او محقق است، اما دیگر مؤلفان تأیید نکردند که معلمش میرزا فتحعلی باشد، ولی همه گفتند که به احتمال زیاد آن دو همدیگر را میشناختند. دلیل بر تأیید این گمان این است که لورمانتوف و بکی خان و میرزا فتحعلی از جمله کسانی بودند که به محفل ادبی شاعر گرجی چاف چاوادزه میرفتند. آشنایی میرزا فتحعلی را با آثار دوستان دیگرش چون میرزا اسماعیل کوتاشنسکی قفقازی و آبرویان ارمنی نیز بیشتر به دست دادیم. حد دانش میرزا فتحعلی را از ادبیات اروپای غربی به درستی نمی‌دانیم، اما می‌دانیم که از برخی آثار شکسپیر و مولیر و دیگران که به روسی ترجمه شده آگاهی داشته است و بعضی از آنها را در تئاتر تفلیس دیده بود. یک جا از شکسپیر و مولیر به عنوان ارباب بزرگ فن دراما و رمان نام برده است. جای دیگر به رمان‌های ولتر، الکساندر دوما و یوغ سود، اوژن سو نویسنده یهودی سرگردان و رازهای پاریس اشاره می‌کند. می‌دانیم که الکساندر دوما نیز به سیاحت قفقاز آمد و خاطرات سفرش را نوشته است. همچنین با آثار پتراروک شاعر حماسی ایتالیا آشنایی داشته است. اما راجع به تئاتر، پیش از آن که تئاتر بزرگ تفلیس بنا گردد، دسته‌های تئاتری وجود داشتند که اهل تفنن بودند نه تخصص. گروه‌های تئاتری از تفلیس می آمدند. در 1248 یک کارگاه تئاتری به وسیله باگرتیانی گرجی تأسیس شد و به دنبال آن تئاتر موقتی تفلیس در 1261 برپا گردید. با زمینه‌ای که پیشتر به دست دادیم، میرزا فتحعلی به تئاتر علاقه یافت، از تماشایان تئاتر بود و برخی نمایشنامه‌های شکسپیر، مولیر و درد عقل گریبایدوف را در تئاتر موقتی تفلیس دید و نیز می‌دانیم که بعضی از آثار استرافسکی، گوگول و مولیر را به زبان ترکی درآورد تا اینکه عمارت تئاتر بزرگ تفلیس ساخته شد و در 1267 گشایش یافت. مدیر آن گراف سالاگوب بود. در آنجا صحنه‌هایی از رقص و باله و اپراهای غربی را نشان می‌دادند و برخی نمایشنامه‌های مولیر، شکسپیر، گریبایدوف، گوگول، استرافسکی و اسکریپ را روی صحنه آوردند. نتیجه این که میرزا فتحعلی در محیط تحرک انتقاد ادبی و اجتماعی زمان خویش پرورش یافت، تفکر رئالیسم و ادبیات انتقادی غربی را شناخت، زمینه کادر تئاتر از هر جهت فراهم بود و آگاهی او به احوال طبقات مختلف مردم ایران و قفقاز موضوعهای بکر و جانداری از صحنه‌های واقعی اجتماع به دستش داد. ذهن هنرآفرینش به نمایشنامه نویسی و داستان پردازی گرایش گرفت و به آن فن پرداخت. از 1266 تا 1273 6 نمایشنامه کمدی و یک داستان نوشت به ترتیب زیر: ملا ابراهیم خلیل کیمیاگر 1266، موسیو ژوردان حکیم نباتات و درویش مستعلی شاه جادوگر 1267، وزیرخان سراب که در ترجمه فارسی به وزیرخان لنکران نام نهاد 1267، خرس قلدرواسان دزدافکن 1268، مرد خسیس 1269، وکلای مرافع 1272، داستان یوسف شاه یا ستارگان فریب خورده 1273. آنها را در اصل به زبان ترکی آذربایجانی نوشت. همه نمایشنامه‌ها در روزنامه قفقاز منتشر گردید. سپس به صورت مجموعه‌ای درآمد. همه آنها به زمان نویسنده در تئاتر تفلیس به نمایش گذارده شد و همه را خودش به روسی برگرداند و برخی را در تئاتر مسکو و پترزبورگ نیز روی صحنه آوردند. با آن نمایشنامه‌ها در محافل هنری روس نامدار گشت. پالنسکی، شاعر و تئاترنویس روس، نامه‌ای به میرزا فتحعلی نوشت. آثار خودش را فرستاد و شرح حولا را خواست. بعد هم به قفقاز آمد، با هم آشنا شدند. به شرحی که خواهد آمد، مجموعه 6 داستان نمایشی و قصه ستارگان فریب خورده به وسیله میرزا محمد جعفر قراچداغی با نظر میرزا فتحعلی به فارسی ترجمه شد.
به علاوه برخی از آنها به زبانهای فرانسوی و انگلیسی و آلمانی و حتی نروژی انتشار یافت. مأخذ ترجمه‌های آلمانی و انگلیسی متن فارسی نمایشنامه هاست و مأخذ بعضی از ترجمه فرانسوی متن ترکی آذربایجانی آنهاست که مترجمان ترکی آذری نامیدند. اصطلاح ترکی آذری را اروپاییان به ترکی آذربایجانی خودمان اطلاق می‌کردند که از ترکی استانبولی کاملا متمایز است. چند کلمه درباره داستان‌های نمایشی مزبور بگوییم. بعد بپردازیم به فکر رئالیسم ادبی میرزا فتحعلی. در این گفتار توجه اصلی ما معطوف به جنبه انتقاد اجتماعی نویسنده است. ملا ابراهیم خلیل کیمیاگر بر پایه داستان واقعی که در نوخ زادگاه نویسنده روی داده پرداخته شده است. استاد کیمیاگر افسونگر زبردستی است که توده مردم نادان را می‌فریبد و همدستان عیار او مردم را وامی دارند که سکه‌های نقره تقدیم او کنند. نویسنده اندیشه مترقی خود را از زبان حاجی نوری شاعر و روشنبین ادا می‌کند. او کوشش دارد تراری ملا ابراهیم را بر مردم آشکار گرداند. کیمیاگری را باطل و همه تصانیف در آن فن را پوچ می‌شمارد. من ملا خلیل را ندیدم، اما به فراست می‌دانم دستگاه عوام فریبی باز کرده است. اکسیر در عالم وجود ندارد، ولی کیست که به حرف او گوش بدهد؟ نویسنده با تنبلی و مفتخوری سر پیکار دارد. منادی فلسفه عمل است. صنعت هر کس برای خودش اکسیر و مایه گذران اوست. دیگر چه لازم کرده پشت سر کیمیاگرها بیفتند؟ مردم کاهر کولدرلا که برای تحصیل مال فریب شیادان را می‌خورند تحقیر می‌کند. این معنی را می‌نماید که همه آن بیچارگی‌ها از عوارض ظلمت و نادانی است. جایی که خرد به سستی گراید، اوهام پرستی استیلا می‌پذیرد. داستان موسیو ژوردان، حکیم نباتات و درویش مستعلی شاه جادوگر در قراباغ رخ داده در سال 1263. موسیو ژوردان دانای فرانسوی است که برای مطالعات نباتشناسی به قفقاز آمده و مستعلی شاه ساحری است نیرنگباز که دیو و عفریت را در خدمت خود دارد. عوام برای او قدرت خارق‌العاده‌ای قائل هستند. او هم با گول زدن آنان کیسه طمع خویش را پر می‌کند. درویش جادوگر همه سخنان خود را به زبان فارسی بیان می‌نماید و چه در اصل نمایشنامه عنوانش جادوگر ایرانی مشهور آمده است. نویسنده برخورد خرافی کهنه را با دانش نو می‌نماید. این نمایشنامه یک جنبه سیاسی هم دارد. صدارت حاجی میرزا آغاسی را که دست انداخته و علاوه اشاره‌ای به انقلاب 1848 فرانسه شده است. در ترجمه فارسی قطعی که در طعن دولت حاجی میرزا آغاسی آمده است حذف گردیده است. آن قطعه را از اصل نمایشنامه می‌آوریم. درویش جادوگر گوید: مگر دیوهای من سرباز ایرانی هستند که مفت خدمت بکنند؟ مگر من وزیر حاجی میرزا آغاسی هستم که هیچی به آنها ندهم جز فحش و تهدید؟ ما غلامان این علی شاهیم، از تمام ضمایر آگاهیم، نه مواجب نه جیره و نه علیق، نوکر قربتن الاللهیم. مستعلی شاه در پاسخ این پرسش که مگر حاجی میرزا آغاسی هیچ چیز به سربازهایش نمیدهد بازگوید: والله من در تهران به چشم خود دیدم که حاجی میرزا آغاسی در میدان توپخانه به توپ مروارید داشت نگاه میکرد که ناگهان 700 سرباز دور او را گرفتند و مطالبه مواجب کردند. در حال حاجی میرزا آغاسی خم شد، لنگ کفشش را درآورد و به دستش گرفت. با هزاران ناسزا به سان عقاب بر روی آنها هجوم آورد. سربازان مانند دسته کبک از برابر او گریختند. او هیچ یک از آنها را نتوانست بگیرد و 2 مرتبه برگشت و نزد توپ آمد. رو کرد به خانهایی که در حضور بودند، خطاب به آنها گفت: حضرات دیدید، با این قشون ترسون نمیدانم هرات را چگونه خواهم گرفت. حالا خوب بود که من با شمشیر بر آنها حمله نکردم و الا نمیدانم تا کجا فرار میکردند. اما این را تنها به ترسویی آنها نیز نمیتوان حمل کرد. از شجاعت رستمانه من بود که غفلتاً با آنها حمله کردم.
آنها دچار چنین هراسی شدند. نکته سیاسی دیگر این که حکیم ژوردان ظاهراً نسبت به انقلاب 1848 حسن ظنی ندارد. اعتقادش بر این است که انقلاب پاریس را ویران گردانید، اما این اندازه میگوید که آن شورش پادشاه لویی فیلیپ را به انگلستان قرار داد. با توجه به این معنی که تزار دشمن سرسخت انقلاب بود، نویسنده تحت سانسور شدید دولت اینجا کوتاه آمده است، اما گرایش ذهنی او را از تعریفی که از لنت پروولسیون نمود باید شناخت. اندیشه های میرزا فتحعلی آخوندزاده، نوشته فریدون آدمیت، گویش میم کاف، پخش از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com سرگذشت وزیرخان لنکران کمدی سیاسی و اجتماعی است از روش و حکمرانی شرقی با همه خصوصیات و کثافتکاری‌هایش. موضوع آن به سال 1800 اتفاق افتاده. عنوان اصلی نمایشنامه در نخستین چاپ ترکی و روسی وزیرخان سراب است. اما میرزا فتحعلی به قراشداغی مترجمان توصیه کرد که عنوانش را در ترجمه فارسی به وزیرخان لنکران تبدیل گرداند. خود خان فرمانروای ستمپیشه ابلهی است که در قلمرو و از عقل و عدالت خبری نیست. بدتر از وی وزیرش میرزا حبیب است، نمونه کامل وزیری نادان و بی‌هنر و دزد و چاپلوس و ناکس که به زیر دستان تفرعن می‌فروشد و در برابر اربابش کرنش می‌کند و بله قربان می‌گوید و به هر پستی تن در می‌دهد و اگر پایش بیفتد مقام وزارت پناهی از حرفه قلتبانی هم روگردان نیست. احوال او خوی و منش عنصر درباری جامع و شرایطی را نشان می‌دهد. جنبه بسیار مهم دیگر نمایشنامه توجه نویسنده ماست به مقام اجتماعی زن که حالت قهرمانی به آن داده است. جناب وزیر برای استوار ساختن پایه وزارتش کوشش دارد خواهرزن جوان خود نسا خانم را به زنی به حاکم ولایت بدهد. انگشتر نامزدی وی را هم می‌خرد. نسا خانم که برای خویش حقوق قائل است دست رد بر سینه او می‌نهد. این انگشتر را ببرید لایق خان دختر پیدا کرده انگشتش کنید. او به رضایت خودش با نامزدش ازدواج می‌نماید. همانطور که میرزا فتحعلی عنوان آن نمایشنامه را عوض کرد، قطعه تازه‌ای بر متن فارسی آن افزوده که اندیشه باطنی او را آشکار می‌نماید و بسیار بامعنی است. از زبان برادرزاده خان لنکران خطاب به عمویش می‌آورد: مداخله امثال شما به امور مملکت خلاف انصاف و مروت است، چون هر که بخواهد امور مملکت را موافق قاعده به اصلاح بیاورد و رعیت و ملت را ترقی بدهد، لابد باید مردمان بی اطلاع و غیر کافی و با غرض را از ریاست خلق کند و امور ملک و ملت را به مردان کاردان کافی بی غرض و با اطلاع واگذارد. اشخاصی را که طمعکاری و رشوه‌خواری عادت طبیعی شده است و حکم را محض جلب منفعت خود به خلاف حق و استحقاق می‌دهد، دخیل کار بندگان خدا نکند تا امور دولت و ملت به طور درستی رو به ترقی گذارده، عموم رعایا و نوکر و غیر نوکر آسوده و فارغ بال بوده باشند. نمایشنامه خرس دزدافکن صحنه‌ای است از زندگانی اجتماعی روستایی زمان نویسنده. جنبه عشقی آن بر دیگر جنبه‌ها می‌چربد. ارزش آن بیشتر در شناختن استقلال و حقوق زن است. بایرام جوان دلیر و بلند همت ولی بیچیز به پریزاد دختری از خانواده مرفه دل باخته است. هر دو به یکدیگر عشق دارند، اما قیود نظام اجتماع آنان را از همدیگر دور می‌سازد. از سوی دیگر نیروی عواطف قبلی آنان را به طرف هم می‌کشاند. در ضمن تار وردی پسر مشهدی قربان مرد پولدار ده به خیال ربودن پریزاد میافتد. کشمکش میان بایرام و تارودی بالا میگیرد. پریزاد از بایرام دست بردار نیست. زن او میشود. در واقع شخصیت زنی چون اوست که پیروز میگردد. نکته بسیار معنی که همه نویسندگان اخیر قفقاز به استثنای میکائیل حسن اغلی رفیق علی به ملاحظاتی ناگفته گذشتند، افزودن
قطعی است از طرف مدیر روسی تئاتر تفلیس در پایان نمایشنامه. رفیقلی می‌نویسد: گراف سالاگوب مدیر و گرداننده تئاتر در متن نمایشنامه تغییراتی داد، ولی همه آن حک و اصلاح مزاحم و مانع بیان فکر اصلی میرزا فتحعلی بود. خاصه در پایان آن قطعه ناجور و ناموزونی افزود که اتباع روس را به اطاعت وفادارانه دولت می‌خواند. کمدی مرد خسیس که با حاجی قره نیز شهرت یافته تصویری است از خوی و منش سوداگر ممسک به نام حاجی قره، آدم دغل‌کار، مرد رند زرنگی که معبودش پول است و برای به دست آوردن زر همه ارزش‌های انسانی را زیر پا می‌نهد. موضوع داستان را میرزا فتحعلی در سفر به ناحیه شوشی از ذاکر شاعر شنیده بود. جنبه دیگر کمدی انتقاد وضع ناگوار روستاییان و جبر دولت و دیوانخانه روس است که نویسنده خیلی ریناده بیان کرده است. به این معنی که بنابر اوضاع زمان به ظاهر نچالنگ نماینده دیوانبگی روس را آدم خیراندیشی معرفی کرده، اما با طنزهای تیز و برندی که از زبان دیگران آورده او را به باد سخره می‌گیرد. به اندیشه باطنی میرزا فتحعلی از اینجا میتوان پی برد که در ترجمه روسی کمدی قطعه‌هایی را انداخته است. از جمله این گفته حاجی قره: وقتی که اسم روس را میبرند دلم میترکد. شمشیر و تفنگ اینجا اینقدرها مرا نمیترساند که آمد و شد مجلس و استنطاق لرز به جان من میاندازد. همچنین در متن روسیه این عبارت دهقان ارمنی حذف شده است که می‌داند که از استنساق خلاص خواهیم شد. استنطاق روز تا 5 سال دیگر هم تمام نمی شود. اما در ترجمه فارسی هر دو عبارت آمده است. یکی از نویسندگان قفقازی همزمان ما می‌خواهد چنین وانمود کند که میرزا فتحعلی الحاق قفقاز را به روسیه تایید نموده، احترام خوانندگان و تماشاچیان را به دولت روس جلب کرده است. از نظر نقد علمی اولا لغت الحاق غلط به کار رفته، زیرا موضوع الحاق در بین نبوده است. دولت روس قفقاز را به زور به تصرف خود درآورد و پس از آن هم مجبور گشت 30 سال با پیشوای آزادی داغستان بجنگد. در این ماجرا مطلقاً قانون زور حاکم بود، نه قانون حق و حقیقت. ثانیاً آن تعبیر از نمایشنامه میرزا فتحعلی نه فقط مغایر روح مجموعه نوشته‌های ناسیونالیستی او میباشد، تحریف آشکار فکر اوست. در همان عبارتی که از زبان حاجی قره آوردیم، میرزا فتحعلی آیین حکومت روس را هوشیارانه نکوهش می‌کند. به گفته یکی از نقادان این استنباط ساده‌لوحانه است که میرزا فتحعلی در چهره نچالنگ حکومت عادل و عاقلی آفریده است. او گرفتار سانسور شدید دولت تزار بوده، نتوانسته آشکارا نماینده دیوان بیگی را هدف تیر ملامت قرار دهد، اما نویسنده که رئالیست استادی است با اشارات و با طنز سرپوشیده‌ای مأمور دولت را به تازیانه بسته است. در این تئاتر نیز میرزا فتحعلی به مقام اجتماعی زن توجه دارد. سنا خانم زن دانا و کاردانی است، با عواطف نجیبانه خود را از قید سنت اجتماع رها ساخته، با نامزدش که همدیگر را دوست دارند می‌گریزد، با هم عروسی می‌کنند و در حوادث زندگی یار و یاور شوهرش است. حکایت وکلای مرافعه در تبریز اتفاق می‌افتد. وکیل عدلیه را در زمره مردم بی ایمانی جلوه می‌دهد که در پی همه چیز می‌رود مگر حق و انصاف. آقا مردان پسر حلوایی حرفه وکالت دارد. بامبل زن بی‌بدلی است که برای شیطان پاپوش می‌دوزد. نقشه می‌ریزد که وارثان حقیقی مرحوم حاجی غفور را از ارث محروم گرداند و حقشان را به دیگری بدهد. در عوض نیم ارث را خودش بخورد. پس چند نفری را اجیر می‌کند و یادشان می‌دهد چگونه شهادت به ناحق بدهند. حاکم شهر هم آدم ساده‌لوح خوش‌باوری است که گول اطرافیانش را می‌خورد، اما خودش شریک توطئه نیست. در این نمایشنامه نیز عنصر زن مقام ارجمندی دارد و در پی آزادی خود است. سکینه خانم که وارث حقیقی است، دختر باشعور و سخنآوری است که به حقوق مدنی خود نیز هوشیار گشته، به عمه پیر کفتارش میگوید من کی به تو اذن دادم شوهر مرا انتخاب کنی، خودم وکیل خودمم. باز گوید خواهش دل به زور نیست. سرانجام راستکرداری افراد خرده پاست که شهادت دروغ یاران آقا مردان وکیل را فاش می‌گردانند و حق به حقدار می‌رسد.
اما داستان ستارگان فریب خورده یا یوسف شاه سراج، این داستان هم مأخذ تاریخی دارد. میرزا فتحعلی قضیه‌ای را که به روزگار شاه عباس گذشته از تاریخ عالم‌آرای عباسی گرفته بر آن پایه داستانی پرورانده که هدفش انتقاد تند نظام حکومت مطلقه و وضع دربار دولت استبدادی است. به علاوه اعتقادهای موهوم و سعد و نحس کواکب را تخطئه می‌کند و ریاکاری ملایان مردم فریب را نمایان می‌سازد. نویسنده احوال زمان خود را در ذهن دارد و چنانکه در نامه‌های او خواهیم دید برای اینکه دم به تله ندهد و در عین حال حرف‌هایش را هم بزند، هوشیارانه زمان وقوع آن را به گذشته می‌برد. در این کار بسیار ماهر است و همه جوانب قصه را می‌سنجد. از نظر ساختمان و اصول داستان نویسی جدید قصه کاملی است. ستارگان فریب خورده تصویری است از دولت شاه عباسی که اهل دولت و دربار و ملا و منجم جملگی مردمی بیخبر و چاپلوسند، گرفتار زنجیر تعصب و در پی تحریک و نیرنگ درباری. شخصیت مترقی و اصلاح طلب داستان در سیمای مرد قزوینی یوسف سراج متجلی است که از میان عامه مردم برخاسته و او در نظر ملاباشی مجرم و بالفطره و واجب القتل است. چند قطعه عبرت آموز داستان را که فکر نویسنده را آشکار می کند می آوریم. ملاباشی خطاب به شاه صفوی چنین گوید: در ملک اسلام موافق احادیث صریحه مالک تخت و تاج را واجب و اطاعه و شریف الذات نمی دانند. این درجه عالیه را حق امام و به نیابت امام از مجتهدین اعلم متعلق می دانند. اما من به جمیع خطیب‌ها نوشتم در همه ولایت‌ها در مساجد به منابر بالا رفته اعلان نمایند که همان احادیث به سلسله صفویه شامل نیست، زیرا که از خاندان نبوت و دودمان امامت ظهور کردند و واضح است که ائمه همان احادیث را در حق غیر فرموده است، نه درباره اولاد خود. همان ملاباشی که آن سخنان را به هم بافته در احوال یوسف سراج گوید: او از اجامر و اوباش مرید جمع آورده همیشه به ضرب و ذم علمای گرام و خدام شریعت زبان گشوده است. این ملعون به پیروان خیش تلقین ساخته که علمای گرام به مردمان عوام فریب می دهند. اجتهاد لازم نیست و خمس مال امام دادن خلاف است. گویا علما از آن جهت برای عوام در رأی مجتهد متوفی ماندن را جایز نمی بینند که بازار خودشان رواج بگیرد و علاوه بر این به دولت علیه بحث ها وارد می کنند که از کدخدا گرفته تا پادشاه و همه ارباب مناصب اهل ظلمه و قطاع الطریق است. هرگز از اینها برای ملک و ملت منفعتی عاید نیست. همیشه به هوای نفس خلق بیچاره را جریمه و مؤاخذه و معاقب می نمایند. در رفتار و کردارشان هرگز به قانون و قاعده متمسک نیستند. این قسم رفتار عمل اهل ظلمه و قطاع الطریق بوده که منحصر به این اشخاص شده است. برای اینکه نحوست کواکب دامن پادشاه صفوی را نگیرد، با کنکاش درباریان و ملاباشی یوسف سراج را به موقت به تخت سلطنت می نشانند تا از تأثیر احکام کیهانی به جزای خود برسد و به درک اسفل واصل شود. اما همین که یوسف سراج به فرمان روایی می رسد، منصب منجم باشیگری را بر می اندازد، چه از آن به جز ضرر برای دولت و ملت منفعتی ندارد. سپس به حکام ولایات دستور می فرستد که هرگز کسی را بدون تجویز قوانین شهر مورد مؤاخذه نیاورند، جریمه نکنند، از حکم قتل و بریدن اعضای بدن پرهیز جویند و مال مردم را به چپاول نبرند. به علاوه یوسف سراج دیروز و فرمانروای امروز اعلام می دارد حالت حکام ولایات ما بسیار شبیه است به زالوهایی که خونی مکیده و گنده و کلفت شده باشند. صاحب زالو آنها را گرفته فشاری بدهد که همه آن خونها را قی کنند. بعضی به همین جهت بمیرند و بعضی به ضعف و نقاحت به سر برند. یوسف شاه فرمان داد حکام نیک نفس را گرامی دارند و از میزان مالیات بکاهند، راه و پل و کاروانسرا بسازند، شفاخانه و مدرسه برپا دارند، هر کجا آب نیست آب بیاورند، بی سر و پایان را در سلک ملایان نپذیرند، امر قضاوت را از دست روحانیان بگیرند و به مردم صالح از اهل دولت بسپارند. وجوه میراث را به وسیله 4 تن از افراد امین به تنگ دستان هر ولایت برسانند. خمس و مال امام ندهند تا اولاد رسول از ذلت سؤال رهایی یابند و ملت دیگر مردم به کسب و کار پردازند.
پیشکش و پایاندازی را به کلی منسوخ دارند و حکومت را به اهل خدمت بسپارند. خلاصه یوسف شاه آیین داد نهاد و قوانین تازه وضع کرد و مجلس مشورتی از دانایان ملت تأسیس نمود. برای ایران ایام فیروزی و انبساط و اوان سعادت و اقبال رو داد. اما دوران ترقی و اصلاح دیر نپایید. وزیران و دیوانیان معزول فتنه انگیختند و شورش راه انداختند و یوسف دادگر را برانداختند. تاجدار صفوی بازگشت، کار به روال پیشین افتاد و عوض پادشاه حقیقی پادشاه مصنوعی بر ملک ایران حکومت فرمود. نکته بسیار قابل توجه عبارتی است که میرزا محمد جعفر قراچداغی ظاهراً به عنوان مترجم در پایان داستان افزوده: والله ی قدر، در صورتی که افراد انسان فرداً فرد اسباب تقدیرات خدایی بوده باشد، مسلماً هیئت مجتمع آن صاحب هر گونه و قابل انجام هر نوع امور معظمه خواهد بود. اجتماع نفوس و اتفاق قلوب برای هر گونه اراده در هر ایامی که تشکیل پذیرفته متحد شده است که انه آن ارادت مقدر و مصور گردیده و مکرر مشاهده شده، محتاج به اثبات نیست. ما خیال نمی کنیم آن فکر از خود مترجم باشد. به گمان نزدیک به یقین آن مطلب را به تلقین میرزا فتحعلی افزوده است. همکاری اجتماعی دست جمعی و همت ملی را در پیش بردن کارهای بزرگ همه جا میرزا فتحعلی تأکید کرده است. در مبحث عقاید سیاسی او خواهد آمد. از نمایشنامه‌ها کاملا دستگیر می شود که نویسنده تکنیک تئاتر نویسی را به درستی آموخته، دانای نازک‌کاری‌ها و فوت و فن آن است. چنان که خواهد آمد گفتار اندیشیده انتقایی او در هنر تئاتر مؤید همان معنی است. البته باید گفت که نخستین نمایشنامه او ملا ابراهیم خلیل کیمیاگر از نظرگاه ساختمان نمایشنامه عیب دارد، اما در آثار بعدی این کاستی رفع شده، بر مهارت فنی و پختگی او افزوده گشته است. کارش هنرمندانه است. کمدی‌های میرزا فتحعلی آینه اجتماعند، به زیر و بم روانی هر شخصیتی که نشان داده آگاه است و همگی اصالت دارند. عمل هر کس حقیقی است و شیوه فکر و بیانش طبیعی. مطلب زاید خیلی کم به چشم می‌خورد و هیچ مزاح بی‌مزه‌ای نمی‌کند. در همه آنها جنبه انسانی نویسنده بسیار قوی است. ایمان و عشق و امید دارد، اما ایمان و عشق و امید را فقط در جهان عینی جستجو می‌کند. این معنی خیلی عمده است که در بیشتر نمایشنامه‌ها مقام زن را بالا می‌برد و آن سنت شکنی است. زن که در جامعه مسلمان خوار و زبون بود، در پی حقوق آزادی و رهایی از قیود نظام اجتماعی خویش می‌افتد و پیروزمند می‌گردد. میرزا فتحعلی نویسنده زبردست شوخ طبع، آفریننده است. کارش انتقاد است، انتقادی که دید اجتماعی مترقی او را می‌رساند. هنرش طنز و تمسخر است و آن هنرمندی را در مرد خسیس و وزیر خان لنکران به حد رسانده است. همچنان که نمونه عالی انتقاد تیز او را در ستارگان فریب خورده می‌خوانیم. به حقیقت برای طنز نویسی آفریده شده، در نامه‌های خصوصی هم از آن دست بردار نیست. راجع به شکارهای ناصرالدین شاه در دوشان تپه به میرزا یوسف خان مستشار الدوله می‌گوید: از روزنامه‌های تهران بسیار شاکی و دلتنگم. این بقیه روزنامه سفر مازندران و این شکار پی در پی دوشان تپه نزدیک است که ما را از تفلیس بگریزاند. اندیشه‌های میرزا فتحعلی آخوندزاده، نوشته فریدون آدمیت، گویش میم کاف، پخش از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com داستان‌های نمایشی میرزا فتحعلی روشنگر اعتقاد اوست. به فلسفه رئالیسم ادبی بدون اینکه بخواهد آثار گذشتگان را تحقیر نماید، واقع بینانه معتقد از زمان تغییر یافته، افکار و ادبیات تحول پذیرفته. نویسندگان ما نیز باید آثار هنری تازه‌ای بیافرینند که به درد روزگار ما بخورد. برای ادبیات ترقیت قائل است. باید بیدار کننده اذهان باشد و آینه نیک و بد و زشت و زیبای اجتماع. می نویسد: دور گلستان زینت المجالس گذشته است. امروز این تصنیفات به کار ملت نمی آید. امروز تصنیفی که متضمن فواید ملت و مرغوب طبایع و خوانندگان است، فن دراما و رمان است. رمان نیز قسمتی از شعبه دراما است.
به دنبال آن می‌آورد در فرنگستان منصفان این فن به حسب استعداد هر یک از ایشان به درجات عالیه رسیدند و بلندنامی و اشتهار فوق‌العاده یافتند و مستحق تعظیم و تمجید ملت گشتند، به مرتبه‌ای که ملت بعد از وفات ایشان به جهت اظهار شکرگزاری در مقابل هنر ایشان امارات رفیع البنا یعنی نشانگاه بر سر مزار ایشان تعمیر کرده است. از جمله چنین اشخاص مستحق تعظیم مولیر و شکسپیر است و هم سایرین که تعداد هر یک لزوم ندارد. اندیشه خود را در فن تئاتر در مقدمه‌ای که بر مجموعه نمایشنامه‌ها نگاشته و در انتقادی که بر تئاترهای میرزا آقای تبریزی نوشته و همچنین ضمن نامه‌های خصوصی خود پرورانده است. زبده گفتارش را می‌آوریم. طبع آدمی را به غم و سرور تمایلی است طبیعی. آن دو حالت از تقریر و تحریر مصایب و مفرحات ظهور یابد و شرط عمده تأثیر همانا طرز تحریر و تقریر است. گاه باشد حکایتی به شیوه نامرغوب ذکر شود که آدمی را متأثر نگرداند، گاه همان حکایت به طریقی پسندیده ادا گردد و تأثیر بخشد. در مجالس روزخوانی هر دو کیفیت به نحو ناقص یا کامل دیده شده است. اگر نقل مصیبت یا بهجتی که از طبایع و اخلاق بشر مذاکره می شود کما فی الواقع مذکور شده و به طبیعت مستمع مقبول و مؤثر بیفتد. واضح و مصنف همان نقل را حکیم روشنروان و عارف طبایع انسانی میگویند و ناقل آن را سخنگوی قابل. فایده نقل مصیبت و بهجت بیان کردن اخلاق و خواص بنی نوع بشر است که مستمع به خوبی‌های آن خوشحال و عامل و از بدیهای آن متعظی و غافل گردد. در فرنگستان ارباب عقل سلیم به فواید این امر برخورده از عصرهای باستان عمارت‌های عالی به اسم تئاتر برپا کرده، گاه کیفیت مصیبت و گاه کیفیت بهجت را به واسطه تشبیه و تمثیل بیان می‌نمایند. در میان اهل اسلام تنها نقل مصیبت متداول بوده و آن هم در کمال قصور و نقصان، بدین معنی که وضع انشای مصائب موافق واقع و مطابق طبع انسانی به عمل نیامده است. ناقلان آن از روی بصیرت تربیت نشده، هر کس خودسر به این امر اقدام کرده از لوازمات جاهل و از شرایط آن غافل است. از این رو تشبیهات و در غایت رکالت ظهور می کند. به مثل آنجا که باید به زبان محاوره سخن گوید ورقی کاغذ به دست گرفته و با عبارت غلیظ مراسله می خوانند. اما نقل واقعیات بهجت فضا از طریق تشبیه هرگز رسم نبوده و تصنیفی نوشته نشده است. پس من نیز برای اطلاع مردم اسلام از این امر غریب بر سیبل امتحان 6 تمثیل و 1 حکایت نوشتم. مثل دیگر مصنقان متوقع نیستم و از نیک و بدش اغماض کنند، بلکه متمنی هستم که به این علم جدید مخبر شده به قدر قوه خیال خود به تصنیف کردن امثال آنها اقدام نمایند. از من همینقدر اندازه و نمونه نشان دادن و بانی کار شدن بود. این معنی را نیز آورده که باید به جای مجالس تعزیه تئاترهای فرنگستان در ایران برپا بکنیم. در جای دیگر از موضوع کمدی در چارچوب فن انتقاد و به قول خودش کریتیکا بحث می کند. معتقد است نوشته های پیشینیان سراسر پند و اندرز است و در اصلاح خوی مدنی پند و اندرز ثمری ندارد. همانا انتقاد تمسخرآمیز است که جان دارد و بر دل می نشیند. کریتیکا بی عیب گیری، بی سرزنش، بی استهزا و بی تمسخر نوشته نمی شود. سخنی که نه به رسم کریتیکا بلکه به رسم موعظه و نصیحت مشفقانه و پدرانه نوشته شود و در طبایع بشر بعد از عادت انسان به بدکاری هرگز تأثیر نخواهد داشت، بلکه طبیعت بشری همیشه از خواندن و شنیدن مواعظ و نصایح تنفر دارد. اما طبایع به خواندن کریتیکا حریص است. به تجارب حکمای اروپا و بر براهین قطعیه به ثبوت رسیده است که قبایح و ضمایم را از طبیعت بشر به هیچ چیز قل نمی کند مگر کریتیکا و استهزا و تمسخر. اگر نصایح و مواعظ مؤثر می شد، گلستان و بوستان شیخ سعدی رحمت الله من اول و الی الاخره وضع و نصیحت است. پس چرا اهل ایران در مدت 600 سال هرگز ملتفت مواعظ و نصایح او نمی باشند؟ ظلم و جور آنان فنن در تزاید است نه در تناقض.
فن کریتکا در منشآت اسلامی تا امروز متداول نیست. از این جهت شما از این قبیل چیزها وحشت می کنید. نهایت برای تربیت ملت و اصلاح و تهذیب اخلاق همکیشان و برای نظم دولت و انفاذ اوامر و نواهی آن نافع تر از کریتکا وسیله‌ای نیست. مثلا واعظی و ناصحی کتابی نوشته مشفقانه و پدرانه عدم وجود کیمیا را در عالم به مردم حالی می کند. از طرف دیگر شخصی پیدا شده نمی گوید که کیمیا وجود ندارد. فقط حکایت ملا ابراهیم خلیل را بر سمت کریتکا و استهزا نوشته و بین الناس منتشر می سازد. کدامی که از این دو تصنیف در تباهی بشری موثرتر است؟ آشکار است که حکایت ملا ابراهیم خلیل. همان وجهه نظر خود را در نامه‌ای که به میرزا یوسف خان مستشار الدوله نگاشته پرورانده است. نامه محرمانه است و پیامی برای میرزا محمد جعفر قراچه‌داغی فرستاده. به مستشار الدوله میگوید این مطالب را برای او بخوانید. بعد کاغذ را نزد خودتان نگاه بدارید. معلوم است هنوز قراچه‌داغی را در سلک یاران همراز خود نمی‌دانسته. خطاب به او می‌نویسد برادر من میرزا محمد جعفر درجه عقل و شعور وزرای شاه عباس اول در حکایت یوسف شاه بر شما پوشیده نیست. نمی بینید که در وزرای دولت و بزرگان قوم برای نجات دادن شاه عباس از تأثیر نحوست بی‌معنی کواکب چه تدبیر طفلانه به کار بردند؟ این هم که افترا نیست. تاریخ عالم‌ها را در برابر چشم شماست. نگاه توانید کرد. از دور شاه عباس تا این عصر برای ملت ایران در عالم تربیت از تأثیر عقاید باطل ترقیات روی نداده است. شاید تفاوتی بوده باشد، اما خیلی جزئی. در سیاست مفسدین با بیان چه حرکت‌های خنک از اولیای سلطنت ناشی شده است که آدم از بی‌تربیتی و وحشی خصلتی ایشان انگشت تحیر به دندان می‌گزد. اگر این حرکت‌ها را خاطر نشان نکنی، آگاه و متنبه نمی‌گردند و در غفلت می‌مانند. اگر خاطر نشان می‌کنی، تعرض شمرده می‌شود. پس چه باید کرد؟ اما صلاح ملک و ملت مقتضی آن است که خاطر نشان شود. فن کریتکا همین است. این گونه مطالب را با مواعظ و نصایح بیان کردن ممکن نیست. امروز در هر یک از دول اروپا روزنامه‌های ساتریق یعنی روزنامه‌های کریتکا و حجب در حق اعمال شنیعه هموطنان در هر هفته مرقوم و منتشر می‌گردد. دول اروپا بدین نظم و ترقی از دولت کریتکا رسیدند، نه از دولت مواعظ و نصایح. آن مباحث از مهمترین و ارزنده ترین نوآوری‌های میرزا فتحعلی است. اندیشش بر مایه و پخته، وجهه نظرش روشن، اصول عقیده‌اش درست است، اما در تأثیر اجتماعی نمایشنامه و داستان از نظر تهذیب اخلاق غلو می‌کند. نه مراد آن آثار حتماً و همیشه اصلاح اخلاق مدنی است و نه اینکه ادبیات را می‌توان عامل نیرومندی در پاکیزگی خلق و خوی ملتی به شمار آورد. فساد و انحطاط اخلاقی پدیده اجتماعی پیچیده است. نخست باید علل آن را تشخیص داد، سپس به چاره‌جویی اجتماعی آن برخاست. تئاتر داروی اصلی دردهای اجتماعی نیست و اساساً چنین انتظاری از آن نداریم. اما در این که ادبیات میتواند در روشن ساختن ذهن جامع و نشر اندیشه و تمیز، زشتی و زیبایی و واقعیات اجتماع تأثیر عمده‌ای ببخشد تردید نباشد. میرزا فتحعلی مجموعه نمایشنامه‌های خود را برای چند تن از بزرگان ایران فرستاد. همه به یک مضمون نوشت: این نوع تصنیف را در ممالک اسلامی من بانی شدم. نباید این گونه اعتراضات استهزاآمیز را به پاره اطوار و اخلاق نکوهیده مسلمانان حمل بر عدم تعصب و عدم حب ملت بکنند، زیرا که از این اعتراضات غرض تنبیه است بر دیگران که از اخلاق ذمیه احتراز نمایند. با مزه اینجاست که به میرزا یوسف و مصطفی ممالک گوید: پاره تصنیفات غریبه از قلمم بیرون آمد. مشهورترین و نافعترین آنها در فن شریف دراما یعنی تئاتر است. ولی گویا نمی‌دانست که مستوفی الممالک خود استاد کیمیاگر بود و کیمیاگران هندی را دور خود گرد آورده و داستان ملا خلیل به او هم ربطی پیدا می‌کرد. البته نه از جهت افسونگری، بلکه از نظر اعتقاد موهوم آن وزیر مملکت به کیمیاگری.
در بی‌اطلاعی بزرگان ایران از هنر داستان نویسی مطلبی را آورده که شنیدنی است. مردم ایران هنوز مفهوم رمان نویسی را نمی‌دانند. حتی فرهاد میرزا مترجم جام جم هنگام عبور از تفلیس گفت میرزا فتحعلی در تاریخ عالم آرا و نقل یوسف سراج آنقدر تفصیل نیست که تو نوشته ای. چرا آنقدر تفصیل را اضافه کرده ای؟ جوابش گفتم من مگر تاریخ نوشتم که هرچه به وقوع آمده است تنها آنها را به قلم بیاورم. من مطلب جزوی را دستاویز کرده از خیال خود به آن بسط دادم و سبک مغزی وزرا و ارکان دولت آن زمان را فاش کردم که با آیندگان عبرت شود. این قسم تصنیف را رمان میگویند که نوعی از فن دراماست. پس از این توضیح معتمددوله ساکت شد و معلوم گردید که او نیز از رسم و سیاق تصنیفات اروپاییان خبر ندارد. میرزا فتحعلی در پی ترجمه آن داستانها به فارسی بود. دنبال مترجم ورزیده‌ای میگشت. نخست قرار بود که میرزا آقای تبریزی مترجم سفارت فرانسه در تهران که او را خواهیم شناخت به این کار همت گمارد، اما گویا از عهده بر نیامد. بعد که میرزا فتحعلی با جلال الدین میرزای قاجار دوستی به هم رسانید، در 1287 به او نوشت اگر شخصی از فضلای تهران که بالا ساله فارسی زبان باشد اما زبان ترکی را کما ینبغی بفهمد، این تمثیلات را به همان قواعد و شروط و رسوم که در کتاب اشاره شده است از زبان ترکی به زبان فارسی ساده بیکم و زیاد و بدون سخن پردازی و قافیه چینی مطابق اصطلاح خود فارسی زبانان در دایره سیاق تکلم نه در دایره سیاق انشاء ترجمه کند و به چاپ رسانیده منتشر سازد. هر آینه نسبت به ملت خدمتی بزرگ خواهد کرد. در ذهن پیشنهاد کرد ممکن است که مجلس تشبیه به بعضی حکایات آنها را گاه گاه در انجمن احیا مانند تئاترهای اروپا با البسه و تشکلات هر یک از افراد مجالس برپا نموده محظوظ شده باشید. جلال الدین میرزا یکی از اهل قلم میرزا محمد جعفر قراچه‌داغی را که در این زمان منشی تحقیق دیوانخانه بود معرفی کرد. قراچه‌داغی برخی از کارهای نویسندگی آن شاهزاده را نیز به عهده داشت و گرایشی به شیوه افکار او یافته بود. بیدرنگ به ترجمه نمایشنامه‌ها و داستان ستارگان فریب خورده دست زد. حکایت ملا ابراهیم خلیل کیمیاگر نخستین نمایشنامه‌ای بود که در 1287 به فارسی برگرداند. میرزا فتحعلی آن را پسندید. ضمن نامه‌ای به میرزا یوسف خان مستشارالدوله نوشت میرزا محمد جعفر حکایت ملا ابراهیم خلیل را بسیار مطابق و مرغوب ترجمه کرده بود. نوشتم که به چاپ برساند. از خود میرزا محمد جعفر نیز به این زبان سپاسگزاری کرد. آفرین، آفرین، صد آفرین به قلم مشکین رقم شما. ملا ابراهیم خلیل را بسیار بسیار مطابق و مرغوب ترجمه کرده اید و از اصل نسخه ترکیه عدول ننموده اید. شرط عمده این است که در ترجمه به عبارات اصل نسخه نه چیزی زاید شود نه چیزی از آنها ناقص گردد. بهتر از این ترجمه نمیتوان کرد. از ترجمه و نگارش قراچه‌داغی به اندازه‌ای خرسند بود که در همان نامه گفت لازم نیست ترجمه تمثیلات دیگر را برای ملاحظه به تفلیس بفرستد. من به قلم شما بالکلیه اعتبار و اعتماد دارم. خواهش کرد زودتر آنها را به چاپ برساند. در ضمن نکته جویی‌هایی در ترجمه پاره‌ای الفاظ می‌کند که نهایت دقت و سنجش لغوی نویسنده را می‌رساند. از جمله ترجمه عنوان حکیم چولولو به حکیم بیابانی درست نیست. لفظ چول به زبان ترکی جل اسب است و باید او را حکیم جلپوش یا کپنکپوش ترجمه نمود. در مورد دیگر کلمه قفلجم به ترکی شراره‌های آتش را گویند که در فارسی عبیزه و خدره و ستارچه می‌نامند. شما چطور قراچه‌داغی هستید که این لفظ را نمی‌دانید؟ من این لفظ را در قراداغ یاد گرفتم. از شرحی که قراچه‌داغی منتشر کرده معلوم می شود پولی برای چاپ آن در بساط نداشته است. در هر صورت سرگذشت ملا ابراهیم خلیل به سال 1288 و دیگر نمایشنامه‌ها و داستان ستارگان فریب خورده در 1290-1291 در تهران انتشار پیدا کرد. عنوان مجموع آنها تمثیلات است و یک جا به نام کتاب تماشاخانه خوانده شده است. نویسنده و مترجم لغت تمثیل را به معنی داستان نمایشی و مرادف دراما به کار برده است. قراچه‌داغی مقدمه اندیشه‌ای بر تمثیلات نگاشته که وجهه نظر میرزا فتحعلی در آن منعکس است.
از آنجا که فن تئاتر که اصلح و اهم و اول وسیله ترقی است هنوز در ایران تا به امروز مشهور و به زبان فارسی مستور و متداول نشده بود، به ترجمه این تمثیلات همت گردید تا از فواید مستورش خاص و عام بهره‌یاب گردند. باید دانسته شود که مراد از فن کمدی تهذیب اخلاق است. در ضمن مکالمه مضحکه به عبارت سهل و مصطلح به طرز تماشاخانه‌های فرنگستان به طور عمل در صورت تشبیه، یعنی شناختن زشت و زیبای خوی انسان است، به تماشای شکل و شباهت و شنیدن سخنان خوشمزه بی اغراق و موافق طبع. و در آن لازم است امثال اتفاقیه و حادثات واقع را کماهی بی میل و غرض به مردم نشان دهند. این ترجمه صرف نظر از فواید عامه فایده خاص نیز دارد، بدین معنی که برخلاف سلیقه چیزنویسان قدیم از قید عبارات مفلقه و الفاظ مشکل رهانیده و به زبان عوام سخنان روان و کلمات مأنوس و عبارات معروف نگاشته شده است. در واقع به زبان فارسی تا کنون به این سادگی و بی حشو و زوایدی نمونه‌ای نوشته نشده است. امید است که برای برادران ملتی سودمند افتد. اندیشه‌های میرزا فتحعلی آخوندزاده، نوشته فریدون آدمیت، گویش میم کاف، پخش از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com جانشین بلافصل میرزا فتحعلی بنیانگذار ادبیات نو میرزا آقای تبریزی است. تحت تأثیر مستقیم میرزا فتحعلی و با الهام از آثار او در حدود سال 1287 3 نمایشنامه نوشت: سرگذشت اشرف خان، حکومت زمان خان در بروجرد، حکایت شاه قلی میرزا در کرمانشاه. میرزا آقا دومین نمایشنامه نویس است و انتساب آن 3 اثر او به میرزا ملکم خان به کلی خطاست. میرزا آقا از تحصیل کرده های دارالفنون بود. زبان فرانسوی را آموخته با زبان روسی آشنایی داشت. البته زبان ترکی را هم خوب می‌دانست. در خدمت وزارت امور خارجه به مأموریت استانبول و بغداد رفته بود. در مراجعت قریب 7 سال به عنوان منشی اول در سفارت فرانسه در تهران کار می‌کرد که 3 داستان نمایشی مزبور را پرداخت. میرزا آقا از تحصیل کرده های دارالفنون بود. زبان فرانسوی را آموخته با زبان روسی آشنایی داشت. البته زبان ترکی را هم خوب می‌دانست. در خدمت وزارت امور خارجه به مأموریت استانبول و بغداد رفته بود. در مراجعت قریب 7 سال به عنوان منشی اول در سفارت فرانسه در تهران کار می‌کرد که 3 داستان نمایشی مزبور را پرداخت. نخست در صدد برآمد که تئاترهای میرزا فتحعلی را از زبان ترکی به فارسی برگرداند، اما از ترجمه خویش خرسند نبود. در واقع از عهده‌اش برنیامد. به همین جهت از نظر نشر فکر نمایشنامه نویسی و داستان پردازی جدید میرزا محمد جعفر قراچداغی به عنوان مترجم آثار میرزا فتحعلی حقی مسلم دارد. میرزا آقا در نامه خود به میرزا فتحعلی می‌نویسد: از وقتی که از ملاحظه کتاب ترکی تصنیف آن سرور محظوظ شدم، از نکات شیرین و عبارات دلنشین آنها که موجب انواع عبرت و تربیت است، بصیرت حاصل کردم. بر خود لازم شمردم که در این شیوه خجسته و سبک و سیاق پسندیده با آن سرور معظم تقلید و پیروی نمایم و مریدانه بساط ارادت بیارایم. اول خواستم کتاب تئاتر را چنان که خواسته بودید به زبان فارسی ترجمه کنم. دیدم که ترجمه لفظ به لفظ حسن استعمال الفاظ را میبرد و ملاحت کلام را میپوشاند. در حقیقت حیفم آمد و ترجمه را موقوف داشتم. لحاظا مختصری به همان سبک و سیاق در زبان فارسی جداگانه نوشتم. میرزا آقا داستان‌های نمایشی خود را برای میرزا فتحعلی فرستاد و خواهش کرد چند وقتی این کتاب از بعضی نظرها پوشیده بماند تا وقت اشتهار آن برسد. میرزا فتحعلی از دقت در آنها چیزی فرو نگذاشت. عشق او را به ترقی دادن فن داستان نویسی از پاسخی که داد باید شناخت. در ربیع الاول 1288 مقاله بلندی به میرزا آقا فرستاد که حاوی نقد ادبی در آیین تئاتر نویسی با توجه به نمایشنامه‌های او می باشد.
نوشت: شما را 1000 تحسین و آفرین می‌فرستم. امیدوارم در فن دراما همیشه صرف اوقات خواهید کرد و ترقیات زیاد خواهید نمود و به دیگر هموطنان و همزبانان و همکیشان خودتان در این فن راهنما خواهید بود. اما چون هنوز اول کار شماست، لذا مرا لازم است که پاره قصورات آن را برای شما نشان بدهم که بعد از این با بصیرت بوده باشید تا به تصنیف شما در این فن از هیچ کس جای ایراد نشود و تصنیف شما مقبول خاص و عام گردد. نخست تالار تئاتر و آقتور یعنی ماهران فن دراما را که میرزا آقا آنها را ندیده بود وصف می کند. به دنبال آن به تکنیک نمایش نامه نویسی می پردازد. تضاد شخصیت ها از اصول داستان نمایشی است و این معنی در سرگذشت اشرف خان خوب مجسم نگردیده است و نویسنده را راهنمایی می کند که چگونه آن عیب را مرتفع سازد. به علاوه باید این مطلب را در آن داستان افزود که شهریار بر اشرف خان و طرار خانم و صوفی غضب بکند و جمیع مایملک ایشان را بگیرد که خسر دنیا و آخرت بشوند. سفارش می نماید که تصویر زمان حال را در گذشته ترسیم کند، از آن که نقل این جور چیزها درباره بزرگان معاصر محل خطر است، وانگهی در مملکتی مثل ایران که هنوز به عمل چاپ و تصنیفات ارباب خیال آزادی مطلق داده نشده است، پس چه باید کرد؟ مطلب نیز خیلی عمدگی دارد، نوشتنش واجب است، چاره کار آسان است. زمان حکومت اشرف خان را به دوره یکی از پادشاهان صفوی ببرید، مگر عهد شاه عباس اول، چون که دولتش با نظم بود. سپس هرچه می‌خواهید بگویید. در آن صورت هیچ کس گریبان شما را نمی‌تواند گرفت و معاصرین هم حساب خودشان را از این سرگذشت خواهند برد. به علاوه اگر اسم اشرف خان در زمره معاصرین معروف است، تغییرش بدهید. پایتخت هم اصفهان است، نه دارالخلافه تهران. در خصوص نمایشنامه دوم، ایرادش این است که عمل زمانخان به اصطلاح امروزی ما نقش او جاندار عرضه نگشته و بهتر است نام داستان به کوکب عاشق کش تبدیل گردد، زیرا عمل او و قاسم دهباشی از همه دلنشین تر است. از آن گذشته چون ذهن تماشاچیان تئاتر همه متوجه او می باشد، سخنان مؤثر و قوی را از زبان او بیاورید. زور قلم شما را در این عبارت خواهیم دید انشاءالله. بعد زمینه‌ای برای تغییر مجموع عبارت‌های آن داستان به دست می‌آید. همه مطالب را پس و پیش و کم و کسر می‌کند و چیزهای دیگری می‌افزاید. تأکید می‌نماید که هرچه با واقعیات جور در نمی‌آید حذف گردد. از آن جمله چطور ممکن است کسی بگوید دخترم را خودم خواهم گرفت؟ وا ویلا، مگر این چنین حرف‌ها را در فرنگستان در مجلس تئاتر پدر در حق دختر خود می‌تواند گفت؟ درباره نمایشنامه سوم گوید سرگذشت شاه قلی میرزا سراپا بد است، آن را بسوزانید. ایرج میرزا حرکتی بدی کرده، بر سر عموی خود رسوایی فراهم آورده است و سلام. این قبیل حرکات فیما بین مردم عمومیت ندارد. بازیچه لغو بیمزه است با استهجانات زیاد. اصرار می‌ورزد که همه الفاظ مستهجن حذف گردد و موارد آن را ذکر می‌کند. میرزا فتحعلی صمایمانه می‌نویسد دلتنگ مشوید که زحمت شما را تجدید می‌کنم و در تصنیف عجله مکنید. این تصنیف از شما به روزگاران یادگار خواهد ماند. باید کامل و بی قصور و مقبول طبایع باشد تا خواننده خیال نکند که مصنف از شروط فن دراما اطلاع ندارند. مطابقت کامل به جمیع شروط آن واجب است و غفلت از آن شروط به هیچ وجه جایز نیست. سفارش می کند آن داستانها را پس از تکمیل به چاپ برسانند و به جوانان قابل نورسیده هم فن دراما را تعلیم نمایید که هر یک از ایشان در این فن که اشرف فنون اهل اروپا است چیزی خیال کرده بنویسید. از اینکه آیا میرزا آقا نکته‌جویی های سنجیده و درست میرزا فتحعلی را در تجدید نظر و اصطلاح سه داستان نمایشی خود به کار بسته است آگاهی نداریم. متن اصلی آن نمایشنامه‌ها در 1340 قمری به عنوان 3 تئاتر منسوب به مرحوم میرزا ملکم خان از روی نسخه دکتر روزن وزیر امور خارجه و شرق شناس آلمانی در مطبعه کاویانی بلن به چاپ رسیده است. همچنین توسط پروفسور بریکتو به زبان فرانسوی ترجمه گردیده به نام کمدی‌های ملکم خان در بروکسل انتشار یافته است.
اما چنان که دانستیم نمایشنامه‌های مزبور هیچ ارتباطی با میرزا ملکم خان ندارد و بیش از این حق میرزا آقای تبریزی نویسنده حقیقی آنها ادا نشده است. فصل سوم، اصلاح و تغییر خط، ابزار ترقی. اندیشه اصلاح و تغییر الفبا از آثار برخورد تمدن مشرق و مغرب و استیلای تمدن اروپا است. پیشرو آن فکر و سازنده خط جدید در جامعه‌های اسلامی میرزا فتحعلی است و از او به عثمانی سرایت کرد. با تصادم مغرب و مشرق و تجربه‌های عینی که از آن به دست آمد، این هوشیاری اجتماعی در ایران و عثمانی پیدا شد که از یک سو در علل تنزل تاریخی و در ماندگی مادی خود تعقل نمایند، از سوی دیگر در راه ترقی جدید و اخذ دانش و فن اروپایی بیندیشند. این معنی به درستی دانسته نشده که حتی از نظرگاه هوشمندانی که موضوع وجوب اصلاح الفبا را مطرح ساختند، این دو مسئله یعنی تعلیل تاریخی عقب افتادگی مشرق و تفکر در اخذ تمدن غربی دو مطلب کاملا متمایز بودند. به عبارت دیگر، اهم از این که همبستگی حقیقی میان الفبای دشوار عربی و عقب افتادگی جهان اسلامی وجود می داشته یا نه، باز این موضوع مطرح بود که در راه تجدد و پیشرفت جدید آیا اصلاح و تغییر الفبا از شرایط اساسی به شمار می رود یا نه؟ اگر حالا به این مسئله جواب منفی می دهیم، هیچ هنری نکردیم از آن که نمونه‌های مشخص جانداری در آزمایشگاه تاریخ در برابر چشم داریم. مشاهده می کنیم که برخی جامعه‌های مشرق زمین با الفبایی 100 برابر دشوارتر و خرابتر و بدتر از خط موجود ما به پیشرفت‌های بزرگی در دانش مادی و تفکر مدنی نایل گردیدند که ما حتی از مراحلی که آنان پیمودند چه بسیار دوریم. طرف این که همان جامعه‌ها با خط خراب و دشوارشان دست کم یکی دو نسل پس از جامعه‌های اسلامی بیدار گشتند و به خیال اصلاح و ترقی افتادند. زمانی که میرزا فتحعلی نخستین بار موضوع اصلاح الفبا را مطرح ساخت، سال 1274 و 5 سال پس از او طاهر منیوف پاشا در عثمانی و اندکی بعد میرزا ملکم خان همان مسئله را عنوان کردند، تجربه‌های متحقق زمان ما را در پیش خود نداشتند. از این رو بحث درباره اصلاح و تغییر خط، گذشته از ارزش عملی آن هرچه باشد، از نظر سیر فکر در خاورزمین در خور اهمیت است. دیگر اینکه دلایلی که میرزا فتحعلی 100 سال پیش در لزوم اصلاح و یا تغییر خط آورده، جامعه گفته‌های همه هواخواهان آن فکر از آن روز تا به امروز است. هر کس در ایران و عثمانی چیزی در تایید آن نوشته، حاشیه مکرری است بر نوشته اصیل میرزا فتحعلی. این خود حد گسترش افق فکری او را می‌نماید، هرچند در اصل مطلب هم عقیده او نباشیم. جنبه فنی موضوع اصلاح و یا تغییر الفبا، دشواری‌ها و کاسی‌های خط ما به خوبی دانسته شده و 100 سال است که درباره آن حرف زده‌اند. پس این جنبه مطلب را به اشاره می‌گذاریم. همچنین دلایل و براهین هواداران اصلاح و یا تغییر خط شناخته گردیدند. کافی است که چکیده اندیشه میرزا فتحعلی را بیاوریم. اما دو جنبه موضوع ناگفته مانده. یکی تفصیل کار میرزا فتحعلی در ایران و عثمانی است که داستان دلکشی دارد. دیگر اینکه پاره عقاید مهم اجتماعی خود را در کالبد و مبحث الفبا آورده است. در این گفتار بیشتر به همین دو جنبه مطلب می‌پردازیم و سیل تحول فکری نویسنده را باز می‌نماییم. این تذکر اجمالی لازم است که آگاهی بر معایب گوناگون الفبای عربی تازگی ندارد. دانشوران ایرانی 1000 سال پیش از این به آن کاسی‌ها پی بردند. ابوریحان با نبوغ علمی استثنایی خود همه آن نواقص و اشکالات را تمیز داده، مجموعهشان را آفت عظیم خط عربی نامیده است. آن ایرادها به ارث به خط فارسی رسیده، وگرنه زبان ما از برخی جهات بر زبانهای اروپایی برتری دارد و آن حقیقت علمی است. بد نیست که رأی انگلیس را هم در این مورد بدانیم. اگر این الفبای لعنتی عربی نبود که در آنگاه 6 حرف پشت سر هم یک شکل و یک ریخت دارند و حروف صدادار ندارند، من حتما تمام دستور زبان فارسی را در ظرف 48 ساعت می‌آموختم. اما برای ویتلینگ نداشتن زبان فارسی بدبختی است، چه او در زبان فارسی زبان جهانی خود را به تمام معنی حاضر و آماده می‌یافت.
اما میرزا فتحعلی مسئله خط را در رابطه با جهان نو و دانش و مدنیت غربی مطرح کرد. رساله خود را به نام الفبای جدید برای تحریرات سنه اسلامیه که عبارت از عربی و فارسی و ترکی است در سفر 1274 نوشت. یعنی درست وقتی که از داستان نویسی دست شست، به کار اصلاح خط و بعد به تغییر آن پرداخت و تا قریب 15 سال بعد در آن راه تلاش می‌کرد. در کتابچه الفبای جدید و نوشته‌های دیگر خود همه کاستی‌ها و دشواری‌های اصلی خط فارسی را با ذکر مثال‌های گوناگون شرح می‌دهد. همسانی شکل حروف، تمایز حروف به نقطه، تغییر اشکال حروف بر حسب جای آنها در کلمه، خارج بودن حرکات از لغت، فقدان چند حرف صامت و مصوت لازم در الفبای فعلی. اندیشه میرزا فتحعلی در 2 مرحله متمایز تحول کلی یافت. یکی مرحله اصلاح الفبا، دوم تغییر خط. در مرحله نخست نقطه‌های حروف را دور انداخت، وجه تمایز حروف را همان شکل حروف قرار داد. حرکات یعنی اعراب را جزو حروف پهلوی آنها نوشت. بعدها بر این طرح او ملکم خان ایران گرفت و تقطیع حروف را نیز لازم شمرد. یعنی حروف باید در هر حال مفرد باشند. میرزا فتحعلی پیشنهاد ملکم را پذیرفت و در طرح اول خود تجدید نظر کرد. به میرزا یوسف خان می نویسد: با خواندن کتابچه ملکم رجحانیت حروف مقطعه را و منفصله را بر حروف متصله در ترکیب کلمات قبول کردم. در ضمن به منظور آسان کردن جمله بندی علامات مشخصی اختراع کرد، شامل علامت سوال، تعجب، تأمل، نقطه گفته دیگران، ندا، بیان تأسف. این علامات در تحریرات و محاورات مکتوبه غایت لزوم دارند که مطلب به واسطه آنها کماهو حق وضوح یابد. اما معلوم نیست چرا همان نشانه‌های ساده‌ای که در جمله بندی‌های زبان‌های فرنگی جاری هستند انتخاب نکرده و علامت‌های کج و کلی از پیش خود درآورده است. در مرحله دوم فکر میرزا فتحعلی به کلی تغییر یافت. معتقد گردید که اصلاح الفبا چندان فایده‌ای ندارد. خط باید عوض شود و الفبای لاتینی جایگزین آن گردد و البته از سمت چپ به راست نوشته شود. بر این پایه طرح تازه‌ای ریخت و آن نمودار تحول تکاملی اندیشه اوست. فکر اصلاح خط کی در ذهن میرزا فتحعلی پیدا شد؟ آن فکر را از کجا گرفت؟ انگیزه‌اش چه بود؟ پاسخ پرسش اول این است: نمی‌دانیم. تخمین و تقریب هم به درد نمی‌خورد. از سرچشمه اندیشه‌اش تا اندازه‌ای باخبریم و آن آزمایش تاریخی پتر است در روسیه. میرزا فتحعلی می‌نویسد: پتر دید که خط قدیم روس‌ها مانع ترقی ملت است در علوم. آن را ترک نموده با حروف لاتین خطی نو ایجاد کرد. عوام و کشیشان و اشراف مملکتش بر مخالفتش برخاستند. فریاد زدند که دین ما از دست خواهد رفت. پتر به حرف احمقها اصلا اعتنا نکرده و در عزم خود مردانه بود. به سبب همین خط جدید انا را به ترقی نهاد. باز می آورد چون پتر دید که روحانیان از خواندن و یاد گرفتن رسم جدیدش ابا کردند، از ایشان دست برداشته فرمودند: شما بمانید با خط قدیم خودتان، من رسم جدید خودم را به اهتمام رعایا و نجبای مملکت خودم مجری خواهم داشت و تا امروز کتب روحانیان روس در کلیساها در خط قدیم روسی باقی است و در اشکال و نقصان برادر خط ماست. در جواب پرسش سوم ممکن است به نگاه سطحی چنین دلیل آورد که بیزاری نویسنده از عنصر عرب و متعلقات عربی او را به تغییر خط عربی برانگیخت. برهان به ظاهر موجهی هم در تایید این حدس در دست داریم. می نویسد: یکی از آثار شوم غلبه تازیان وحشی بر مرز و بوم ایران این است که خطی را به گردن ما بستند که به واسطه آن تحصیل سواد متعارف هم برای ما دشوارترین اعمال شده است. الان منتهای تلاش از آرزوی مصنف کمال الدوله این است که ملت خود را باری از دست این خط مردود و ناپاک که از آن قوم به یادگار مانده است خلاص کرده، ملتش را از ظلمت جهالت به نورانیت معرفت برساند. اگر به این آرزو فیروز شود، زهی نیکبخت خواهد شد و از دنیا کامیاب رحلت خواهد کرد. اما چون به عمق اندیشه میرزا فتحعلی پی ببریم، آن توجیه کافی نیست، به دلیل اینکه هرچند نسبت به عنصر تازی نفرت داشت، در مرحله نخست که اصلاح الفبا را پیشنهاد کرد، همان حروف عربی را نگاه داشت، چنان که دشمن همه ادیان و همه دیناوران بود، اما نگفت بیاییم و دین را براندازیم، بلکه اصلاح آن را واجب شمرد.
مقصود این است که اندیشه میرزا فتحعلی در اصلاح و تغییر خط عکس‌العمل عینی او بود، از عقب افتادگی مادی و معنوی جامه‌های اسلامی و مبنای عقلی داشت، نه عاطفی. و نیز اینکه برخی حکم قطعی نمودند که میرزا فتحعلی از اول خیال برانداختن الفبای عربی و معمول داشتن الفبای لاتینی را در سر داشت، مورد تایید ما نیست. همچنین درست نیست که بگوید اصلاح خط را به عنوان حیله‌ای برای جلوگیری از مخالفت ارباب دین پیشنهاد نموده بود. در آن زمان معتقد به اصلاح بود، نه تغییر خط. و همین سبب وقتی که به تغییر الفبا اعتقاد پیدا کرد، به اشتباه سابق خویش اعتراف نمود و بدون مجامله گویی نقشه عوض کردن الفبا را اعلام داشت. دو عامل تازه در ذهن میرزا فتحعلی تا اندازه‌ای مؤثر افتاد. او را در عقیده تغییر خط راسخ گردانید. یکی مضمون نامه شارل میسمر، فرانسوی مشاور فؤاد پاشا صدر اعظم عثمانی. او تغییر الفبای ترکی و اخذ الفبای لاتینی را پیشنهاد کرد و دیگر آزمایش عملی دولت روس پس از تصرف داغستان. به ملکم می نویسد دولت روس پس از تسخیر داغستان، یعنی از 2 سال پیش، برای زبانهای مردم آوار و چچن و چرکس الفبای جداگانه‌ای با حروف لاتینی درست کردند و در مدارس آنجا که تازه گشادند خط جدید را تدریس می کنند و پاره کتاب‌های اسلامی را به همان خط برگرداندند. آنان صاحب سواد و علم خواهند شد، اما اهل بسایط قفقاز قریب به 2 میلیون از نکبت خط قدیم اسلام مثل حیوان هنوز کور و بی سواد مانده‌اند. ولی چنان که خواهیم دید دولت روس با نقشه میرزا فتحعلی در اصلاح یا تغییر خط در ایران و عثمانی مخالف بود. اندیشه‌های میرزا فتحعلی آخوندزاده، نوشته فریدون آدمیت، گویش میم کاف، پخش از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com آرمان نویسنده را از زبان خودش بشنویم. غرض من از تغییر خط اسلام این بود که آلت تعلم و علوم و صنایع سهولت پیدا کرده، کافه ملت اسلام شهری یا دهاتی، حضری یا بدوی، ذکورن و یا اناسن، مانند ملت پروس به تحصیل سواد و تعلیم علوم و صنایع امکان یافته پا به دایره ترقی گذارد و رفته رفته در عالم تمدن خود را به اهالی اروپا برساند. گفتیم که یک جهت تفکر او را تعلیل عقب ماندگی ملل مسلمان می سازد و جهت دیگر آن معطوف به اخذ دانش و مدنیت غربی است. سبب عقب افتادن ایشان در مراحل سیویلیزاسیون عدم آلت علوم و صنایع است. مثلا جغرافیا را چطور یاد می توان گرفت وقتی که اسماء مواضع اماکن را با حروف اعلام تصریح کردن ممتنع است. طب را، فیزیقا را، ماتیماتیقا را، علم معاش را و امثال این علوم و صنایع را چگونه توان آموخت وقتی که اصطلاحات جدید اهل اروپا در این علوم را ما سابقا نشنیده ایم و ناشیده به تصریح آنها با حروف خودمان قادر نیستیم. انواع کتب را از سنه اروپاییان به زبان عربی یا فارسی یا ترکی چگونه ترجمه بکنیم وقتی که در لغات سنه ثلاثه خودمان اصطلاحات علوم آن کتاب را نداریم و ناچاریم که آنها را به عینه به زبانهای خودمان نقل بکنیم. از آن گذشته دشواری ختمایه رواج بیسوادی عامه مردم گشته است. از این جهت است که در میان طوایف اسلامی از 10,001 نفر صاحب سواد به هم نمی رسد و طایفه اناس بالمره از سواد بی بهره می مانند. به علاوه شاگردان و طلاب چه رنج‌ها در آموختن زبان عربی و فارسی می کشند و چه اوقات گرانبهایی را صرف آن می کنند. تازه درست یاد نمی گیرند و حتی اکثر علمای مشهور در خواندن عبارات کتب عربیه از سهو کردن امین نیستند. شهرت بعضی ملاها از این است که عبارت را خوب و درست می خوانند. این چه معنی دارد؟ چرا ما باید در سر این امر جزوی اینقدر معطلی داشته باشیم؟ سبب همه این معطلی نقصان الفباست. تغییر خط را مختوم تاریخ می داند. این کیفیت بدین قرار نمی توانست بماند چون که خلاف حقیقت و طبیعت است. لامحاله تجدید در الفبای خط اسلام وقوع می پذیرد، خواه بعد از 500 سال در زمان سلاطین آینده. اما من به تغییر دادنش سبقت کردم و جمیع اشکالات مذکوره را به کلیه رفع نمودم. به واسطه این الفبای تازه کل طایفه اسلام در اندک مدت به خواندن و نوشتن از سنه خودشان قادر خواهند شد.
البته معترف است که تغییر خط صرف همت و جرأت عظیم می‌خواهد. پیشنهاد می‌دهد نخست طرح او را چاپ کنند، میان مردم منتشر گردانند و در جنب خط سابق تعلیم دهند. این کار دو فایده در بر خواهد داشت. یکی این که بعض اصناف مردم به سبب سهولت خط سابق و عدم استطاعت در تعلم آن که به مرور مدت طویل میسر نمی‌گردد، به این خط جدید تحصیل سواد توانند کرد و امور معیشت خودشان را از پیش خواهند برد، و دیگر این که پاره کتب که از علوم ملل خارجه به السنه اسلامی ترجمه می شود و اسماء اماکن و اقالیم و اصطلاحات طیبه و امثال آنها که به واسطه خط سابق مصرح نمی گردد و هم کتب و لغات که اشتقاق کلمات آنها با خط سابق صراحتاً وضوح نمی یابد، در این خط جدید چاپ تواند یافت. آن پیشنهاد را بسیار زیرکانه و هوشیارانه عنوان نموده است. مفادش این است که توده مردم با خط تازه سواد پیدا کنند و دانش‌پژوهان رشته‌های علم و فن جدید هم با همان خط سر و کار داشته باشند و آثار علمی و فنی نو نیز با آن خط نوشته شوند. باقی میمانند سنت گرایان و مخالفان الفبای او. آن حضرات هم بمانند تا بمیرند. سپس با چهره حق به جانب گوید یقین است که این نوع تجدید هرگز مخالف شرع شریف نخواهد شد و علمای گرام در تعلیمش ممانعت نخواهند کرد، زیرا که چند صد سال قبل از این خط کوفی تغییر یافت و علما به تعبیرش رضا دادند. امید چنان است که به تعلیم این خط جدید نیز در جنب خط قدیم رضا بدهند، خصوصاً که مرام این خط جدید فایده عموم ملت است. البته روحانیان گرام به حال بیچارگان بیسواد که از لذت روحانی بالکلیه محروم و از دانستن مسائل دینیه و تکالیف شرعیه خودشان عاجز می باشند، دلسوزی خواهند فرمود. اما راستش را بخواهید میرزا فتحعلی نه دلش برای شرع شریف سوخته بود و نه اعتقادی به تکالیف شرعی داشت و میخواست با همان حربه تغییر الفبا و رواج فکر و دانش نو بساط ملایان را برچیند. باز برای اینکه جلوی مخالفان عالمان دین را بگیرد، مقاله محققانه افزوده و شرح پیدایش خط را در میان تازیان و سیر تحولیان را از خط کوفی به خط نسخ داده شده است. چنین نتیجه میگیرد: از این فصل مشروح مبرهن می‌گردد که خط کوفی پیش از اسلام در میان عرب متداول بود و کلام مجید ربانی به مراتب نزول در همین خط ثبت می‌شد. پس خط کوفی نه آن خط بود که من جانب الله باشد و ثبت شدن کلام مجید ربانی در این خط آن مقدار شرافت شرعاً و عرفاً بر آن حاصل نشد که آن را از تغییر دادن مانع آید. این ابن مغله بالکلیه آن را تغییر داد، خط نسخ را ایجاد نمود. پس اگر ما به ملاحظه منافع ملت خط نسخ ابن مغله را تغییر داده خط اسهلی ایجاد نماییم، چه بحث شرعاً و عرفاً وارد می آید؟ به همان مأخذ استدلال می کند از چپ به راست نوشتن هم مخالفتی با شریعت ندارد، مگر ارقام هندسی را مثل حروف فرنگیان از چپ به راست نمی نویسیم؟ برفرض که خلاف شرع هم باشد، اما مصلحت ملت در این تدبیر است و این تدبیر را به کار باید برد. چنان که ربا مخالفت شریعت است، اما علما به نحوی آن را به تجویز کردند زیرا مصلحت کسب و کار را در آن دیدند. کتابچه الفبای جدید را در ربیع الثانی 1274 به وسیله میرزا حسین خان مشیرالدوله بعدی کنسول ایران در تفلیس برای میرزا سعید خان و معتمن الملک انصاری فرستاد. او مردی بود ابله و دشمن هر گونه تجدد و ترقی. نسخه دیگری را هم برای مطالعه دولت عثمانی به استانبول فرستاد. واکنش ایران و عثمانی نسبت به مسئله اصلاح الفبا مختلف بود. شرح هر کدام را جداگانه می‌آوریم. تقاضای میرزا فتحعلی از دولت ایران این بود: مجمع مشورتی از 10-12 نفر از بزرگان دولت و ارباب دانش تشکیل گردد و طرح او را بررسی نمایند. برای امتحان از آن کتابچه 1000 نسخه چاپ بزنند و منتشر گردانند. آن مسئله را در روزنامه انتشار دهند و با همان روشی که نوشته شده به تعلیم عده‌ای از کودکان همت کنند. هرگاه ملت با جان و دل طالب پذیرفتن این رسم جدید بوده باشند، در آن وقت به انتشار نامش شروع نمایند. در اینجا دو پیشنهاد عمده دارد. یکی تعلیم اجباری عمومی که از مترقی ترین جهات اندیشه میرزا فتحعلی است. به وزارت علوم ایران می نویسد: دولت باید مانند
فردریخ کبیر قدغن فرماید که هیچ کس از افراد ملت خواه در شهرها و خواه در دهات و ایلات فرزند خود را از 9 سالگی تا 15 سالگی به غیر از خواندن و نوشتن موافق رسم جدید به کار دیگر مشغول نسازد و به عهده جماعت هر قریه و ایل مقرر گردد که جهت تربیت اطفال 1 نفر معلم نگاه داشته باشند. به حقیقت باید دانست که قانون فردریخ و این گونه اجبار را ظلم نمیتوان نامید، بلکه نشانه رأفت و مهربانی است که به اصطلاح ما آن را توفیق اجباری میگویند. موضوع باسواد کردن توده مردم را بارها تاکید کرده است. در مقاله مسائل مکتب و تدریس تذکر می‌دهد در دهات هیئت 12 نفری از کدخدایان و سرشناسان تشکیل گردد و مکتب خانه برپا کنند. این نمی شود که مردم دهنشین بمانند و تنها اهل شهر علم بیاموزند. نسبت شهرنشینان به دهاتیان چون نسبت قطره به دریاست. باید عامه مردم مانند ملت پروس و یینگی دنیا زن و مرد از علم بهره یاب گردند تا نفع آن عام باشد. پیشنهاد دومش مبنی بر این است که هیئتی از دانشوران گمارده شوند و کتاب‌های گرانبهای گذشته را به تدریج به خط جدید برگردانند. آن کتاب‌ها را به 3 درجه طبقه بندی می‌کند. یکی تألیفات معاصران که اغلب آنها در جنب کتب علمیه اهل اروپا و ینگی دنیا از قبیل طب و حکمت و علم و حساب و جغرافیا و علوم النجوم و هیئت و علم شیمی و امثال آنها از علوم، انواع و اقسام صنایع و فنون که ایشان دارند، مانند کتاب 40 توتی است. دوم تألیفات با معنی دانشوران پیشین در فلسفه و فقه و لغت، در تاریخ و جغرافیا و ادب که نقل آنها از خط قدیم به خط جدید هرگز اشکال ندارد. بقیه هرچه هست در ردیف مصائب الابرار و ابواب الجنان است. سهل گم شود این چنین تصنیفات که تا روز قیامت دلیل جهالت ماست و گواه خفت عقل ما. خلاص ضرر تغییر خط در جنب فایده‌ای که از آن حاصل است به مقدار قطره‌ای است در جنب دریای قلزم. در تحلیل و سنجش سخن میرزا فتحعلی باید گفت روح نوشته او نمودار عکس‌العمل مرد مترقی است نسبت به آثار پیشینیان در برخورد با دانش و فن امروز. گرچه او خود در میان آن کتاب‌ها پرورش یافته بود، این انتقاد بر او وارد است که برگرداندن مجموعه آثار ارزنده گذشتگان به خط جدید کاری ساده و آسان نیست. آنها 1-2 تا نیستند، ولی در چاره‌جویی آن میتوانست بگوید که هدف اصلی تغییر خط نشر دانش و فن جدید است و هیچ مانعی هم ندارد که گروهی از دانشمندان که در کار تحقیق علوم کلاسیک هستند خط قدیم را نیز که ابزار حرفه‌ای ایشان هست بیاموزند. و از آن مهمتر برای اینکه با تغییر خط رشته فرهنگی اجتماع با گذشته خود بریده نشود و به نظر ما حفظ این رشته از جهت هوشیاری تاریخی و پیوند اجتماعی ضرورت مطلق دارد، ممکن است عده‌ای از اهل آثار کلاسیک و زبده برخی دیگر را به خط جدید درآورند و به علاوه برگزیده آنها را در کتاب‌های درسی بگنجانند. البته پذیرفتن این اندیشه منوط به آن است که تغییر الفبا را شرط حتمی و لازم ترقی و اخذ تمدن امروزی بدانیم و وجوب آن تغییر را مسلم بشماریم، ما که از اصل آن شرط را قبول نداریم. باری چون کتابچه الفبا را به دولت فرستاد، به گروهی از بزرگان و اعضای شورای دولتی نامه فرستاد، مطلب را حاری کرد و یاری آنان را خواست. از اعتضاد السلطنه خواهش کرد به منشی روزنامه دارالخلافه دستور دهد موضوع الفبای جدید را مطرح نماید، شاید ارباب خیال رأی خودشان را بنویسند. به علاوه گفت ارباب علم و فضل از همکیشان با هرچه تا امروز در منافع آخری ملت نوشته‌اند بس است، 1 چند نیز خیال خودشان را در منافع دنیویه ملت صرف کنند. بزرگان ملک هیچ شوقی به شنیدن حرفهای میرزا فتحعلی نداشتند، هیچ کدام نامه او را پاسخ نفرستادند و به طریق اولی به تقاضای او در نظر آزمایی دانشمندان وقعی ننهادند. به مستشار الدوله نوشت طرح الفبای نو در مزاج وحشیان آفریقا و آمریکا نیز مؤثر می‌افتد، اما در طبیعت و اولیای تهران اثر نمی‌بخشد و تا امروز جوابم نمی‌دهند. من بیچاره چه کنم؟ نگفته نگذریم که الفبای خود را برای خاورشناس روس دورن نیز فرستاد، به قراری که نوشتند دورن اصل فکر اصلاح خط را حسن و استقبال کرد ولی انجامش را دشوار می‌دانست.
میرزا فتحعلی که از دولت خیری ندید، خود دامن همت به کمر بست. در تفلیس 80 نفر از طلاب را گرد آورد و با آموختن الفبای نو واداشت و به هر کدام یک اشرفی انعام داد که با آن شوق پیدا کنند. از سوی دیگر شوهر خواهر خود اسکرخان اردوبادی تبریزی را به نشر خط جدید گماشت. دستورالعمل بالا بلندی که به اسکرخان فرستاد نمونه نکته سنجی و دقت فکر آن مرد هوشمند است. مطلب عمده‌ای نیست که در آن نیاورده باشد. از هر صنف مردم، خواه نجبا و اشراف، خواه فقرا و اصناف، شاگردان پیدا می‌کنید و الفبای جدید را به ایشان یاد می‌دهید و مقید می‌شوید که کتابچه الفبا را نوشته نگاه دارند. اگر از طلاب، اطفال، مکتبی شاگردان داشته باشید بسیار خوب خواهد شد. کتابچه الفبای جدید را باید در مجالس ارباب کمال و معرفت بخوانید و دلایل وجوب خط جدید را بیان کنید. به دنبال آن گوید در هر ماه کیفیت و گزارش را در مکتوبی با خط تازه بنویسید و بفرستید. در هر کاغذ خود عدد شاگردان خود را و اسم و لقب ایشان را و مراتب جد و شوق هر یک را بیان کنید. همچنین معلوم سازید که آیا رغبت مردم به این خط جدید هست یا نه. اگر مستمعین بحثی وارد کرده باشند باید جواب آن را چنان که می‌دانید بدهید. به من نیز بنویسید که فلان بحث را در فلان مجلس فلان کس به فلان مطلب تقریر نمود. به علاوه با حاجی میرزا محمد باقر مجتهد تبریز درباره الفبای نو گفتگو نمایید و تقریرات ایشان را به من بنویسید. همچنین به بازرگانانی که سواد ندارند همان را تعلیم بدهید که کارهای خودشان را به معاونت این سواد از پیش خواهند برد. در نامه دیگر بار به دامادش تاکید می‌کند هر آینه در آذربایجان بانی این کار شما خواهید شد و شهرت تام خواهید کرد. اگر از بعض کسان در باب این مطلب این کار ملاحظه شود از آن دلسرد مشوید. اول هر کار همیشه دشوار است. اما در عثمانی پس از 5 سال که از انتشار الفبای میرزا فتحعلی گذشت و نسخه های آن را به ایران و عثمانی و چند کشور اروپایی فرستاد، طاهر منیف پاشا همان مسئله را در عثمانی مطرح کرد. منیف پاشا 1830 تا 1910 شیعه بود. در فرهنگ و ادب فارسی دست داشت، با ایرانیان مهربان بود و کسانی چون سید جمال الدین اسدآبادی و میرزا آقاخان کرمانی از پشتیبانی او برخوردار بودند. وی را هوشمندترین وزیر عصر تنظیمات می‌شناسیم و در تاریخ افکار جدید عثمانی پایه ارجمندی داراست. اوست که نخستین کتاب را از آثار متفکران سیاسی و اجتماعی مغرب با عنوان محافرات حکمیه به زبان ترکی منتشر کرد و آن منتخبات کوچکی بود از نوشته‌های فنلن، ولتر و فنتنل. منیف پاشا در ذی‌حجه 1278 در خطابه خود در جمعیت علمیه عثمانیه که تازه تأسیس یافته بود، اصلاح الفبای ترکی را از شرایط حتمی ترقی و اخذ دانش و فن جدید شمرد. طرحی در اصلاح خط ترکی عرضه داشت. میرزا حسین خان مشیرالدوله، دوست دیرین میرزا فتحعلی در تفلیس که اکنون وزیر مختار ایران در استانبول بود، چون زمینه پیشرفت فکر اصلاح خط را در عثمانی آماده تر از ایران می‌دانست، میرزا فتحعلی را ترغیب کرد که کتابچه الفبای خود را برداشته و به استانبول بیاید. اما این نکته قابل توجه است که دولت مرکزی روسیه و ژنرال ورانوسوف فرمانفرمای قفقاز با طرح تغییر خط میرزا فتحعلی موافق نبودند و سفر او به استانبول موجب سردی مناسبات او با دولت روس گردید. این خود موردی دیگر است که میان میرزا فتحعلی و دولت روس حسن تفاهمی وجود نداشته است. در هر حال میرزا فتحعلی خوشحال روانه استانبول شد. مهمان میرزا حسین خان بود. در سفارت ایران منزل گزید. در محرم 1280 با فؤاد پاشا صدر اعظم و عالی پاشا وزیر امور خارجه دیدار کرد. طرح الفبای اصلاحی خود را پیشنهاد نمود. صدر اعظم او را به گرمی پذیرفت. بالای دستش نشاند و گفت به مجلس معارف عمومیه می دهیم تا ملاحظه کنند. خوب چیزی است. واقعا منفعتش پرظاهر است. سپس 2 مجلس به ریاست منیف پاشا تشکیل گردید. علاوه بر بزرگان عثمانی چند تن از دانشمندان یونانی و ارمنی و فرانسوی و اتریشی که از همگی به زبانهای شرقی آشنا بودند شرکت کردند.
در جلسه اول میرزا فتحعلی نیز حاضر بود که از طرح خود دفاع نمود، اما اختلاف رأی فراوان بود. منیف پاشا مروج اصلاح خط بیش از اندازه میرزا فتحعلی را امیدوار گردانید که شاید همان طرح او را بپذیرند یا تکمیلش کنند و یا طرح دیگری بسازند. میرزا فتحعلی می‌نویسد جمعیت علمیه عثمانیه طرح او را در هر خصوص مقبولش یافتند و تحسین نمودند، ولیکن تجویز اجرایش را ندادند. ایرادشان اتصال حروف در ترکیب کلمات بود که سابقا دیدیم. او پاسخ داد در این صورت باید تغییر کلی به الفبای سابق اسلام داده شود. یعنی تمام شرایط اصلی خط اروپایی اقتباس گردد و اشکال و حروف از الفبای لاتین منتخب گردد. خلاصه الفبای سیلابی مبدل به الفبای الفبابتی بشود. ترکان با این فکر موافق نبودند. کی بود که جرأت آن کار را داشته باشد؟ اندیشه های میرزا فتحعلی آخوندزاده. نوشته فریدون آدمیت. گویش میم کاف. پخش از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com در هر حال هیئت مزبور تایید کرد خط سابق را دفعتاً و فی‌الفور متروک نمیتوان کرد. باید خط جدید تدریجاً در میان ملت انتشار یابد. به این معنی که آن را در مدرسه بیاموزند، روزنامه‌ای به همان الفبا چاپ بزنند، به پشتیبانی دولت باسمه‌خانه‌ای برپا کنند که پاری کتاب‌ها را به آن شیوه منتشر گردانند تا چشم مردم کم کم به خط نو آشنا شود. یکی از مؤلفان ترک می‌نویسد جمعیت علمی در رأی نهایی خود که به اتفاق آرا پذیرفت و به صدر اعظم پیشنهاد کرد لزوم اصلاح خط را شناخت، هرچند موانع کار را زیاد تشخیص داد و بالاخره اصلاح تدریجی را تجویز نمود. انتظاری که میرزا فتحعلی داشت برنیامد. به تفلیس بازگشت، ولی دولت عثمانی به پاس خدمتش فرمانی به نام وی صادر کرد و نشان مجیدیه به او داد. با همه زیرکی این اندیشه‌اش خام بود که طرح الفبای او بیدرنگ قبول افتد و به اجرا درآید. در تحمل دولت عثمانی به کار اصلاح خط چند عامل عمده مؤثر بود. یکی اینکه فلسفه اصلاحات دوره تنظیمات بر پایه میان روی نهاده شده بود. دولت سازان عصر تنظیمات در هیچ مسئله سیاسی و اجتماعی شیوه رادیکال پیش نگرفتند. از این نظر میرزا فتحعلی به روح تنظیمات درست پی نبرده بود. موضوع اصلاح خط مطلب ساده‌ای نبود که به یک نشست و برخاست بتوان در آن باره تصمیم قاطعی گرفت. دوم اینکه برای سران دولت عثمانی سخت گران می‌آمد که بگویند عقل خودشان به جایی نرسید و میرزا فتحعلی ایرانی از قفقاز آمد و مشکل گشای آنان گشت. میرزا فتحعلی به این عامل روانی هم بر نخورد و اگر دستگیرش شده باشد در یادداشت‌هایش منعکس نیست. اما چندی بعد که ملکم خان منادی اصلاح الفبا در عثمانی گردید، آن معنی کاملا نمایان بود. عامل سومی نیز در کار بود و آن بر هم خوردن مناسبات دوستی میرزا فتحعلی با مشیرالدوله وزیر مختار ایران بود. از او قهر کرد و پس از 50 روز که مهمان مشیرالدوله بود از سفارتخانه ایران رفت. در این باره توضیحی لازم است. اول ببینم خود میرزا فتحعلی چه میگوید. میرزا حسین خان از اوان مأموریت در تفلیس با من در باطن عداوت شدید داشته است، لیکن من از عداوت او غافل بوده. او نزد وزیران عثمانی مرا بدخواه دین و دولت اسلام نشان داد. سبب دشمنی وی این بود که من در تمثیلات ترکی اخلاق و اطوار ذمیه ایرانیان را حذف کردم. چنانکه شرط فن دراماست، چون مشار علیه فن دراما و شرط آن را نمی‌فهمد و از علوم دنیا به لکیه بی بهره است، چنان قیاس می‌کند که این حرکت از بغض من نسبت به ایرانیان ناشی شده است. پس عداوت او مقوی عدم موافقت عثمانیان شد. در منظومه‌ای هم که بعدها سرود مشیرالدوله را حذف کرد و حتی دشنام ناپسند داد. گفته میرزا فتحعلی درست نیست. مشیرالدوله دشمن او نبود.
به دلیل اینکه به اعتراف خودش مشیرالدوله با الحاح و تأکید وی خواهش کرده بود طرح الفبای جدید را به اسلامبول بیاورد و مهمان او باشد. آن وزیر از دانش بی بهره نبود، بلکه وی را از روشنبین‌ترین رجال ایران می‌باشیم و چنان که بیاید میرزا فتحعلی خود در جای دیگر به آن معنی آن دارد. مشیرالدوله مخالفتی با نمایشنامه‌های میرزا فتحعلی نداشت، برای اینکه آنها را در تفلیس خوانده بود و به تصریح میرزا فتحعلی به نویسنده آنها تحسین‌ها و آفرین‌ها گفته بود. اما مشیرالدوله از یک کار میرزا فتحعلی بدش آمده بود که نسخه‌های ترکی تمثیلات را میان گروهی از دانشمندان و اهل دولت عثمانی پخش کرده بود. میرزا فتحعلی سوء نیتی نداشته و در دلش احترامی برای عثمانیان نداشت، چه آنان را مردمی متعصب و بیخرد می‌دانست. اما درباره خلق و خوی ایرانیان، خاص بزرگان و سیاستمداران آن، هرچه نوشته راست نوشته. ایرانیان دیگر هم بدتر از او گفتند. در نامه خود به مشیرالدوله این توجیه را می‌کند: این گونه انشا هرگز دخل به دولت و سلطنت و پلیتیک و عموم ملت ندارد. نهایت در نظر شما این تمثیلات مخالف و ملت‌خواهی نموده شد. نه خیر، اگر هم دخلی داشت، چنان که واقعا هم داشت، ایرادی بر میرزا فتحعلی وارد نبود. رسوایی دولت ناصرالدین شاه و اصلاحش مثل اخلاقش قابل کتمان نبود. این خیال خام است که مشتی سردمدار بی همه چیز مال ملتی را به تاراج بربایند و مرتکب هر جنایت پست خودسرانه‌ای بگردند و توقع نیایش هم داشته باشند. البته در نفوذ کلام مشیرالدوله در دربار عثمانی تردید نیست و اگر سخن میرزا فتحعلی راست باشد که سفیر ایران موضوع بی‌اعتقادی مذهبی وی را عنوان کرده بود، شیوه مشیرالدوله ناجورمندانه است. در هر حال دوستی یا دشمنی مشیرالدوله نمی‌توانست تأثیر قاطعی در کار الفبا داشته باشد. میرزا فتحعلی از کوشش خود باز نایستاد. در بازگشت از عثمانی در الفبای خود حک و اصلاحی نمود. طرح تازه‌ای پرداخت و حروف مقطع را پیشنهاد کرد. نسخه آن را به دولت ایران و عثمانی فرستاد. به قول خودش کارم در مدت این 15 سال این است که به روم و ایران متصل پروژه بفرستم. در ایران کسی گوشش به این حرفها بدهکار نبود. بزرگان دولت فارغ از هر خیال و غمی دنبال کار خویش بودند. اما در قیاس تاریخی در میان پروقریسیان و قنصرواتوران، اسلامبول مسئله گفتگو و مایه مباحثه بود. سیاستمداران ترک در هر حال بیشتر از ایرانیان در فکر اصلاح کار مرز و بوم خود بودند. در سخت‌پایی خود میرزا فتحعلی گوید: قلم از دستم نمی‌افتد. چیزها به اسلامبول می‌نویسم که اگر به صخره سما برخورد شکافته خواهد شد. از خیال الفبای مهجور بودن برای من محال است. مادام که زنده‌ام با وزرای اسلامبول خواهم جنگید. طرح تازه میرزا فتحعلی نیز مورد اقبال دولت ایران واقع نشد. به اعتضاد السلطنه نوشت: من فردی هستم از افراد ملت که به غیر از خیال و دوات و قلم به چیزی دسترسی ندارم و بدانچه قدرتم میرسد مأمول داشتم. چون او را بی‌اعتقاد یافت، در نامه‌ای به مستشارالدوله به طعنه گفت: خوب است جناب وزیر علوم بداند که در نگاه داشتن ملت در کوری و جهالت و وحشت او تنها نیست. وزرای اسلامبول نیز که عقلاً و فیلسوفان جهانند در این عقیده و عمل با او شریک هستند. جای دیگر می‌آورد: می‌خواهم نه اختراع من قبول شود و نه اختراع و تصرف دیگران، بلکه خود وزارت علوم در باب این مسئله قراری بگذارد که این کار به اهتمام دولت علیه ایران اختتام یافته، این بنای خیر به اسم آن دولت تمام شود. والسلام. سرانجام میرزا سیدخان انصاری وزیر امور خارجه پاسخ میرزا فتحعلی را فرستاد، پاسخی که حد شعور او را می‌نماید. علیق با نسب آن است که میرزا فتحعلی آخوندزاده در باب تغییر الفبای اسلام خیالات خود را با اولیای دولت عثمانیه معروض دارد. ما ملت ایران به تغییر الفبای خودمان محتاج نیستیم، به علت اینکه ما 3 خط داریم: نستعلیق و شکسته و نسخ که در حسن و زیبایی بالاتر از خطوط جمیع ملل روی زمین است.
و ما هرگز این خطوط خودمان را متروک و خط جدید میرزا فتحعلی آخوندزاده را و یا خط جدید ملکم خان را معمول نمی کنیم و نخواهیم کرد. آنچه که از بابت سهولت خط جدید اشاره شده است هرگز دخل به ما ملت ایران ندارد، چون که اطفال ما ایرانیان از لطف حضرت باری به طوری استعداد جبلی فوق‌العاده و ذکاوت فطری فوق‌العاده دارند که هیچ گونه صعوبت خطوط حالیه ما ایشان را در تعلم السنه شرقیه مانع ترقی نمیتواند شد. اما در عثمانی کار دامنه پیدا کرد که شنیدنی است. با نطق منیف پاشا در جمعیت علمیه عثمانیه و سفر میرزا فتحعلی به استانبول و نامه‌ای که شارل میسمر فرانسوی در دفاع از اصلاح خط به فؤاد پاشا نوشت، مسئله اصلاح الفبا جوش و خروشی در عثمانی برپا نمود و تا چند نسل بعد این بحث در میان طبقه روشنفکران همچنان دنباله یافت. در آن اوان روزنامه حریت استانبول مقاله‌ای از سمامی افندی که از فرقه ترکان جوان بود منتشر کرد. او اصول تعلیم و تربیت مسلمانان را مورد حمله قرار داد و اصلاح الفبا را لازم شمرد. ملکم خان که در این زمان مستشار سفارت ایران بود به پشتیبانی او برخاست و در نامه‌ای که به زبان فارسی در حریت منتشر ساخت چنین استدلال نمود: اصول تعلیم و تربیت ملل اسلامی خراب است. بدون اصلاح خط تعلیم و تربیت ما اصلاح پذیر نیست. بدون اصلاح تعلیم و تربیت کسب تمدن و ترقی امکان ندارد. نقص الفبای عربی منشأ فقر و ناتوانی و عقب ماندگی فکری و استبداد سیاسی سرزمین اسلام است. نامه ملکم دلیرانه بود، خاص از نظر مقام رسمی او و انتقادش از دولت استبدادی که به عثمانی نیز برمیگشت. اما باید در نظر داشت که ملکم دوست فؤاد پاشا و عالی پاشا بود و آنان مخالفت قدرت مطلقه بودند. نویسنده نامدار ترک نامق کمال پاسخ اندیشیده‌ای به ملکم داد. سبب اصلی عقب افتادگی عثمانی بیدانشی آنان است و نقص الفبا علت اساسی بیدانشی نیست. چنانکه زبان انگلیسی اشکالات زیاد دارد ولی در میان مردم انگلیس و آمریکا بیسواد خیلی کم است و برعکس اسپانیولی های الفبای لاتینی دارند ولی درجه تعلیم و تربیت آنان بسیار پایین است. در هر حال دشواری های تغییر خط به اندازه فراوان است که بر آنها فائق نمیتوان آمد، اما میتوان راه وسطی پیش گرفت و برای ساده کردن آن فکری اندیشید. گفت و شنود بر سر اصلاح و یا تغییر خط در عثمانی بیرون از گفتار ماست، اما جنبه‌ای از آن را که مربوط به همکاری میرزا فتحعلی و ملکم و تأثیر آن در ایران است مطالعه می‌کنیم. ملکم که در سفر میرزا فتحعلی به استانبول با او تازه آشنایی پیدا کرده بود، طرح اصلاح الفبای خود را در همین زمان ریخت. در طرح او حروف مقطع بودند. هر حرفی فقط یک شکل داشت و حرکات جزو کلمه بودند. اما نقطه حروف به جای خود ماند. رساله انتقادی شیخ و وزیر را نیز در زمینه فکر اصلاح خط پرداخت. نظر میرزا فتحعلی را درباره الفبای اختراعی خود با آن رساله خواست. به علاوه در صدد نشر روزنامه‌ای با همان الفبا برآمد و قالب حروف جدید را نیز آماده گردانید. نشر نامه شارل میسمر فرانسوی مشاور فؤاد پاشا و دوست ملکم نیز مؤید فکر او گردید. نامه میسمر در 2 مارس 1869 انتشار یافت. ملکم به میرزا فتحعلی می‌نویسد: آن نامه بسیار بامعنی و حاوی همه خیالات بنده و جامع بهترین دلایل مقصود شما بود. به علاوه یک حکیم ایتالیایی کتابچه‌ای درباره تغییر خط انتشار داد و به ملکم اهدا نمود. آن دانای ایتالیایی هیچ غرض و فایده شخصی ندارد. میگوید محض ترقی ملل اسلام و به جهت ترقی دنیا بر هر آدم حکیم لازم است که محرک اصلاح این خط بشود. این نکته قابل ذکر است که نامه شارل میسمر همان اوان به دولت ایران رسید و ترجمه شد. دانشمند فرانسوی تنزل ملت اسلام را در عقب ماندن از تحصیل معارف جدید شناخت و سبب عقب ماندگی از معارف جدید را عیوب فاحش خط عربی دانست.
باید خیالات را که منشأ آنها عقل است آلت صحیحی داشته باشند که به واسطه آن آلت خیالات را در غایت سرعت منتشر توان ساخت. از این نظر خط عربی ابزار ناقصی است و آن را نمیتوان به عنوان اسباب کامل بیان خیالات جدیده و در راه تربیت ملتی به کار بست. اینکه تاکنون اصلاحات مصر و عثمانی قمر سودمندی بار نیاورده، علتش همان است که قبلا عقول مردم را برای پذیرفتن آن تنظیمات آماده نساخته بودند. پس از نظرگاه مصلحت سیاسی تغییر الفبای زبان عرب کار عمده‌ای است و کسی که عمدگی این مسئله را ندانسته باشد و وجوب آن را نفهمد معلوم است که طالب هلاک دولت عثمانی و دین اسلام است. در سنجش استدلال میسمر که میرزا فتحعلی به آن استناد نمود من بعد سخن خواهیم گفت. ملکم آن نامه را برای میرزا فتحعلی فرستاد و وی را از ماجرایی که در اسلامبول می‌گذشت آگاه ساخت. در روزنامه‌های اینجا شرح مفصل به زبان فرانسه به جهت مطلب ما نوشته شد و بحث‌های سخت به میان آمد. بعد قدغن کردند که به این طورهای سخت منازعه نشود. اسم سرکار شما و اسم بنده عمدن ظاهر نبود، زیرا که بعضی احمق‌ها می‌گویند اصلاح خط را باید ما خودمان یعنی عثمانی‌ها بکنیم، نه اینکه ما پیرو خیالات 2 نفر اجنبی باشیم. به این ملاحظات علی المجاله نخواستم اسم شما را در روزنامه‌های پر افشابی بکنم. به دنبال آن با اشاره به نامه میسمر و کتابچه حکیم ایتالیایی گوید مقصود این است که از اطراف جمعی مقوی این خیال شدند، اما چه فایده که اولیای اسلام نمیفهمند و جمعی را خسته کردند. صدر اعظم مرحوم فؤاد پاشا به این مقصود بیمیل نبود، اما آنقدر بیحال و بی‌عرضه بود که هیچ مانعی را نتوانست رفع بکند. شرح کوشش خود را در برپا کردن روزنامه‌ای که به الفبای اختراعی خود منتشر گرداند و تهیه اسباب و باسمه خانه مخصوص را می‌دهد و می‌نویسد با وجودی که به این احمقان هرگز تکلیف نمی‌کردم که از خط قدیم بالمره دست بردارند و خط جدید مرا قبول بکنند، با ایجاد روزنامه موافقت نکردند. بزرگان عثمانی می‌گویند ای وای، ملکم می‌خواهد زبان ما را ضایع بکند، دین ما را خراب بکند، دولت ما را از میان بردارد. خط جزو دین ماست و نمی‌خواهیم دینمان را از دست بدهیم. چه باید کرد با این نوع خلق؟ آیندگان ما اقلاً خواهند فهمید که ما تکلیف آدمیت خود را به عمل آورده ایم. حالا بگذار بر ما لعن بکنند، یک وقتی بر قبر ما به زیارت خواهند آمد. از آن گزارش ملکم میرزا فتحعلی چنین نتیجه میگیرد میبیند که دین سنیان سد راه الفبا میشود، پس بعد از آن هیچ کس نگوید که دین مانع علم و معرفت نیست. من هذا به شما اطمینان میدهم که الفبا سر خواهد گرفت، اگر امروز نه فردا، اگر نه پس فردا. نامه شارل میسمر که به مذاق میرزا فتحعلی خوش آمد به وسیله پسرش از زبان فرانسوی به زبان روسی ترجمه گردید و زبده آن را انتشار داد. خود نیز آن را از روسی به فارسی برگرداند و نزد علمای قفقاز فرستاد. میگویند از عثمانی‌ها دیگر من امید بریدم و ایشان را مذمت هم نمی‌کنم. مطلب را خوب فهمیدند و دانستند که سلطنت دیسپوتیه ایشان و دین ایشان بعد از اجرای الفبای جدید و بعد از انتشار ترقی علوم از میان به در خواهد رفت. مگر شما منکر این معنی هستید؟ آشکار است که بعد از انتشار و ترقی علوم، دیسپوتیزم و فناتیزم و وسپرستیسیون نخواهد ماند. فایده اقدامات ما فقط بر ملت عاید است که در ضمن آن ملت نیکبخت و سعادتمند گردد. اما این کیفیت به ضرر منافع شخصیه وزرای عثمانی است. ما طالب منفعت عامه ایم. ایشان طالب منفعت خاصی خودشان. اگرچه در صورت انجام خیال ما بهتر خواهد شد و به عوض سلطنت دیسپوتیه سلطنت معتدله و آزادی به میان خواهد آمد و بازار بیهنران کسادی خواهد ورزید و ترقی مراتب به اعتبار مراتب فضل خواهد بود
ولکن این صورت خلاف رأی و صلاح عثمانیان این عصر است که بی‌هنران و بی‌بزلانند. اندیشه های میرزا فتحعلی آخوندزاده. نوشته فریدون آدمیت. گویش میم کاف. پخش از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com حقیقت این است که مسئله اصلاح خط پیچیده تر از اینها بود و وزیران عثمانی سزاوار این اندازه سرزنش نبودند. ولی باید گفت صمیمی بودن در عقیده از خصوصیات میرزا فتحعلی است. با قضیه الفبا پیوند روانی یافته، از نامرادی خیش واقعا غم زده بود. سخن دلفکاری به ملکم می نویسد. من و شما بدین طبیعت آفریده شده ایم. ما باید تا آخر عمر خودمان در این طریق سیر و سلوک بنماییم. طرق مسلک دیگر برای من و شما بنابر اقتضای طبیعت مسدود است. کاش از مادر نمیزادیم و اگر زادیم کاش مثل دیگران زاده بودیم که از خوردن و آشامیدن و پوشیدن لذت میبرند و از پی این خیالات بیمال و آرزوهای بیفرجام نمیروند. عمری میرانم تلختر از حنظل. با وجود آن از پای نمی ایستد. ملکم را به نشر مقاله هایی به زبان فرانسه در روزنامه های اسلامبول تشویق می کند. خاص تأکید دارد که دلایل موافقان اصلاح خط و نیز براهین کهنه پرستان و قنصرواتوران هر دو را بیاورد. اما باید در این شهر حرف مولیتکه را به کنار بگذارید. میدانست ملکم برای سیاست بافی سرش درد می کرد و هر چیزی را به سیاست می چسباند. گفتیم که الفبای ملکم این برتری را بر خط میرزا فتحعلی داشت که حروف مقطع بودند، اما از جهت دیگر طرح میرزا فتحعلی کامل تر بود، زیرا نقطه های حروف را دور انداخته بود. رجحان خط ملکم را میرزا فتحعلی به راستی تصدیق کرد و نمونه آن را با برخی اصلاحات به وزارت علوم ایران فرستاد، ولی راجع به نقطه حروف سخت بر او ایراد گرفت. این چه خط است به ملاحظه من فرستاده اید؟ منظور شما را نمیفهمم و نمیدانم که غرض شما چه چیز است. این همان خط است و همان اشکال است که ما داریم. یعنی یکی از اشکال اربعه حروفات خودمان است که زهره من از روی آنها می رود. در عقب این مقدمه چه خیال دارید؟ با شوخ طبعی خاص خود به ملکم نوشت: مگر میرزا آقاخان اعتماد و دوله به تو نگفته بود تو جن بچه ای؟ من از تو می ترسم. گرو نمی بندم. رموز را بده به من. راستش این که ما نیز راه خیال شما را نمی دانیم و از شما می ترسیم. اگر فی‌الواقع کتابت از طرف چپ به راست بشود، آن وقت نقطه ها هم خود به خود خواهند افتاد و اعراب نیز داخل حروف شوند. هر گونه تصرف دیگر نیز ممکن و آسان خواهد شد. انتقاد دیگر میرزا فتحعلی از این رهگذر بود که حالا او دیگر در پی اصلاح الفبای عربی نمی گشت. ملکم نیز از تغییر خط در عثمانی دفاع کرده بود. در اعتراض به ملکم گفت: شوخی را کنار بگذاریم، چرا از عقیده سابقه خود نکول می کنید؟ چرا از مخالفت ملت ما می ترسید و می خواهید که به هزار گونه فن و حیله در مزاج معاصرین تصرف نمایید؟ اگر مراد شما از این فن و حیله اجرای الفبای آلفابتی است، مع قرائت و کتابت از طرف چپ به راست با همان اشکال رنگین و مرغوب که سابقاً درست کرده و می‌خواهید که آهسته آهسته با انواع تدابیر خط آلفابتی را به گردن ملت ما بسته باشید، در آن صورت من به نیت شما امضا می‌دهم. و اگر خیال دارید که به خاطر ابلهان و کوران و برای تمام کودنان باز خط سیلابی را پایدار داشته، کم و بیش در خط سیلابی تغییر و اصلاح به عمل بیاورید، چنان که من در اول به واسطه توهمات بیهوده به عمل آورده بودم و نتیجه حاصل نشد و حالا خوشحالم که قبول نکردند، در آن صورت من شریک خیال شما نیستم. اختیار دارید هر چه می‌خواهید بکنید. همانجا در استدلال خود به نوشته شارل میسمر تکیه زده گفت: آن مرد حکیم با دلایل قاطع الالویت و افضلیت خط آلفابتی اروپایی را به هر نوع خط دیگر اثبات گردانید. آفرین بر این دانشمند. الان در جمیع جهات من به قول او اعتراف دارم و در جمیع جهات رأی او را
مرجح می شمارم و به غیر از آن خط آلفابتی حروف دیگر را قبول نمی کنم و ابداً هم قبول نخواهم کرد. هرگاه ملل اسلامی آن را پذیرفتند و به حل مراد بل ای حل بماند در خط سابق سیلابی خودشان در جهل مرکب الی انقراض عالم و سلام نقم تمام. باید دانست که فکر اصلاح خط حالا راهی به ایران باز کرده. هواخواهانی داشت. مستشارالدوله که خود صاحب رأی بود، در میان عنصر تحصیل کرده جوان 2 نفر به اسم و رسم می‌شناسیم. علی خان مشیرالوزاره، پسر حسین خان مقدم آجودان باشی، کنسول پیشین تفلیس که به میرزا فتحعلی اخلاص می‌ورزید. دیگر میرزا مصطفی خان معتمدالسلطان که او نیز از مأموران وزارت امور خارجه بود. با مزه این که مصطفی خان پسر همان میرزا سعید خان انصاری است که جواب منفی و بی‌مغز او را به میرزا فتحعلی پیش از این خواندیم. به ابتکار مشیرالوزاره قرار شد او و معتمدالسلطان و مستشارالدوله همت نمایند. طرح‌های مختلف الفبا را از وزارت علوم بگیرند و موافقت مستوفی الممالک را به دست آورند که انجمنی از فضلا و امنای دولت به مطالعه آن طرح‌ها بپردازد. مشیرالوزاره به میرزا فتحعلی نوشت: عنقریب و لوله عظیمی در باب الفبای شما در دارالخلافه برپا خواهم کرد و انشاءالله تعالی امیدوارم که بر وفق مرام سر کار خدمتی بتوانم بکنم. آن خوشخیالی بود. همان اوان مشیرالدوله از سفارت استانبول به وزارت عدلیه گمارده شد. رمضان 1287 به دنبال آن به صدارت رسید. شعبان 1288 بنابر آیین دیرین این اجتماع بیشتر دوستان میرزا فتحعلی که از کدورت میان او و میرزا حسین خان آگاه بودند از وی دوری جستند. به نوشته خودش بعد از صدارت پسر میرزا نبی خان جمیع دوستان تهرانی من مرا فراموش کردند و به مکتوبات من اصلا جواب نمی نویسند و از من رشته الفت و آشنایی را بریدند. در ضمن آگاهی یافت که مشیرالدوله اصلاح خط را کاری مضر می دانست. آن الدنگ ها که امروز خودشان را اولیای دولت ایران می نامند به حرفش گوش داده بالمره لب از داستان الفبا فرو بستند. حالا ملکم نیز از استانبول فراخوانده شده که به مستشاری صدارت عظما به ایران برود. شما را میگوید به تهران دعوت کردند، اما نمیدانم خواهید رفت یا نه. اگر امید اجرای الفبای خودتان را دارید بروید و الا به چه کار می روید؟ مگر برای تشخیص فروشی و تحصیل القاب و مناصب؟ خودتان صلاح خودتان را بهتر می دانید. من مداخله‌ای نمی کنم، بلکه من خودم طالبم که بروید و به من هم نزدیکتر بشوید. ملکم در راه بازگشت به ایران به تفلیس پیش میرزا فتحعلی رفت. مارس 1872. جالب توجه این که میرزا فتحعلی صورت مذاکره چند روزه خود با ملکم درباره چند موضوع بسیار مهم ثبت نموده است و از آن در جای خود صحبت خواهیم کرد. میرزا فتحعلی با دید خاص خود صدارت میرزا حسین خان را ارزشیابی می کند. اصلاحات او را ناقص و بی‌دوام می شمارد. در آن انتقاد معانی ژرف اندیشه‌ای آورده است، اما بر انتقاد او نیز انتقاد وارد است. نخست ببینیم چه میگوید. به مستشارالدوله نوشت: میدانید که من از جانب صدر اعظم شما قلباً چقدر دورم، اما به واسطه غرض شخصی از حقانیت عدول کردن شیوه مردانگی نیست. در عقل و رشد، در دانش و تدبیر، در اصابت رأی و سلامت ذهن، در باریک بینی و دوراندیشی و ملتخواهی و دولت پرستی و کاردانی و کوشش دوستی، با اطلاعات وافره از اوضاع دنیا و زمانه وزیری بیمانند است و هیچ یک از حسودانش انصافاً حریف و نظیر او نمیتواند شد. با ذکر اجمالی اصلاحات میرزا حسین خان میگوید: حرف ما در این است که همه این زحمات او بعد از خودش کم لم یکن خواهد شد. هرگاه در معیت این تدابیر به انتشار علوم نیز بکوشد، به تسهیل آلت تعلم و تربیت همت گمارد، هر آینه در عقب خود لیبرال ها تدارک خواهد کرد که تخم کاشته او را در زمین ایران برویانند و نتایج خیالات او را دایمی بسازند. یعنی همه تدابیر او برای سیویلیزاسیون آغاز است تا اینکه در دنیا مانند مؤسسان بزرگ نام زنده بگذارند.
ولی باید بدانیم که جمعی تدابیر ممکنه قبل از وضع الفبای جدید و قبل از اقدام به انتشار علوم در کشور ایران بی‌ثمر و بی‌ثبات است. جمعی بناها بدون انتشار علوم بعد از چندی نسیاً منسی خواهد شد. ملت ایران افکار مشیرالدوله را در نمی‌یابد. باید وسیله‌ای بجوید که ملت را شریک خیالات خود بکند و آماده به تقویت بناهای خود نماید و این وسیله عبارت از تغییر الفبا و انتشار علوم است. اما مشیرالدوله محض کم التفاتی در حق من از این موضوع منفعت عامه اغماض می‌نماید. به علت این که خیال تغییر الفبای قدیم خیال من است و چنان میپندارد که انواع و اقسام تدابیر دیگر او در مصلحت دولت و ملت خود نتیجه خواهد داشت. در تایید اندیشه خود به جلال الدین میرزای قاجار نگاشت: مشیرالدوله به تغییر الفبا ملتفت نشده بنای وضع قوانین گذاشته است. شما را خبر می‌کنم که از پیش نخواهد رفت. بله، راهن واجب است اما تغییر الفبا واجب از آن است. تلگراف واجب است اما تغییر الفبا واجب از آن است. قوانین دولتی واجب است اما تغییر الفبا واجب از آن است. از این کلمات هویداست که من مخالف وضع قوانین دولتی نیستم. نهایت تغییر الفبا را از آن مقدم شمردم به علت اینکه بدون تربیت ملت قوانین فایده نخواهد بخشید. میرزا فتحعلی به خود میرزا حسین خان هم در راه نخستین سفر ناصرالدین شاه به اروپا گفت: شما به آرزوی خودتان که صدارت است رسیدید. من هنوز از آرزوی خودم که نقل تغییر الفباست محرومم. پاسخ مشیرالدوله حکایت از وجدان مسئولیت شناس او می‌کند. من نیز هنوز به آرزوی خودم نرسیدم. به آرزو رسیدن این نیست که بیایم در مسند صدارت بنشینم. آخر در این مسند باید کاری هم بکنم. هنوز کاری نکردم. چه بسیار نادرند زمامدارانی که وجدان منفعل داشته باشند. میرزا فتحعلی تکرار کرد: کار را به معاونت کدام اشخاص توانید کرد؟ باید اول آدم تدارک بکنید. اینها که امروز در ایران علی‌الظاهر نفس میکشند، همه در باطن مرده حساب میشوند. باید به رگ‌های ایشان خون تازه و گرم ریخته به جنبش آورد. خون تازه عبارت از ایجاد الفبای جدید و تعلیم علوم فرنگستان است. نکته بسیار با معنی دیگر این است که در تایید سخن مستدل خود اصلاحات کم اثر عصر تنظیمات عثمانی را به رهان می‌آورد و در این باره به نوشته معروف شال میسمر فرانسوی به فؤاد پاشا تکیه می‌کند. آن مرد هوشمند گوید: بی‌ثمری سمی و تلاش طوایف اسلامی مطلقاً ناشی از آن است که فیمابین ایشان ترقی معنوی و خیالی به ترقی صوری و فعلی سبقت و تقدم نجسته است. یعنی ترقی علمی که به اصطلاح فرنگیان ترقی تئوری است، به ترقی عملی یعنی پراتیک سبقت نکرده است. میسمر نیز وجوب تغییر خط را در قالب همان استدلال خود آورده است. زبده گفتار میرزا فتحعلی تفکر عمیق اجتماعی او را آشکار می‌سازد و جهت عمومی استدلالات و او و میسمر منهای قضیه خط درست است. در این حرفی نیست که تحول سیاسی و اجتماعی مغرب در خلاء فکری تحقق نیافت و ترقی مشرق نیز از یک جهت منوط به آن بود که پا به پا یخز بنیادهای مدنی اروپایی و وضع قوانین جدید به تربیت ملت و نشر دانش و بسط افق فکری هیئت اجتماع همت گمارند و بالاخره شالوده بنایی ریخته شود که وضع کشور قائم به شخصیت فرد واحدی نباشد که پس از او اساس اصلاحاتش در هم فرو ریزد. این معنی راست است که حد تعقل توده مردم ایران و عثمانی به جایی نرسیده بود که اندیشه‌های میرزا حسین خان و رجال عصر تنظیمات را دریابند. اگر در کار تربیت ترکان در دوران 40 ساله تنظیمات 1878 1839 توفیق زیادی حاصل نگشت، مگر در مدت 2 سال صدارت مشیرالدوله چه اندازه ممکن بود افق فکری ملت ایران را ترقی داد؟ ممکن است برهان آورد اینکه کار تنظیمات چندان بارور نگشت به این علت بود که در هیئت اجتماع عثمانی هنوز طبقه متوسطی به وجود نیامده بود که ستون و فقرات آن اصلاحات را بسازد. این برهان در حد خود درست است. در ایران علاوه بر آن سرنوشت مملکت مطلقاً بسته به اراده شهریاری بود که در نیم قرن فرمانروایی خود در هیچ کار و عقیده‌ای ثبات و دوام نداشت. پس یک عیب اساسی در همان نظام سیاسی کشور بود که مشیرالدوله به اصلاحش برخاست.
کوشش می‌کرد پایه دولت را بر حکومت قانون استوار گرداند. بنابراین میرزا حسین خان جهت عمومی اصلاحات خود را درست تمیز داده بود. از نشر دانش جدید در آن دوره کوتاه زمامداری خود هیچ کوتاهی ننمود. اما در قیاس تاریخی سیر تحول مغرب و مشرق از نظر رابطه تحول افق فکری اجتماع با نظام سیاسی آن یک فرق اساسی هست که میرزا فتحعلی و شارلز میسمر فرانسوی هیچ توجه نیافتند. از آن موضوع در مبحث تفکر سیاسی میرزا فتحعلی سخن خواهیم گفت. میرزا فتحعلی 15 سالی سرگرم کار اصلاح و تغییر خط بود. به قول خودش: من در دنیا آرزوی دیگر ندارم به غیر از انجام خیال الفبا و فیروزی این مراد. کلید سعادت را خط می‌دانست و در اهمیتش سخت غلو می‌کرد. تخم اندیشه اصلاح الفبا را او در ایران و عثمانی پاشید. کوشش او در نشر آن فکر بی اثر نبود، اما به روزگار خویش بی ثمر ماند. پس تحرک ذهنی او از کار خط به مجرای دیگر افتاد. پیکار با تعصب دینی و استبداد سیاسی و کوشش در بیداری افکار. پس از چندی به خیال اینکه سد راه الفبای جدید، سد راه سیویلیزاسیون در ملت اسلام، دین اسلام و فناتیزم آن است، برای هدم اساس این دین و رفع فناتیزم و برای بیدار کردن طوایف آسیا از خواب غفلت و نادانی و برای اثبات پروتستانتیسم در اصلاح به تصنیف کما دوله شروع کردم. فصل تازه‌ای در سیر اندیشه میرزا فتحعلی آغاز گردید که گفتارهای بعدی ما را می‌سازد. اندیشه های میرزا فتحعلی آخوندزاده، نوشته فریدون آدمیت، گویش میم کاف، پخش از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com فصل 4. اندیشه سیاسی. پیشتر اشاره رفت که آثار میرزا فتحعلی نمودار سیر اندیشه اوست در 3 مرحله متمایز. مرحله نخستین را با نمایشنامه نویسی و داستان پردازی انتقادی آغاز کرد. از آنجا نام گرفت. یکباره از آن فن دست برداشت و به کار اصلاح و تغییر خط پرداخت. اما کوشش او به نامرادی انجامید. هرچند آن فکر را در ایران و عثمانی بنیان گذارد و بر آوازش افزود. در مرحله سوم به نگارش رسائل و مقالات انتقادی در فلسفه و دین و سیاست و اقتصاد و تاریخ و ادب دست برد و در همه این رشته‌ها به روزگار خود سخنان نو آورد. اهمیت مقام میرزا فتحعلی در سیر اندیشه سیاسی در این است که اندیشه ساز فلسفه ناسیونالیسم جدید است. مروج اصول مشروطیت و حکومت قانون است. نماینده فلسفه سیاست عقلی، عرفی و تفکیک مطلق سیاست از شریعت است. از جهت سوم پیشرو همه متفکران ایران و مصر و عثمانی است. مأخذ مطالب ما عبارتند از رساله مکتوبات کمال الدوله، مقالات الحاقی بر آن رساله، انتقاد بر کتاب یک کلمه، نگارش میرزا یوسف خان مستشار الدوله، نامه‌های سیاسی میرزا فتحعلی و مقاله‌ای که در عقاید سیسموندی اقتصادشناس سوئیسی نوشته است. تفکر سیاسی او را در 2 گفتار بررسی می‌کنیم. 1. ناسیونالیسم. 2 نویسنده همزمان میرزا فتحعلی و جلال الدین میرزای قاجار 1246 تا 1289 را نمایندگان اصیل ناسیونالیسم جدید می‌شناسیم. در یک اوان به نشر افکار ملی پرداختند، آنگاه که با هم آشنا نبودند، سپس دوست شدند و تا اندازه‌ای از یکدیگر متأثر گشتند و هر دو در افکار نویسندگان بعدی اثر نهادند و به نسل بعد هم میرزا آقاخان کرمانی 1270-1314 نماینده همان مکتب فکری است. میرزا فتحعلی رساله مکتوبات کمال الدوله را در 1280 نوشت. جوهر این رساله انتقاد بر سیاست و دیانت، یعنی مهمترین بنیادهای اجتماعی است و انگیزه نویسنده پرورش هوشیاری تاریخی است نسبت به گذشته و ایجاد تفکر ملی و اصلاح و ترقی جامعه است در حال و آینده. استبداد سیاسی تغییر پذیرد و مشروطیت حکومت و حکومت قانون جایگزین آن گردد.
ظلمت روحانی بر افتد و اصلاح دین از راه پروتستانیسم اسلامی تحقق یابد. سیاست و دین از یکدیگر به کلی تفکیک گردند و دین تصرفی در امور دنیایی نداشته باشد و بالاخره پرده اوهام را از میان برداریم و به روشنسرای خرد گام نهیم. نویسنده هوشمند بنا به مصلحت زمان شیوه خاصی در نگارش رساله کمال‌الدوله به کار بسته است. آن را به صورت 4 مکتوب پرداخته. 3 مکتوب که شاهزاده هندی کمال‌الدوله پسر اورنگزیب از نمایندگان بابر گورکانی در 1280 هجری از تبریز به شاهزاده ایرانی جلال‌الدوله ساکن دیار مصر نگاشته و پاسخی که جلال‌الدوله به او فرستاده است. همه این عنوانها ساختگی است. نه کمال‌الدوله‌ای در بین بوده و نه جلال‌الدوله‌ای. حتی میرزا فتحعلی این نکته تاریخی را به یاد نداشته که کمال‌الدوله خیالی او پسر اورنگزیب نمیتوانست باشد، زیرا اورنگزیب به سال 1118 قمری مرده بود. تنها چیزی که در عنوان آن رساله واقعیت تاریخی دارد ذکر سنه 1280 قمری می باشد که در آن سال نویسنده مکتوبات کمال‌الدوله را به انجام رسانیده است و در نامه‌های خصوصی خود به این معنی تصریح دارد. اما باید دانست که تا پایان زندگی مطالب آن رساله را حک و اصلاح نموده، قطعه‌های زیادی به صورت قید و ملحقات که گاه خود مقاله جداگانه‌ای می باشد بر آن افزوده است. نسخه اصل و ملحقات هر دو به دست ما رسیده است. در واقع ملحقات نمودار مرحله تکاملی اندیشه میرزا فتحعلی است و معانی ژرفی در آن آمده و چنان که باز خواهیم نمود برخی از ملحقات را با توجه به انتقادهای دوستانش که بر اصل رساله نوشته‌اند پرورانده است. اندیشه تجددخواهی خود را از زبان کمال‌الدوله و گاه از قول مستنسخ کتاب آورده، اما نخواسته که گفتارش جزمی و آمیخته به تعصب جلوه کند. پس از زبان جلال‌الدوله انتقاد تندی بر آن نگاشته که خواننده مجال تفکر داشته، صاحب استقلال رأی باشد. این کار را بسیار زیرکانه کرده و بر تأثیر سخن کمال‌الدوله افزوده است. نکته دیگر این که تا به حال حد زده میشد که میرزا فتحعلی برگزیدن نام جلال‌الدوله شخصیت جلال‌الدین میرزای قاجار 58مین پسر فتحعلی شاه را در ذهن داشته است. حدسی که به ظاهر باور کردنی بود، اما پژوهش بعدی ما نادرستی آن گمان را ثابت می‌گرداند. دلایل ما از این قرارند: میرزا فتحعلی مکتوبات کمال‌الدوله را در 1280 نوشت و تا 1287 که آغاز آشنایی او با جلال‌الدین میرزاست هیچ اطلاعی از احوال او نداشت. در 1287 بود که جلال‌الدین میرزا اثر خود نامه خسروان چاپ 1285 را برای میرزا فتحعلی فرستاد. میرزا فتحعلی در پاسخ نوشت: هنگامی که از جوان عالی گوهر علیخان پیام رسید گان شاهزاده که فاضل ممتاز و از سیویلیزاسیون عالم با خبر است کتابی به ارمغان فرستاده، تعجب کردم و به خود گفتم مگر در زمره ملت من نیز وجودی پیدا می شود که از سیویلیزاسیون عالم با اطلاع و صاحب غیرت و تعصب بوده، نشه وطن دوستی و ملت پرستی داشته باشد؟ پس من چرا از این ملت ناامیدم؟ اینک نواب اشرف شما را معروض می دارم که تا رسیدن کتاب و تعلیقه شما من از حقایق حالات و فضایل و کمالات شما مستحضر نبودم. دلیل دوم: در 1287 که میرزا فتحعلی راجع به چاپ رساله کمال‌الدوله با مانکجی پیشوای زرتشتیان مکاتبه کرد، مانکجی تغییری در اسمان پیشنهاد نمود، به این معنی که عنوان کمال‌الدوله محفوظ بماند اما نام جلال‌الدوله به اقبال‌الدوله مبدل گردد. میرزا فتحعلی حرفی نداشت، اما میگوید تفاوت نمی کند. من مانع نیستم. اینقدر هست میخواهم بدانم که منظور شما از تغییر این اسم چیست؟ توجیه مانکچی این است: نام جلال‌الدوله باز می‌گردد به شاهزاده آزاده راد جلال‌الدین میرزا. پیش از پیش مردمان بی‌تمیز فتنه‌انگیز به محض نسبت‌ها داده شده و آینده نیز همواره در اندیشه دستاویز هستند. چنانچه این مکتوبات هم به نام ایشان چاپ و استشهار یابد، بیشتر از پیشتر کینه پروران را بهانه میسر خواهد شد. هر آینه میرزا فتحعلی به این تبادر ذهنی برخورده بود، به یقین آن اسم را عوض می کرد.
حتی دیدیم که در کار نمایشنامه و داستان نویسی سفارش می‌کرد از آنها انتخاب نام‌هایی که به تاریخ معاصر و کسان زنده برمیگشتند پرهیز شود، چه رسد به کتاب کمال الدوله که شور و شر برنگ می‌انگیخت. نتیجه این که میرزا فتحعلی در نگارش مقالات خطایی خود به هیچ وجه سیمای معنوی جلال الدین میرزای قاجار را در ذهن نداشته است. در رساله هایی که در سیر عقاید سیاسی و اجتماعی جدید ایران بیشتر منتشر ساختیم، این معنی را باز نمودیم که ناسیونالیسم نه از آن مصنوعات فکری به مغرب زمین بود که یک پارچه از خارج به ایران صادر گشته باشد و گفتیم که همه عناصر اصلی و فرعی ناسیونالیسم را تاریخ و فرهنگ ایران پرورش داده بود. فقط عوامل تاریخی و اجتماعی خاصی در سده گذشته به کار افتاد که نیروی انگیزش و روان تازه‌ای به ملیت ایران داد و ایدئولوژی ملی جدید را بساخت. در اینجا لازم نمی‌دانیم که آن عوامل انگیزنده تاریخ را تکرار کنیم و از عناصر سازنده فلسفه ناسیونالیسم بحث نماییم. از لحاظ تفکر تاریخی فعلا به همین اندازه قناعت می‌کنیم که مفهوم واحد سیاسی و جغرافیایی ایران زمین، تصور قوم آریایی، غرور نژادی و حتی غرور برتری نژادی، زبان و کیش و سنن مشترک، دید فکری خاص ایرانی و از همه مهمتر هوشیاری تاریخی و تصور حاکمیت واحد همه در فرهنگ کهن ایران وجود عینی داشتند. به عبارت دیگر، ملیت ایرانی پیوستگی ایلی و قبایلی نبود، بلکه نمودار ملت پرستی خاص ایرانی بود و وجود همان تصور حاکمیت سیاسی و ملیت واحد بود که حتی در ادوار فطرت و ناتوانی کشور هر فرمانروایی که برخاست هدفش تأسیس دولت متشکلی بود که بر سرتاسر خاک ایران به مفهوم جغرافیای سیاسی آن حکمرانی کند. این آمادگی اجتماعی و تاریخی موجب گردید که تفکر ناسیونالیسم غربی که در تاریخ اروپا پدیده تازه‌ای میباشد، زودتر از همه جامعه‌های شرق میانه در ایران پرورش یابد. و نوشته یکی از دانشمندان مبنی بر اینکه مفهوم جدید ملت و وطن از راه عثمانی به ایران سرایت کرد به کلی نامعتبر است. اولا از عثمانی نیامد، مستقیما از فرانسه به ایران رسید و بعد هم از راه روسیه. ثانیاً نخستین بار که در عثمانی لغت ملت به مفهوم جدید سیاسی اروپاییان به کار رفت در نوشته‌های ابراهیم شناسی 1866-1871 بود، بعد از سال 1860 و حالان که شاگردان ایرانی که 20 سال پیش از آن در فرانسه درس می‌خواندند معانی نوع لغات وطن و ملت را می‌شناختند و حتی برخی از آنان را می‌شناسیم که تعصب در ملت پرستی ایرانی داشتند. همچنین می‌دانیم که اصطلاح غیرت ملت و خاک و وطن پرستی را در 1265 میرزا تقی‌خان امیرکبیر استعمال نموده است. برجسته‌ترین مظاهر اصالت شخصیت میرزا فتحعلی در ناسیونالیسم او جلوه‌گر است. مدار فکرش حراست وطن از تسلط بیگانه و رهایی از اسیری و فقدان آزادی و استقلال است. مفهوم ناسیونالیسم را به عنوان آیین جدید مغرب زمینیان اندیشید. چنین بیان می‌کند: به مرور زمان اعتقادهای دینی در نظرها آن جلوه سابق خود را ندارد که مردم با آرزوهای آنها شوقمند شهادت بوده خودشان را در مقابل دشمنان قوی دست به کشتن بدهند. بدین وسیله اقتدار ملتی و شوکت دولتی باقی بماند. پس عقلای ملت را در این عصر واجب است که به جهت اقتدار ملتی و حراست وطن از تسلط بیگانه در تدارک رد ذلتی که عبارت از اسیری و فقدان آزادی و استقلال است و قومش در این عالم حوادث از ممکنات قریب به یقین است بوده باشند. تدبیر آن نوع ذلت منحصر است به انتشار علوم در کل اصناف ملت و کاشتن تخم غیرت و ناموس و ملت دوستی و وطن پرستی در مزرعه ضمیر ایشان، چنان که ملل قادره فرنگستان الحال به این صفت موصوفند. این همه صفات از خصایص مردانگی و فتوت شمرده می شود. در مقدمه‌ای که بر مثل حکیم سیسموند نگاشته در عشق وطن بیانی رمانتیک دارد.
همانطور که احتیاج عقلی آدمی را تحصیل علوم و تحقیق قوانین طبیعت برمی‌آورد، احتیاج روحانی انسان را به محبت خانواده و حب وطن تأمین کند و تأثیر عشق وطن در بعضی مزاج‌ها به حدی است که دیده شده جدایی وطن به هلاکت انجامند. از آنچه نقل شد برمی‌آید که ریشه تاریخی پیدایش مفهوم وطن پرستی جدید مغرب و جنبه سیاسی و اخلاقی آن درست شناخته است. در توضیح آن باید بیفزاییم که در اروپا مفهوم تازه وطن پرستی به معنی پیوند عاطفی انفرادی و دست جمعی نسبت به مرز و بوم و زادگاه ملی با تأسیس نظام سیاسی دولت‌های مستقل به دنبال سقوط قدرت کلیسا و آغاز دوره تاریخ جدید به وجود آمد. تا آن زمان دین نصرانی و کلیسای کاتولیک مظهر وحدت سیاسی جامعه غربی بود، چون بر پایی بست نظام فئودالیسم قرون وسطایی رخنه راه یافت و ملل اروپایی به تدریج هوشیاری سیاسی تازه‌ای پیدا کردند. رشته پیوند مذهبی از هم بگسلید و جای آن را دلبستگی به وطن و ملت گرفت. دین به صورت مذهب منسوخ درآمد و وطن پرستی مذهب مختار گشت. و همان نیروی تحرک تاریخی را که دیانت تا دیروز داشت، امروز آیین وطن پرستی پیدا کرد. تحول این کیش سیاسی نو تحت تأثیر اصول لیبرالیسم به معنای وسیع کلمه فلسفه ناسیونالیسم را پرداخت. در شناخت فکر ناسیونالیستی میرزا فتحعلی این نکته بسیار معنی است که با وجود آنکه با دولت استبدادی سر پیکار دارد، به حدی از سلطه دولت خارجی متنفر است که حکومت مطلقه را بر مستعمره شدن و فرمانروایی بیگانگان ترجیح می‌دهد. از زبان جلال‌الدوله می‌نویسد: پادشاه، ما اگر دیسپوت هم باشد، شکر خدا را که باز از خودمان است. شکر به خدا که ما در دست بیگانه گرفتار نشده ایم. به کل جهانیان معلوم است که انگلیس با اهالی هندوستان چگونه رفتار می‌کند. معنی سخن او در قیاس کلی تاریخی است، وگرنه ایران از همه آثار استعمار زیانهای بزرگ دید و کردار انگلیس و روس نقض آشکار حقوق سیاسی و حاکمیت ملی ایران بود. هرچند به ظاهر استقلالکی داشتیم و این حالت تغییری نیافت و از آن که کژی و کاستی پیشه کردیم. میرزا فتحعلی واژه وطن و ملت را به معانی کامل سیاسی جدید آنها به کار برده است. بلاغت پاتریوت از جمله 19 کلمه فرنگی است که ترجمه آنها را در آغاز مکتوبات کمال‌الدوله ضروری شمرده. پاتریوت عبارت از آن کسی است که به جهت وطن پرستی و حب ملت از بذل مال و جان مضایقه نکرده و به جهت منافع و آزادی وطن و ملت خودسایی و جفاکش می باشد. این حالت و خاصیت همیشه در مردان غیرتمند پرواز می کند. در بیان متفرعات آن مفهوم ترکیبات لغوی و اصطلاحات گوناگون آورده، از جمله تعصب وطن، دوستدار وطن، وطن پرست، ملت پرستی، ملتی، محب وطن، وطن دوستی و ملت پروری، حب ملت، غیرت ملت دوستی، ناموس ملتی، تعصب برادری و هموطنی، نشأه وطن دوستی و ملت پرستی، فرزندان ایران زمین و ایران وطن مینونشان ما. در وصف عواطف قلبی خود گوید: مصنف کمال‌الدوله شخصی است دوستدار وطن و محب ملت. او را غرض شخصی در نظر نیست، به علت اینکه نسبت به ایران که وطن اوست معاذالله بغضی ندارد. در پیوند معنوی و اصالت گوهر خویش می نویسد: گرچه علی‌الظاهر ترکم اما نژادم از پارسیان است. یعنی می‌خواهد بگوید که عنصر زبان تأثیری در ملیت و پیوستگی روانی او ندارد، چنان که می‌آورد: وطن ما که ایران است و زبان ما که شیرین ترین زبانهای دنیاست. کلام دیگر او به وزیر علوم جلوه‌گر همان حالت عاطفی اوست. وطن ما امروز در حالتی است که در نواب مستطاب شما بهتر از من می‌دانید و ملت ما در تنزل است که مستوجب گریه و زاری است و تعزیه ما تعزیه تیره بختی ماست. در همبستگی نژادی ایرانیان می نویسد: زرتشتیان برادران و هموطنان و همجنسان و همزبانان ما هستند. ما فرزندان پارسیانیم و بر ما تعصب پارسیان فرض است.
یعنی تعصب وطن و همجنسان و همزبانان فرض است، نه اینکه تعصب دین چنان که شمار فرنگیان است. یعنی تعصب وطن را علامت غیرتمندی و باعث نیکنامی می‌دانند. تعصب ایران دوستی او را از سخنی که بی پیشوای زرتشتیان نوشته بخوانیم: شما یادگار نیاکان مایید و ما قرونی است که به واسطه دشمنان وطن خودمان به درجه‌ای از شما دور شده ایم که اکنون شما ما را در ملت دیگر و در مذهب دیگر می شمارید. آرزوی من این است که این مغایرت از میان ما رفع شود و ایرانیان بدانند که ما فرزندان پارسیانیم و وطن ما ایران است و غیرت و ناموس و بلند همتی و علوی طلبی تقاضا می کند که تعصب ما در حق همجنسان و همزبانان و هموطنانمان باشد، نه در حق بیگانگان و راهزنان و خونخواران. و ما را شایسته آن است که اسناد شرافت بر خاک وطن مینونشان خود بدهیم، نه بر خاک دوزخ صفت و ذات اللهب اجنبیان. نیاکان ما عدالت پیشه و فرشته کردار بودند. ما فرزندان ایشان نیز در این شیم حمیده باید پیروان ایشان بشویم، نه پیروان راهزنان و اهرمنان. اندیشه های میرزا فتحعلی آخوندزاده. نوشته فریدون آدمیت. گویش میم کاف. پخش از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. در تفکر ملی میرزا فتحعلی عشق به ایران باستانی و بیزاری از تازی عنصری سخت قوی است. این حالت وجهه نظر کلی اختصاص به او و برخی دیگر از نویسندگان ناسیونالیست ایران ندارد. سیر ناسیونالیست بر مغرب و مشرق نشان می‌دهد که همه جامعه‌هایی که گذشته درخشان یا حتی سابقه مدنیتی داشتند به بزرگداشت آن زیاد توجه یافتند و از سوی دیگر از هرچه بیگانه بود بیزاری جستند، خاصه اگر آن را عامل تنزل ملی خویش دانسته باشند. شیفتگی به گذشته تاریخی در نفرت از اجنبی پدیده اجتماعی پرپیچ و تابی است که در شناخت آن باید همه عوامل تاریخی و سیاسی و روانی را در نظر گرفت، وگرنه از درک و تحلیل آن فرو می‌مانیم. توجه به تاریخ کهن از جهتی نشانه هوشیاری تاریخی است، از جهت دیگر عامل تحکیم مبانی ملیت است. به علاوه همه ملل مشرق زمین که از دست مغرب شکست خوردند و به غرور و شخصیت آنان ضربه‌های مهلک وارد گشت، عشق به گذشته افتخارآمیز داروی مسکن درد درماندگی حال آنان بود. دیگر این که چون به تحلیل تنزل تاریخی خود پرداختند، استیلا و الفقار اقوام اجنبی را علت یا یکی از علل آن یافتند. غرض این که در تحلیل فکر ضد اجنبی به عنوان پدیده فرهنگی و اجتماعی باید به همه آن عوامل که خیلی به اجمال اشاره رفت توجه نماییم و حد تأثیر هر عاملی را به درستی بسنجیم، وگرنه اینکه برخی از کسان چون صرفاً شیوه فکری میرزا فتحعلی و یا میرزا آقاخان کرمانی را نمیپسندند، از آنان بدشان میآید نشانه فقر فکری خودشان است. شیفتگی میرزا فتحعلی به ایران باستانی و انتقاد تند او از ایران اسلامی از لحاظ قیاس تاریخ سیاسی است که یکی عصر قدرت و عظمت بود، دیگری نمودار ضعف و نابسامانی مملکت. در عین که عنصر تازی را تحقیر می‌کند، ایرانیان را مسئول شکست تاریخی خود می‌شناسد و این واقع بینی تاریخی او را می‌رساند. نکته دیگر این که عصیان او علیه شریعت زاده تفکر عقلی اوست که مخالف همه ادیان است و همین که تعصب دینی را بزرگترین مانع ترقی اجتماع می شمارد. اما این معنی مهم است که هرچند به گذشته افسوس می خورد، روی دلش به حال و آینده است. هدف فکری او بیدار کردن ایرانیان به راه ترقی افتادن و رستاخیز ملی است. این ارزنده ترین جهات مثبت جوش و خروش ملی میرزا فتحعلی است. از نظر تعقل تاریخی این انتقاد بر میرزا فتحعلی و پاره‌ای از همفکرانش وارد است که در تحلیل سیر تاریخ ایران اسلامی به تأثیر اجتماعی و فکری هجوم ترکان و مغولان و ویرانگری آنان کمتر توجه دارند. اما زمینه نگارش‌های میرزا فتحعلی عقیده او را به دست می‌دهد که ایلغار ترکان و مغولان را نیز از همان عوارض آشفتگی عمومی کشور و تبدل سلسله‌های پی در پی دوره اسلامی می‌داند
ولی در نفرت میرزا فتحعلی از ترک و تاتار تردید نیست. جلال الدین میرزا از او خواسته بود که در کتابخانه‌های قفقاز جستجو کند، شاید تصویر سلاطین ترک و مغول را که تا زمان صفویان در ایران حکومت می‌کردند به دست آورد. میرزا فتحعلی از پیجویی دریغ نداشت، اما نوشت: به اعتقاد من این پادشاهان لیاقت هم ندارند که چهره ایشان در تألیف شما نگاشته اید، از آنکه همه دیسپوت و شبیه حرامی باشیان بودند. در هر حال در سنجش دقیق تاریخ باید بگوییم روی کار آمدن دولت‌های ترک نژاد که غرق نادانی و تعصب دینی بودند از مهمترین عوامل انحطاط فکری ایران گردید، همچنان که استیلای ترکان بی‌نالش خونخوار بر آناتولی از بلاهای عظیم تاریخ مغرب و عامل عمده بیخبری ایران و مشرق از ترقی دانش و مدنیت جدید به شمار می رود. برگردیم به گفتار میرزا فتحعلی. مکتوب اول کمال الدوله آغاز می گردد با بیان حسرت زدگی بر ایران باستانی. زبده آن را می آوریم. ای کاش به ایران نیامدمی و احوال این ملت را ندیدمی. جگرم کباب شد. ای ایران، کو آن شوکت و سعادت؟ باستانی به عهد پادشاهان بزرگت کو؟ اگرچه آنگونه شوکت و سعادت در جنب شوکت و سعادت حالیه ملل فرنگستان و ینگه دنیا به منزله شمعی است در مقابل آفتاب، لیکن نسبت به حالت حالیه ایران مانند نور است در مقابل ظلمت. آن زمان که پادشاهان تو به پیمان فرهنگ عمل می کردند، مشرق و مغرب فرمانبردار آنان بود. نسبت به آن عصر که هنوز علوم و صنایع ترقی زیاد نبود، قواعد سلطنت فرس بسیار زیاد بود و برای هر امری قاعده‌ای مقرر داشتند. در بارگاه سلطان همواره ندیمان خردمند نیکو نهادی بودند که همیشه پادشاه را به کارهای نیک رهنمونی می‌کردند و نیز دانشوران بودند که در امور دولت شاه را مصلحت نما و رهنما می‌شدند. شاهان بار می‌دادند و جمهور مردم اجازه حضور داشتند و درد خود را می‌گفتند. حکام قادر به کشتن احدی نبودند و شاهان با قدر امکان از خونریزی پرهیزی می‌جستند. در جنگ‌ها چون بر دشمن پیروز می‌گشتند به عامه سکنه و رعایا ستم روانه می‌داشتند. در شهرها وقایع نگاران و کارگزاران و کارآگاهان بودند که دربار را از احوال ملک و مردم آگاه می‌ساختند. مردم در آسایش روزگار می‌گذراندند و به هر دیار که می‌رفتند محترم بودند. در شهرها بیمارستانها بود که بیکسان را پرستاری می‌کردند و پرستاران زنان از نسوان بودند. با وجود آنکه نوشته‌های باستان از میان رفت، تواریخ یونانیان همه گواه بر آن معانی است. خلاصه از نتایج احکام پیمان فرهنگ می بود که سلاطین فرس در عالم نامداری داشتند و ملت فارس برگزیده ملل دنیا بود. در تضاد دوران گذشته به حال می نگرد. حیف به تو ای ایران، زمین تو خراب و اهل تو نادان و از سیویلیزاسیون جهان بیخبر و از نعمت آزادی محروم و پادشاه تو دیسپوت است. تأثیر ظلم، دیسپوت و زور فناتیزم علما به ضعف و ناتوانی تو باعث شده و جوهر قابلیت تو را زنگالود و به دناعت طبع و رذالت و ذلت و عبودیت و تملق و ریا و نفاق و مکر و خدعه و جین و تقیه خو گرفته ساخته است و جمعی خصایص حسنه را از صداقت و عدالت و وفا و جوانمردی و شجاعت و علوی طلبی و بلند همتی و بی‌طمعی از طبیعت تو سلب کرده و طینت تو را با ضد این صفات معدوده مخمر نموده و یحتمل چندین صد سال خواهد گذشت که تو رونق نخواهی یافت و به آسایش و سعادت نخواهی رسید و ملت تو با ملل سیویلیزیه شده برابر نخواهد شد. او که متفکر هدف گرفته ایست جهت سخنش معطوف به دو معنی عمده است: بیدادگری دولت و تعصب روحانیت. این دو عامل سبب ویرانی و ناتوانی کشور و انحطاط اخلاق ملت گشته. به عبارت دیگر استبداد سیاست و ظلمت روحانیت دست به هم داده، در روان ناهوشیار اجتماع نفوذ یافته، خوی و منش ایرانیان را به نهایت پستی رسانیده، فطرت آزادگی را از ایشان سلب کرده و به هر زبونی تن در می‌دهند. در غمگساری ملت گوید از عوارض کثرت ظلم و شدت فقر است که ایرانیان در خاک همسایگان پراکنده‌اند و به فعلگی و نوکری روزگار می‌گذرانند.
و از درماندگی دولت است که از نزدیک به 200,000 ایرانی اسیر ترکمانان وحشی گشته کسی به داد ایشان نمی رسد و در خیال خلاصی ایشان نیست. آغاز تنزل سیاسی و معنوی ایران را غلبه تازیان می شناسند. عرب‌های برهنه و گرسنه تمدن ایران را ویران ساختند و سعادت اهل ایران را این راهزنان برباد دادند. مشتی خیالات جفنگ و عقاید پوچ برمغان آوردند. انحطاط اخلاقی و معنوی امروزه ما را فردوسی علیه الرحمه 800 سال قبل از این به الهام دانسته بود. تیزبینی میرزا فتحعلی را از توجیهی که از کلام فردوسی می کند باید شناخت. گاه که فردوسی از سیدالمرسلین سخن می گوید نامش را به طریق استحضا می برد و در یک جا با نام جن ذکر می کند و اخبارش را از لغویات می شمارد. اما چون به زرتشت می رسد نامش را در کمال تعظیم و احترام می برد. او را مظهر خرد می شمارد و دینش را آیین بهی می خواند. خلاصه اینکه مدار عوام فریبی مؤسسان دین اسلام بر کذب خالص بود که آن را در صورت صدق جلوه می دادند. در تایید عقاید فردوسی که عرب برای نهب کردن و خوردن مال مردم دین را وسیله کرده بود، شاهد معتمد نوشته این ابن خلدون است که هنر تازیان را تنها یغماگری می داند. در پاسخ کسانی که بگویند تازیان را بالمره دشمن علوم و فنون نمیتوان شمرد می نویسد اصل اصول علوم از قدمای یونانیان و ایرانیان و فارسیان و هندیان است، نه عربها، و مسلمانان آن علوم را رواج و رونق دادند، بعد خودشان از آنها محروم گشتند و مسیحیان باعث ترویج و تکمیل آن گشتند. تاریخ علم نظر میرزا فتحعلی را در منشأ علوم اسلامی تایید می کند و نیز درست است که نهضت عظیم علمی دوره اسلامی در درجه اول کار دانشوران ایرانی و اهل منطقه مدیترانه است. اما عرب مسلمان نیز از ملل متمدن صاحب فرهنگ، دانش آموز و دانشمندانی از میان آن برخاست و این معنی هم راست است که تا ادوار جنگ صلیبی و برخورد مغرب و مشرق اروپا غرق تاریکی و نادانی بود و مسلمانان عامل انتقال دانش و فکر به مغرب زمین گشتند. اما در جامعه اسلامی روح علمی و پژوهش با استیلای تعصب روحانی به انحطاط گرایید و بعد هم مرد. باری تازیان صبا، خصلت و وحشی طبیعت، آثار پادشاهان فرشته کردار پارسیان را از دنیا نیست و نابود و قوانین عدالت آیین ایشان را بالمره از روی زمین مفقود و رسوم ضمیمه یعنی دیسپوتی را و دین خودشان را بر شبه دین یهود به عوض آنها در کشور ایران ثابت و برقرار کردند. ما گولان این دشمنان نیاکان خودمان را و این دشمنان علم و هنر را بر خودمان اولیا می شماریم و به آن آرزوهای ابلهانه که خداوند عالم در آخرت به شفاعت این خونخواران به ما جنت خواهد داد و آب سرد خواهد نوشانید، اگر در آخرت آب سرد است به حل این خونخواران خودشان بنوشند که حسرت کشان بودند. خداوند عالم در این دنیا خود ایشان را مستحق رحمت خود ندانسته، مسکن ایشان را وادی دوزخ صفت و ذات اللهب قرار داده، خوراک ایشان را از خنافس و عقارب کرده، یک جرعه آب سرد بر ایشان روا ندیده. افسوس از این نوع نادانی که ما داریم. در این که چه از نظر فلسفه سیاست و چه از لحاظ حکومت عادل و همان مفهوم کلاسیک آن تفاوت عظیم میان دولت‌های ایران باستانی و ایران دوره اسلامی وجود دارد تردید نباشد و اینکه اصول استبداد و جبر دولت تقریبا در همه حکومت‌های مختلف اسلامی شدت گرفت. همه آن دولت‌ها اساس کارشان را بر خونریزی و تاراج قرار دادند، انکار پذیر نیست. اما درست نیست که بگوییم تازیان قوانین پارسیان را بالمره از روی زمین برانداختند. تصور عرب بیابانگرد از اصول سیاست صرفاً ابتدایی و عشیره‌ای بود و حال آنکه ساختمان سیاسی دولت عباسیان مانند همه دولت‌های ترک نژاد که در نادانی و خونخواری و وحشیگری به بدل تازیان بودند بر پایه قوانین و سنت‌های سیاسی ایران نهاده شد. به علاوه آیین مملکتداری پارسی را در کتاب‌های دوره اسلامی می‌خوانیم و تأثیر مستقیم آن در اصول سیاست مدنی اسلامی نیز مسلم است.
اما عقیده میرزا فتحعلی راست است که قدرت سیاسی ایران اسلامی هیچگاه به حد ادوار ایران باستانی نرسید. پیدایش سلسله‌های متعدد همزمان و پی در پی زودگذر، ظهور ملوک الطوایف و خروج صاحبان داعیه از خصوصیات تاریخ ایران پس از اسلام است. می نویسد ظهور این همه سلسله‌های سلاطین برای ملت چه فایده داشت و ملت چرا باید اینقدر ناتوان باشد که هر دد و دام از گوشه و کنار سر بلند کرده ملت ایران را دچار این گونه بلیات نماید. به حقیقت به همان اندازه که دوام و امتداد حکومت‌ها موجب افزایش قدرت سیاسی ایران کهن گردید، عکس آن یعنی ناثباتی دولت‌ها و عدم تمرکز قدرت را از عهده عوامل ضعف سیاسی مملکت به عصر اسلامی می‌دانیم. در تحلیل عینی تاریخ به این معنی پی برده که به هر حال مسئولیت برافتادن دولت ساسانی بر گردن خود ایرانیان بود، هرچند ظاهراً بر نخورده که عنصر ایرانی خود در آن کار دخالت مستقیم داشته است. به پیشوای زرتشتیان می نویسد تقصیر در آبا و اجداد ماست که در اول کار نفاق را پیشه خودشان کرده به سبب عدم اتفاق و یکدلی در رفع هجوم پیروان بیگانه عاجز شدند و وطن مینونشان ما را به ایشان تسلیم کردند و دین و دولت خودشان را با آنان واگذار نمودند و به واسطه کم همتی و عدم مالاندیشی 1290 سال اولاد و اخلاف خودشان را به مصائب و بلیات لا تحصی دچار ساختند. اما مرثیه خوانی نمی کند، با آینده می نگرد و اصلاح حال را می جوید. آنچه شده است گذشته است، بعد از این به رد مصایب آینده که نتیجه کردار و آیین این قوم است باید کوشید و هموطنان خودمان را از بلیات آینده نجات باید داد. و نیز می آورد الان چیزی که مایه تسلی ما تواند شد این است که تکلیف خودمان را بفهمیم و بدانیم که ما 1280 سال در خطا بوده ایم. بعد از این به طرف بازماندگان و یادگاران نیاکان خودمان عطف نظر بکنیم، یعنی پادشاهان ما و اولیای دولت ایشان و جمیع فرزندان ایران زمین به تعصب برادری و هموطنی زرتشتیان ایران را مانند اولاد خود بشمارند و در ترفیع حال ایشان بکوشند و نگذارند که بعد از این کسی احدی را از ایشان به دین اسلام بیاورد، تا اینکه تخم این گروه فرشته خصال از ایران برنگ کنده نشود. همچنین باید در تبعیه خودمان تقلید به اخلاق حمیده نیاکان و آزادگان نماییم. با وجود همه آن عواطف قلبی خیال پرور نیست و جنبه عقلانی او حاکم است. احیای پیمان فرهنگ و قوانین مهبادیان و احیای دین زرتشت و قوانین زرتشتیان و احیای دولت کیانیان بعد از این در ایران از ممکنات نیست، چون که دول و ادیان را اعمار هست چنان که اشخاص را. شما از بابت دین و دولت خودتان عمر خودتان را به آخر رسانیده اید. در ایران اسلام پایدار و برقرار خواهد بود، چون که عمر دین اسلام هنوز به آخر نرسیده است، اما نه بدان روش و حالت که سابق بود. به هر حال شما پارسیان از همه کس محترمتر و معززتر خواهید بود و وطن شما همان ایران مینونشان است. باز در جهت مثبت اندیشه خود هوشیاری ایرانیان را به گذشته خویش تاکید می کند. خطاب مانکچی می گوید از شیخ مرتضی انصاری و امثال او انتظار نداشته باشید که دادرس شما و همکیشان شما باشد. خداوند با آنان آن بصیرت را نداده است که بفهمند شما کیستید و ایران چیست و چه بود و چگونه شده است و ذلت شما و ویرانی ایران و ذلت ایرانیان از چه رهگذر است. بلکه پس از 13 قرن بر عهده شاهزاده سترگ جلال الدین میرزای قاجار و مؤلف کمال الدوله است که اسرار حقیقت را که در این مدت تاریخ هجری در پرده خفا مستور مانده بود به عرصه کشف درآورند و با تصنیفات خودشان هموطنان خودشان را از حال شما و ایران خبردار کنند و ایشان را از خواب غفلت بیدار سازند و از ظلمت جهالت به نورانیت معرفت برسانند. ندایی که میرزا فتحعلی از گوشه قفقاز داد در دل موبدان پارسی در هند اثر کرد. پشوتنجی مترجم کتاب دینگرد و جاماسبجی مؤلف فرهنگ پهلوی از جانب کل طایفه پارسیان میرزا فتحعلی را درود گفتند و آن مرد نیکونهاد را از باستان و راستان جهان یادگار شمردند. وجهه نظر ملی میرزا فتحعلی را در نامه‌هایی که به جلال الدین میرزا نوشته نیز می‌خوانیم. گرایش فکریان دوستی آنان را استوار گردانید.
در ارزش نامه خسروان گوید: به غیر از توصیف و تحسین حرفی ندارم. خصوصا از این بابت شایسته تحسین است که نواب شما کلمات عربیه را از میان زبان فارسی بالکلیه برافکنده اید. کاش دیگران متابعت شما را کردندی و زبان ما را که شیرین ترین زبانهای دنیاست از اختلاط زبان کلوف و ناهموار عربی آزاد نمودندی. نواب اشرف شما زبان ما را از تسلط زبان عربی آزاد می‌فرمایید. من نیز در این تلاش هستم که به ملت خودمان از دستخط عرب‌ها نجات دهم. کاش ثالثی پیدا شدی و ملت ما را از قید اکثر رسوم ضمیمه این عرب‌ها که وطن ما را که گلستان روی زمین است خراب اندر خراب کردند و ما را به این ذلت و سرافکندی و عبودیت و رذالت رسانیدندی آزاد نمودی. اما نه به رسم نبوت یا امامت که خلاف مشرب من است، بلکه به رسم حکمت و فیلسوفیت. مطلب ارزنده دیگری که پیشنهاد کرده لزوم گردد گرد آوردن اطلاعات تاریخی از آثار زرتشتیان ایران و هند است. کاش اگر ممکن شدی پاره‌ای از اخبارات تاریخی از کتب و تواریخ و تقریرات خودگبرهای یزد که بازماندگان نیاکان مایند تحصیل کرده و آن را نیز داخل تصنیف خود نموده نامه پنجمین نامیده باشید. ما با تفصیل نمی‌دانیم که از تسلط عرب‌ها چه مصائب بر سر این بیچارگان آمده است. اطلاعات ما در خصوص جهانداری و قوانین سلاطین ایشان همه اجمالی است. اخبارات تاریخی از کتب خود گبران برای خوانندگان غایت ترفگی و تازگی خواهد داشت. گروهی از این طایفه از قراری که شنیدم در هندوستان می باشند و زبان گجراتی کتب دارند. یحتمل است که کتب گبرهای یزد نیز در زبان و خط گجراتی باشد. اندیشه های میرزا فتحعلی آخوندزاده، نوشته فریدون آدمیت، گویش میم کاف، پخش از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com خطاب به جلال الدین میرزا می نویسد: روزگار به سالهای فراوان مانند شما دانشمندی را با همت بلند و غیرت دلپسند به عرصه به وجود نمی آورد. به ویژه در دودمان سلطنت. مطلب شنیدنی و با معنی دیگر عواطف ایران دوستی شیخ الاسلام قفقاز است. میگوید نامه دومین از نامه خسروان رسید داستان زرتشتیان را در یک جا با دوست جلیل و شأن که ذکرش را در انجام مکتوب خواهم کرد خواندیم و لذت بردیم. خصوصا نقل رفتار طاهر با زرتشتیان مطلوب من بود. از دانستن این گزارش الی غیرالنهایه خرسند گشتم و آن را در کماکان در یکی از تصنیفات خود در محلی که با مناسبت زیاد داشت الحاق نمودم. در هیچ یک از تواریخ اسلامیه به نظر من نرسیده بود. الان معلوم شد که این ظالمان تازی کتب و نامه‌های پارسیان را نیز سوختند. چه مصایب و خرابی از این قوم به وطن ما رسیده است. مرد با بصیرت از تصور آنها به گریه می‌افتد. دوست جلیل و شأن که در بالای مکتوب اشاره کردم عبارت از جناب شیخ الاسلام قفقاز آخوند ملا احمد حسین زاده است که از دانشمندی و همت و غیرت نواب اشرف شما وجد می کند و شما را مداح و ثناخوان است. مشرب و فیلسوفیت و لیبرالیسم دارد. هر شب در یک جا مصابحت داریم. شیخ الاسلام به نواب امجد شما غایبانه محبت می ورزد و عرض سلام می رساند. از بابت منصب خود مقید است و الا به مکتوب به فرستان هم اقبال می کرد. استنباط ما این است که شیخ الاسلام حتی در نگارش کتاب کمال الدوله و برخی انتقادهای بر شریعت میرزا فتحعلی را یاری کرده است. چند نکته از نامه‌های جلال الدین میرزا می آوریم. پس هم از ایران ناامید می باشید. سپاس دارم یزدان پاک را که جوانها را می بینم که اندک اندک برخی از سخنان می گویند که من نشنیدم و مایه امیدواری می شود. یکی از نامه‌های میرزا فتحعلی را در دیباچه جلد دوم نامه خسروان چاپ کرد و از برخی آثار او 20 نسخه تهیه نمود و به دستیاری دوستان به ولایات ایران فرستاد. یک جا می گوید: چنین می دانستم که شماها که بیرون از این کشور ویران هستید جانی به در برده آسوده زندگی می کنید و از کردارهای بد ما آگاهی ندارید و دلخوشید.
اگرچه باز چنین است، دستی از دور بر آتش دارید. باز شما آزادی این گونه دل خود را خوش کرده نامه‌ای به نیکویی می‌نگارید. دارید. من بیچاره 1000 چیز در دل ناگفته دارم. در این دم هم کاری از دست من بر نمی آید جز اینکه زبان خودمان را شاید یا بادآوری مردمان نمایم. و این پیام اوست به میرزا فتحعلی: از مهربانی که در میان پیدا شده امیدوارم که این رشته هرگز نگسلد و همیشه نوشته ها در میانه ما بگذرد و این دوستی مایه کارهای بزرگ شود. نگفته نگذاریم که جلال الدین میرزا یادداشت‌هایی برای تکمیل مکتوبات کمال الدوله فراهم آورد که برای میرزا فتحعلی بفرستد. با مرگ نابهنگام او به جوانی در 44 سالگی آن یادداشت‌ها را مانکچی برای میرزا فتحعلی فرستاد و نوشت: کتاب کمال الدوله که نزد مرحوم شاهزاده بود، حسب الخواهش سرکار بعضی چیزها مسوده کرده که بر آن مزید نماید که زمانه امانش نداده. چنان مسوده به دست مخلص آمده نسخه برداشته و روانه خدمت نمود که از آن زیادتی ها مستظهر گردند و در صورت لزوم بر آن بیفزایند. جنبه‌های مختلف تفکر ملی میرزا فتحعلی را شناختیم. همان انگیزه ملی بود که به دولت پیشنهاد فرستاد که علامت رسمی ایران را از آثار تاریخی ایران باستانی برگزینند و نشانه‌ای از دولت ملی صفویان بر آن بیفزایند. تحت عنوان قریدکا، نامه‌ای در 1283 خطاب به منشی روزنامه ملت سنیه ایران برای علی قلی میرزا اعتضادالسلطنه وزیر علوم فرستاد. گفت در آن روزنامه از جانب اعلیحضرت اعلام گشته که روزنامه ملتی بر سبیل آزادی نگارش یابد تا خاص و عام از فواید آن بهره یابند. آن عبارت دلالت بر این معنی دارد که هر کس در خصوص فواید ملت ایران هر خیالی و فکری داشته باشد بدون واهمه به قلم تواند آورد. با ذکر این مقدمه نکته‌جویی می‌کند: شکل مسجد که تو در روزنامه خود علامت ملت ایران انگاشته‌ای در نظر من نامناسب می‌نماید، به علت اینکه اگر از لفظ ملت مراد تو معنی اصطلاحی آن است، یعنی اگر قوم ایران را مراد می‌کنی، مسجد انحصار به قوم ایران ندارد، بلکه جمیع فرق اسلام صاحب مسجدند. علامت قوم ایران قبل از اسلام آثار قدیمیه فرس است، از قبیل تخت جمشید و قلعه استخر و امثال آن، و بعد از اسلام یکی از مشهورترین آثار پادشاهان صفوی است که در ایران مذهب اثناعشری را رواج دادند و طوایف مختلفه آن را در سلک ملت واحده منتظم داشتند و باعث سلطنت مستقله جداگانه ایران شدند. پس بر تو لازم است که به جهت اشعار ملت ایران علامتی پیدا بکنی که از یک طرف دلالت بر دور سلاطین قدیمه فرس داشته باشند و از طرف دیگر پادشاهان صفویه را به یاد آورد، چون شکل تاج 12 ترک قزلباشی از سغلات سرخ. اینکه هیچ کدام از وزیران ایران چندان شریک عواطف ملی آن مرد فرزانه ملت پرست نبودند و به سخنش عنایتی نکردند بماند. آنچه مربوط به گفتار ما می شود درک تاریخی میرزا فتحعلی است از دولت صفویان که به زبان خود نماینده وحدت ملی ایران بود. به حقیقت صفویان نخستین دولت ملی را در دوره تاریخ جدید تأسیس کردند و از آنجا که این معنی در ذهن برخی که با سیر دولت‌های جدید ملی مغرب آشنایی درستی ندارند خلط گردیده است. توضیح خیلی کوتاهی می دهیم. تصور وحدت ملی و فکر ایجاد دولت ملی در مغرب در قرن 15 پیدا شد و اصطلاح دولت ملی نخستین بار در سده بعد داخل فرهنگ سیاسی گردید. نظام سیاسی تازه‌ای که در اروپا در قرن 16 تکوین یافت و نمو کرد با عنوان‌های دولت ملی، سلطنت ملی، دولت ملی سلطنتی و دولت واحد ملی نامیده می شود و دقیقاً اطلاق می گردید به حکومت متشکل هر قوم و ملتی که حاکمیت واحد به دست آورده بود. در این نظام جدید قدرت شهریاران مطلق بود. منشأ حقوق الهی شاهان شناخته گردیده بود و اراده ملت به عنوان منشأ قدرت دولت هیچ مفهوم متحقق نداشت. در قرن 17 بود که مفهوم اراده ملت از نظر فلسفه سیاسی جدید نیرو گرفت و با نمو لیبرالیسم عنصر فکری تحولات و انقلاب‌های بزرگ قرن 18 و 19 را ساخت. پس دولت ملی مفهوم تازه‌تری در فرهنگ سیاسی پیدا کرد.
با این توضیح موجز روح مطلب دستگیر می شود که عنوان دولت ملی با خصوصیاتش در مرحله نخستین آن در قالب تاریخ زمان نه تنها عیناً بر دولت صفویان اطلاق می‌پذیرد، بلکه مفهوم آن در ایران صفوی کاملتر از آن است که در مورد دولت‌های قرن 16 اروپا به کار می‌رود. زیرا در مغرب زمین پیش از ظهور حکومت‌های ملی اصول فئودالیسم مطلقاً حاکم بود و حالان که در ایران پیش از تشکیل دولت صفوی تصور حاکمیت واحد سیاسی وجود داشت و قسمت اعظم ایران را دولت واحدی اداره می‌کرد. صفویان آن وضع را تکمیل کردند و دولت واحد متمرکز ایرانی آوردند. این گفتار را با کلام میرزا فتحعلی تمام می‌کنیم. من دشمن دین و دولت نیستم. من جان نثار و دوستدار ملت و دولتم. منظورم رفع جهالت است و از ارتفاع اعلام ترقی در علوم و فنون و سایر جهات از قبیل عدالت و رفاهیت و ثروت و آزادیت برای ملت و مأموریت وطن و به جمله احیای شأن و شوکت نیاکان خودمان که قبل از اسلام بودند. این کاغذ مرا که با خط خود نوشتم پاره و تلف مکنید، در جعبه خودتان نگاه بدارید، بعد از وفات من در دست شما یادگار بماند. مشروطیت و حکومت قانون. پیش از آن که به تحلیل و سنجش عقاید میرزا فتحعلی در مشروطیت و حکومت قانون بپردازیم، نخبه انتقاد او را بر نظام سیاسی ایران به آن روزگار می‌آوریم. انتقادی که ما را در شناخت وجهه نظر تفکر سیاسی نویسنده و قیاس تاریخی رهنماست. لغت دیسپوت نخستین کلمه اروپایی است که ترجمه آن را جزو 19 لفظ فرنگی در آغاز مکتوبات کمال الدوله به دست می‌دهد. لفظ دیسپوت اطلاق می‌گردد به شهریاری که در اعمال خود به هیچ قانون متمسک و مقید نبوده و به مال و جان مردم بلا حد و انحصار تسلط داشته و همیشه به هوای نفس خود رفتار بکند و مردم در تحت سلطنت او عبدانی و رذیل بوده و از حقوق آزادی و بشریت به کلی محروم باشند. در وصف سلطان قاجار گوید: پادشاه تو از پر و قوی دنیا غافل و بیخبر و در پایتخت خود نشسته چنان می‌داند که سلطنت عبارت از پوشیدن البسه فاخره و خوردن اغذیه لطیفه و تسلط داشتن به مال و جان رعایا و زیردستان بی حد و انحصار و رکوع و سجود کردن مردم به او و ایستادن ایشان در فرمانبرداری او مثل عبد و رذیل. و هرگز مقید نمی باشد که در ممالک خارجه به خلاف نیکنامی شهرت دارد و اهالی هر مملکت بیگانه وقتی که نامش می شنود او را خوار می شمارد و نسبت به رعایا و مأمورین او به حقارت نظر می کنند. پادشاه غیرتمند و صاحب ناموس از چنین سلطنت عار باید داشت و از چنین ریاست بیزار باید باشد. جای دیگر دارد او به کدام خصلت شایسته اشتهار و بلند نامی می تواند بود. آن کس که لهویات شکار را بر مصالح ملک ترجیح دهد چه سزاوار لقب جمجاه است. بله، اگر مانند فردریک کبیر وطن خود را در هر خصوص مأمور و نظیر ممالک منظمه اروپا ساخته بود، در خور عنوان جمجاه می بود. از شاه ایران بدتر شاهزادگان هستند. در ولایات از جانب پادشاه دیسپوت شاهزادگان بی علم و بی خبر مقیمند و مردم نسبت به ایشان در کمال رذالت و عبودیت رفتار می کند. دست بر سینه نهاده می ایستند و منتظر می شوند که از دهان ایشان چه بیرون خواهد شد. اگر خود روز را گوید شب است، این مردم می گویند بله، اینک نمایان ماه و پروین. بدبخت مردمی که از تأثیر ظلم دیسپوت و از نتایج عقاید پوچ مذهب هرگز قابلیت ادراک این معنی را ندارند که این وجودها در بشریت با ایشان مساوی و از علم و فضل مثل ایشان محروم و از جهت اخلاق نیز به مراتب از خود ایشان پست‌تر. پس چرا باید به این گونه ترجیح مستحق گردند؟ امرای مملکت نیز در اخلاق ذمیمه و فسق و طمعکاری و اخاذی و تشخیص فروشی ابلهانه به شاهزادگان مانند. آن بزرگان نه از جان و مال ما حمایت می کنند، نه مرز و بوم و وطن ما را از شر دشمن حفاظت می کنند، نه فرزندان ما را از اسیری ترکمنان حراست می نمایند، نه به اطفال ذکور و اناث ما مربی هستند، نه برای ما شفاخانه و مدرسه بنا کردند، نه به تجارت و کسب و کار ما رونق دادند و نه به واسطه آنان در دنیا احترامی داریم. پس وجود آنان به چه چیز لازم است؟ برای این لازم است که دسترنج ما را از دستمان بگیرند و هوای نفس خیش
انواع مصایب بر سر ما آورند و خودشان نیز به نوبت گرفتار بلا شوند و به دست دیسپویت برافتند و از وجود دنیا خودشان دنیا را پاک کنند. اما همان شهریاری که افراد ملتش از شدت ظلم و جور و غایت فقر و فاقه پراکنده آفاق شدند، سجع مهرش این است: تا که دست قدرت من خاتم شاهی گرفت، صید داد و معدلت از ماه تا ماهی گرفت. نمی‌فهمد که در جمیع صفحات ملک خود به قدر ذره‌ای از معدلت علامتی و اثری ندارد و از این سجع دروغ هیچ منفعل نمی‌گردد و مانند طفلان و پیرزنان تا امروز باور می‌کند که کره زمین در پشت گاو و گاو در پشت ماهی قرار گرفته است. این سجع مهر ملوکانه را در دولت‌های بیگانه ترجمه می‌کنند و بر خفت عقل ما پوزخند می‌زنند. رجال معتبر دولت نیز از آفات حکومت استبدادی مسئول نیستند. کیست که سرنوشت وزیرانی چون میرزا ابراهیم شیرازی و میرزا ابوالقاسم قائم مقام و میرزا تقی‌خان امیرکبیر را نداند؟ همه اینها از آثار دولت بیقانون است. الان طرز سیاست متداول در میان وحشیان در ایران دیده می شود که هر عاقلی را غرق تحیر می کند. در فتنه بابیان طرزهای شکنجه جدیداً اختراع فرمودند. اگر امرای ایران از علم و قانون اداره و پلیتیک خبردار می بودند و می دانستند که مملکت را با قتل نفوس منتظم داشتن از اعظم قبایح است، زمامداران ما حتی خود دیسپوت به تحصیل هیچ یک از علوم راغب نیستند. سلاطین دیسپوت نه خودشان علم اداره و پلیتیک را تحصیل می کنند و نه به وارثان خودشان در آن علوم تربیت می دهند و چنین خیال می کنند که علم اداره اصلا به عمل سلطنت لزوم ندارد و اگر هم لزوم داشته باشد ایشان و وزرای ایشان این علوم را از جد فرنگی هم بهتر می دانند. در سراسر دستگاه دیوان یک کتاب قانون در دست نیست و جزای هیچ گناه و اجر هیچ ثواب معین نمی باشد. به عقل هر کس هر چه می رسد معمول می دارد. نه در محاکم شهر دفتری هست و در دیوان خانه های عرف ضبط و ربطی. خلاصه نه قانون هست، نه نظامی و نه اختیار معینی. احوال عمومی مردم و کاروبار ملت بدتر از اوضاع دولت است. به این طرف نگاه می‌کنی می‌بینی تجار بیمایه، به آن طرف نگاه می‌کنی می‌بینی که دهقان بی استطاعت. سفیران و قنصولان نیز باید از گرسنگی بمیرند، اما ایشان به حمدالله خر نیستند. مگر در ممالک خارج تبعی ایران نیست؟ چرا ایشان را به اقسام بهانه لخت نکنند؟ مگر کلام حاجی بابا را در داستان موریر نخوانده اید؟ امروز در دیگر ممالک را آهن می سازند، اما در ایران ماه راه را سوار رو هم ناهموار است. ملت و رئیس ملت هنوز درک نکردند که برای آبادی مملکت و رواج تجارت و آزادی ملت از فقر، تعمیر طرق از الزم وسایل است. راهها خراب، قریه‌ها ویران، شهرها بی رونق، کوچه‌ها تنگ و بی اندام است. قبرستان‌ها را هم در وسط شهر ساختند که عابرین هر روز در لسان عرب 5-6 کلمه به اسم فاتحه نثار استخوان پوسیده مردگان نمایند. گرچه نوشته‌های سیاسی میرزا فتحعلی پراکنده‌اند، افکار و عقایدش را می‌توان در سیستم مضبوطی عرضه داشت، زیرا اندیشه‌گری است هدف گرفته، جهت کلی تفکر او روشن و از همه مهمتر برخلاف دیگر نویسندگان اجتماعی آن دوره تقریباً هیچ تناقض‌گویی در آثارش راه ندارد. اندیشه سیاسی میرزا فتحعلی بر پایه حقوق اجتماعی طبیعی بنا گردیده، حقوقی که بنیان فلسفه سیاسی جدید مغرب زمین را می‌سازد. شروع می‌کنیم با حقوق آزادی. می‌نویسد: هر فرد آدمی که قدم به عالم هستی نهاد باید به حکم عقل سلیم از نعمت حریت کامل بهره‌مند شود. حریت کامل عبارت است از 2 قسم حریت است. یک حریت روحانی است، دیگری حریت جسمانیه. اولی را به زبان فرانسوی لیبرته مورال گویند و دومی را لیبرته فیزیک خوانند. در توضیح آن گوید: حریت روحانی ما را اولیای دین اسلام از دست ما گرفته، ما را در جمیع امورات روحانیه بالکلیه عبد رذیل و تابع امر و نهی خودشان کردند. پس در ماده حریت روحانی از نعمت آزادی محرومیم.
همچنین حریت جسمانی ما را فرمانروایان دیسپوتی از دست ما گرفته و در این حیات دنیویه بالمر ما را محکوم فرمایشات خودشان کرده، بارکش انواع و اقسام تحصیلات و تکلیفات شاقه نمودند. در این ماده هم ما عبد ذلیل و بندگان بی اختیار ظالمان بوده از نعمت آزادی بی بهره ایم. جمع حریت روحانی و جسمانی حریت کاملی انسانی است. هر کدام از آنها فروعات متنوع دارد که در کتاب مسبوطه فرنگستانیان مشروح است و مساوات عبارت از وجود این دو ماده است. اما مردم آسیا حریت کامل را به یک پارچگی گم کردند و از لذت مساوات و از نعمت حقوق بشریت کلیتا محرومند و بر فهم این حرمان عاجزند. از عمده حقوق آزادی فکر و بیان است. در این باره به نوشته حکیم انگلیسی جان استوارت در تفهیم حریت استناد جسته و به شیوه خود پرورانده است. انسان در عالم حیوانی نوعی است که باید متصل طالب ترقی باشد و ترقی بدون آزادی خیالات امکان پذیر نیست. حاصل ترقی را در روزگار ما سیویلیزاسیون گویند و آن لفظ عمومی است که در ضمن آن جمیع صنایع و فنون و اقتدار دولتی و آسایش ملتی از انواع و اقسام شروط مدنیت مندرج و مفهوم است. این ترقی در صورتی امکان پذیر است که افراد جماعت در خیالات خودشان مقید نباشند، بلکه هر فرد هر چه بخواهد بگوید و هر چه بتواند بکند. هرگاه گفتار و کردار او در نظر دیگر افراد مقبول افتد، بعد از تصور آن را تصدیق خواهند کرد و از آن بهره ور خواهند شد و هرگاه مقبول نیفتد، عدم صلاحیت آن را فرد دیگر خیال خواهد کرد و بیان خواهد داشت. این رسم را کریتکا گویند و شرط آن آزادی خیال است. عاقبت رفته رفته از تصادم اقوال و آرای مختلفه حق در مرکز خود قرار خواهد گرفت و هرگاه اجتماعات بشری به افراد خودشان در خیالات آزادی نبخشند و ایشان را مجبور سازند که هرچه از آبا و اجداد و اولیای دین مقرر است با آن اکتفا کنند و عقل خودشان را در امور مدنیت کارگر نسازند، افراد آنها شبیه اسب‌های آسیابند که هر روز در دایره معینه گردش می‌نمایند و در وقت خود جو و کا می‌کارند و آب می‌نوشند و می‌خوابند و بیدار می‌شوند و همان گردش دیروزی را تکرار می‌کنند الی انقراض عالم. اگر هزاران سال بدین منوال بگذرد، باز تفاوت میان حالت نخستین و حالت آخرین این بیچارگان ظاهر نخواهد شد، بلکه میتوان گفت که ایشان همیشه رو به تنزل هستند. به علت اینکه ترقی نوع انسان به عقل است و برای عقل این بیچارگان راه جولان بسته شده است. بالاخره ترقی مغرب در علم و مدنیت در سایه آزادی خیال صورت گرفت، اما ما از زمان هجرت تا امروز رنج و غصه کشیده و در حسرت آزادی خیال و روزگار به سر میبریم. اندیشه های میرزا فتحعلی آخوندزاده، نوشته فریدون آدمیت، گویش میم کاف، پخش از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com آن معانی اندیشیده را در دورانی نگاشت که نه در ایران بلکه در روسیه هم خبری از آزادی اندیشه و بیان نبود. دوره نفرتزای تفتیش عقاید بود. نکوهش میرزا فتحعلی از این وضع عمومی نه تنها به ایران بلکه به استبداد تزاران روس باز میگشت. پس شگفت نیست که به مستشار الدوله نوشته شده باشد که ناشر فرنگی رساله کمال الدوله باید نسخه های آن را به کشورهای مختلف بفرستد، به غیر از خاک روسیه که به اینجا باید هرگز فرستاده نشود. به همین جهت بود که میرزا فتحعلی در بستر مرگ بود که ماموران مخفی روس به سرای او فرود آمدند تا نوشته هایش را ضبط کنند، اما او آنها را در جای دیگر پنهان کرده بود. از مترقی ترین افکار میرزا فتحعلی آزادی زن و الغای تعدد زوجات و ایجاد مساوات کامل زن و مرد در همه حقوق اجتماعی بود. از این نظر پیشرو اندیشگران دنیای اسلامی به شمار می رود. موضوع دیگری که شایان توجه می باشد طرح مسئله مساوات مالیه است. چنین عنوان می کند
همه مطالب مکتوبات کمال‌الدوله را بر مسئله مساوات حقوقی که حقیقتش فیمابین حکما مجموع علیه است در کمال سهولت تطبیق میتوان کرد. اما تطبیق آنها بر مسئله مساوات مالیه که حقیقتش فیمابین حکما هنوز مختلف فیها است هرگز ممکن نیست. به دنبال آن توضیح می‌دهد فهم و درک مسئله مساوات مالیه برای ما معاصرین به غایت دشوار است، اگرچه بعضی از حکمای فرنگستان مساوات مالیه را نیز بر طبق پاره دلایل بعد از چند قرن ممکن الوقوع می‌پندارند، لکن دیگران نیز از حکما به رد اقوال ایشان دلایل می‌شمارند و علی ظاهر متبادر به ذهن این است که مساوات مالیه در این دنیا با وجود همین اوضاع و تراکیب ملل و یا وجود همین اخلاق و طبایع مردم که مشاهده می شود امکان پذیر نیست، مگر اینکه این دنیا تغییر دیگر بیابد و بنی آدم خلقت و طبیعت دیگر پیدا کند. اندیشه‌اش را در این بیان کوتاه و پیچیده به اشاره ادا کرده است، اما برمی‌آید که با فلسفه سوسیالیسم علمی آشنایی دارد. اگرچه تحقق مساوات مالی را با این اوضاع و تراکیب ملل به ظاهر ممکن نمی شمارد، آن فرض را به کلی طرد نمی کند، بلکه با تغییر اوضاع زمانه عملی می داند. البته نظرش صرفاً علمی و مادی است و ژرفنگری میرزا فتحعلی را می رساند تا اندازه‌ای که می دانیم انعکاس آن فکر در نوشته‌های اخیر ما نخستین بار از اوست. دانستیم که معتقد به حقوق آزادی و مساوات است و منشأ آن را حقوق طبیعی آدمی می‌داند. فقط در قضیه مساوات مالی عقیده‌اش را آشکارا نگفته. بر آن اصول تغییر سلطنت مطلقه استبدادی را به سلطنت معتدله یا سلطنت کنستیتوسی و یا به تلفظ دیگر آن کنستیتوسیون لازم شمرده. هر سه اصطلاح را به معنی نظام مشروطیت به کار برده است و چنانکه خواهد آمد تصور او از نظام مشروطیت حکومتی است که بر پایه قانون اساسی عرفی موضوعه عقلی انسانی بنا شده باشد، یعنی شریعت مطلقاً در آن راه نداشته باشد. از این نظر میرزا فتحعلی مترقی ترین نویسندگان سیاسی همزمان خود در ایران و عثمانی و مصر است. می نویسد امروز در اغلب اقالیم کره زمین اختیار سلطنت دیسپوتیه با بالکلیه موقوف شده است یا کم و بیش نقصان پذیرفته است و به حقیقت در اکثر کشورهای متمدن اروپا اداره و سلطنت کنستیتوسی تأسیس یافته. این تحول حاصل فکر حکما و همت مردم وطن پرست است. عقیده‌اش را از تعریفی که از دو لغت پنزور و رزولوسیون نموده به دست می دهیم. پنزور عبارت از فیلسوف و یا حکیم فیلسوف مانند و کثیرالفکر و صاحب خیال که به اقتضای عقل در فن پلیتیک تصنیفات بنویسد. او وجودی است شایسته تعظیم که در ارائت خیر و شر ابنای جنس خود یا هیچ گونه ملامت و عداوت تقاعد نورزد و در افشای خیالات حکیمانه خود از هیچ گونه واهمه احتراز نکند. وجودی باشد ذوفضل. از آن رد مردان بزرگوار روسو، مونتسکیو، ولتر، میرابو و فنلون را نام برده است. اما رولوسیون عبارت از چنان حالتی است که مردم از رفتار پادشاه دیسپوت و ظالم به سطوح آمده و به شورش اتفاق کرده و او را دفع نموده به جهت آسایش و شهادت خود قانون وضع کنند و برای خود برچسب تجویز فیلسوفان موافق عقل و آیین تازه‌ای برگزینند. از آن عبارت چند نکته مسلم می‌گردد. نظرگاهش انقلاب بزرگ فرانسه است. صرفاً معتقد به قانون موضوعه و سیاست عقلی است و تنها فلاسفه عصر روشنایی را در ذهن دارد. اصطلاح حکیم فیلسوف مانند را نیز دقیقاً در مورد خاص گروه فلاسفه عصر عقل به کار برده است. باز می‌آورد تأسیس سلطنت کنستیتوسی نتیجه همین افکار حکماست. از این مطلب بر ارباب شعور و ذهن سلیم واضح و آشکار می شود که مواعظ و نصایح امر بی‌معنی است و در طبایع بشریه اصلاً تأثیر ندارد. نتیجه دیگری که از سخن میرزا فتحعلی می گیریم این که در پی شهریار عادل به مفهوم کلاسیک آن می گردد و نه فلسفه حکومت خود را بر پایه آثار سیاست مدرن پیشینیان چون نصیحت الملوک، سیاستنامه و اخلاق ناصری و مانندشان بنا می کند.
عقاید سیاسی او صرفاً پرداختی اصول حکومت جدید غربی و حاکمیت حقوق اساسی فرد است و منشأ قدرت دولت را در اراده ملت می‌شناسد. اما در تحلیل تفکر سیاسی میرزا فتحعلی باید دانست که او با دو جریان فکری برخوردار داشت. دو جریانی که از هم متمایز بودند ولی متناقض نبودند. یکی این که شهریار خود موجد اصلاحات اجتماعی و سیاسی گردد و دیگر این که ملت برخیزد. قدرت دولت را به دست گیرد و مؤسس اصلاحات بشود. نمونه نوع اول را در شخصیت‌های فردریک بزرگ و پتر می‌یابیم و همچنین فردریک هفتم پادشاه دانمارک قانون اساسی گذارد و قدرت مطلقه را از سلطنت سلب کرد. بعدها در ژاپن نیز همین حالت تحقق یافت. نمونه نوع دوم در جنبش‌های ملی اروپا از انقلاب فرانسه به بعد منعکس است. میرزا فتحعلی به هر دو جنبه توجه دارد، اما نظر اصلی او در جهت رستاخیز ملت است و نکته عمده این که وجهه نظرش در هر دو حالت رادیکال است. در جهت اول به وزیر علوم می‌نویسد سلاطین صرف ما به غیر از اینکه خورده‌اند، نوشیده‌اند، پوشیده‌اند و گذشته‌اند چیزی نکردند. یعنی غرض ایشان از سلطنت به غیر از حفظ نفسی چیز دیگری نبوده است. پس چرا سلاطین آینده تقلید گذشتگان بکنند؟ چرا در مملکتداری و ملت پروری تقلید پترو کبیر و فردریک کبیر ننمایند که در ایام حیات محبوب کل ملت و بعد از رحلت ممدوح کل تواریخ و ملل بوده باشند؟ بالاتر از این لذت روحانی در ایام حیات چند روزه چه چیز تواند بود؟ و نیز اینکه گوید شهریار باید به مسلک پروقره پیوندد و ملت را به واسطه تربیتش و اهتمام در حسن حال و حسن اوضاعش به خود مرید گرداند. همان معنی را در ذهن دارد. نکته قابل دقت این است که در داستان ستارگان فریب خورده نیز تصور پادشاه اصلاحگر و تعددخواه رادیکال را در سیمای یوسف شاه پرورانده. یوسف شاه در مملکتداری آیین نو نهاد، قوانین جدید گذارد، مجلس مشورتی از اهل دانش و خرد برپا کرد، اداره کشور را به مردم کاردان و استوار سپرد و در منشور سلطنت فرمود: حالت حکام ولایات ما بسیار شبیه است به زالوهایی که خونی مکیده و گنده و کلفت شده باشند. صاحب زالو آنها را گرفته فشاری بدهد که همه آنها خونها را قی کنند. بعضی به همین جهت بمیرند، بعضی به ضعف و نقاهت به سر برند. به روزگار شهریاریش در سعادت و اقبال را به روی ملت ایران گشود. اما در جهت دوم، یعنی رستاخیز ملت هاتف، فلسفه عمل است. ای جلال الدوله، اگر تو خود نیز از دیسپوت مغضوب و از وطن مطرود و از همجنسان خود شاکی نشده بودی، من هیچ وقت عیوب همجنسان تو را به تو نمی نوشتم و تو را مکدر نمی کردم. ای اهل ایران، اگر تو از نشأه آزادیت و حقوق انسانیت خبردار می بودی، به این گونه عبودیت و به این گونه رذالت محتمل نمی گشتی. طالب علم شده بر آموزخانه های گشادی مجمع ها بنا می نمودی. وسایل اتفاق را دریافت می کردی. تو در عدد و استطاعت به مراتب از دیسپوت زیادتری. برای تو فقط یک دلی و یک جهتی لازم است. اگر این حالت یعنی اتفاق به تو میسر می شد، برای خود فکری می کردی و خود را از عقاید پوچ و ظلم دیسپوت نجات می دادی. همان معنی را در سرگذشت وزیر خان لنکران خطاب به وزیر می خوانیم: مداخله امثال شما به امور مملکت خلاف انصاف و مروت است. چون هر که بخواهد امور مملکت را موافق قاعده به اصلاح بیاورد و رعیت و ملت را ترقی دهد، لابد باید مردان بی اطلاع و غیر کافی و با غرض را از ریاست خلق کند و امور ملک و ملت را به این مردان کاردان کافی بی غرض با اطلاع واگذارد. این کلام بلند نیز در تمثیلات آمده. در صورتی که فرد آدمی اسباب تقدیر خدایی باشد، مسلماً هیئت مجتمع آن صاحب هر گونه اراده و قابل انجام هر نوع امور معظمه خواهد بود. اجتماع نفوس و اتفاق قلوب برای هر گونه اراده در هر ایامی که تشکیل پذیرفته متحد شده است. که انه آن ارادات مقدر و مصور گردیده و مکرر مشاهده شده ما یحتاج به اثبات نیست. اندیشه‌ای که پس آن عبارت آورده
وجود نیروی ملی و امکان همت دست جمعی است. در اقدام به کارهای سترگ و توجهش به حوادث عینی تاریخ و نهضت‌های سیاسی جدید اروپا می باشد. همان فکر اتفاق و لزوم همکاری مشترک مردم است که تأسیس جمعیت‌های سیاسی از جمله فراموشخانه‌ها و مجمع‌ها را سفارش می‌نماید. پیشتر نیز خواندیم که در راه فعالیت اجتماعی نقشه برپا ساختن محفل ماسونی را در 1262 ریخته بود، اندیشه‌ای که گویا تحقق نیافت در آن اوایل ماسون‌ها از آزادگان بودند و اینکه یک قرن بعد کار فراماسونگری به رسوایی و بیگانه پرستی کشید دخلی به اصل مطلب ندارد. باری محور تفکر سیاسی نویسنده برانداختن دیسپوتیسم است و تأسیس کنستیتوسیون و تغییر دولت مطلقه استبدادی است به حکومت مشروطه قانونی. در تحقق یافتن آن یا هیئت حاکم باید از روی بینش و دانایی خود مبتکر اصلاح و تجدد گردد وگرنه ملت به قیام برخیزد و در هر دو حال تربیت و آمادگی ملی را شرط اساسی می‌شناسد. بحث در این موضوع خواهد آمد. در هر صورت اصلاح نظام سیاسی مملکت ضرورت مطلق دارد. در پاسخ استدلال اهل استبداد این برهان را برمی آورد. هرگاه بزرگان دولت اعتراض کردند که با انتشار علوم سلطنت مستقله مبدل به سلطنت معتدله خواهد شد، این جواب را می توان داد که در صورت عدم انتشار علوم خاندان یک سلسله سلاطین مستقله بالکلیه در معرض انقراض است. یعنی در آن صورت به عوض یک پادشاه مستقل، ظهور پادشاه مستقل دیگر از دودمان دیگر متصور و محتمل است. پس رجال دولت که مانع انتشار علومند در حقیقت به واسطه اشتباه و سهو خودشان باعث انقراض سلسله ولی نعمه خودشانند. می‌خواهد بگوید قانون اساسی خود ضامن دوام سلطنت است. به یک معنی بزرگ پی برده که دولت‌های استبدادی هرچه قهار باشند بر قلب و روان مردم نمی‌توانند حکمرانی کنند. علت این واقعیت تاریخی را که در ایران هیچگاه میان دولت و ملت پیوند و یگانگی وجود نداشته و همیشه مردم از زمامداران خود روگردان بودند در همان آیین استبداد می‌بیند. شرط ترقی سیاسی را تربیت مردم برای دخالت در کار ملک می‌شناسد. تا ملت خود را از سهیم سرنوشت خویش نشمارند، به گاه خطر آماده کارزار و از خودگذشتگی نخواهند گشت. در این باره سخنی جاندار دارد که آینه آن روزگار است. دوام سلطنت و بقای سلسله موقوف است به نشر دانش. شاه باید با ملت متفق و یک دل و یک جهت باشد. ملک را تنها از خود نداند و خود را وکیل ملت حساب کند و با مداخله ملت قوانین وضع کند و پارلمان مرتب سازد و به اقتضای قوانین رفتار نماید و خود رأی به هیچ امری قادر نباشد. یعنی به مسلک پروقره بیفتد و به دایره سیویلیزیه قدم بگذارد. تنها از برکت همان تدبیر است که افراد ملت پاتریوت می‌گردند، یعنی در حب وطن مال و جان خودشان را مضایقه نکنند، اما اطاعتی که به سبب خوف و وحشت باشد دوام و ثبات نخواهد داشت. بالاتر از نادر دیسپوت و قهار نمیتوان شد و بالاتر از اطاعتی که به او مینمودند تصور نتوانند کرد. عاقبت با عالمیان معلوم است که نتیجه‌اش چه شد. آیا از اهل ایران هیچ کسی هست که نسبت به پادشاه محبت داشته و خواهان دوام سلطنت و بقای سلسله او باشد؟ سببش این است که پادشاه به خاطر منافع ملت سلطنت نمی کند، فقط به جهت اغراض نفسانی خود سلطنت می کند. خلاصه اساس سلطنت از روی قوانین باید بسط شود. پس نظام سیاسی مملکت باید اولا بر مشروطیت و محدودیت قدرت دولت قرار گیرد، ثانیاً اراده قانون حاکم بر هیئت اجتماع گردد و مقام قانونگذار پارلمان است. در تعریف آن می نویسد پارلمان تشکیل می شود از دو مجمع، یکی مجمع وکلای رعایا و دیگری مجمع وکلای نجبا. کل قوانین سلطنت در مجمع اولی ترتیب یافته به ملاحظه مجمع ثانی پیشنهاد می شود و در صورت موافقت این دو مجمع به امضای پادشاه رسیده مجری می گردد و پادشاه اصلا قدرت ندارد که برخلاف قوانین مزبوره اقدام کند.